بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم. دوستان عزیز، علاقمندان گرانقدر برنامه 1400 سال، باز هم خوشحال هستیم که در خدمت شما عزیزان و دوستان گرانقدر قرار داریم و برنامه دیگری از برنامه‌های 1400 سال خدمتتان تقدیم می‌کنیم. دوستان عزیز، حاضرین گرانقدر، خواهران و برادران محترم، موضوع امروزی ما موضوع رسانه هاست. امروز بزرگترین پدیده خوب و هم بد در کشور ما رسانه هاست. رسانه ها امروز در جهان من حیث یکی از قوت‌های بسیار مهم در تمام جوامع بشری نقش خود ایفا میکنه. رسانه ها میتونن که حق باطل بسازن و باطل حق جلوه بتن. رسانه ها میتونن که من حیث یک قوت بزرگ، حتی قویتر از وزارت دفاع و وزارت داخله و قویتر از ارگانهای امنیتی در جامعه نقش داشته باشند. امروز در بسیاری از کشورها زمانی که یک رئیس جمهور از قوت و از توانایی خود صحبت میکنه، بعضی از رسانه ها را هم در کنار قوت ها قرار میده و میگه که فلان رسانه و فلان رسانه با امرای ما هست. امروز رسانه ها میتونن که من حیث یک رسانه اسلامی خدمت بزرگی برای اسلام بکنن. امروز رسانه هاست که میتونن که اسلام در گوش تک تک از افراد جامعه انسانی در تمام دنیا برسانند. اگر یک ژورنالیست مسلمان باشه، یک خبرنگار مسلمان باشه و یک انسان که در رسانه کار میکنه دارای عقیده اسلامی باشه، میتونه به میلیون ها میلیون انسان به طرف حق هدایت بکنه. امروز ما هزاران انسانی را میبینیم که به دین مقدس اسلام مشرف شده. از کدام طریق؟ میگویند که از طریق اینترنت، از طریق کامپیوتر، از طریق فلان تلویزیون و از طریق فلان رسانه. ولی برعکس از ما میبینیم که به هزاران تن از انسانها گمراه شدن. گمراهیشان اگر دختری را ببینی به حجاب شده و از پیشش اساس به حجابی از را پرسان کنی، میگه من به خاطر از که در فلانی رسانه فلانی فیلم دیدم، فلانی آوازخوان دیدم، فلانی سریال دیدم. و واقعا نقش فیلم ها و سریال ها، نقش برنامه های رادیویی و تلویزیونی در فساد اخلاق و در بهبود اخلاق در هر دوش نقش دارند. بالای رسانه ها چگونه میتوان حکم کرد؟ آیا رسانه چیز خوب است و یا چیز زشت؟ آیا از رسانه میتونیم استفاده مثبت بکنیم یا منفی بکنیم؟ آیا رسانه میتونه به خیر ما باشه و به یا شر ما باشه؟ این موضوع برنامه امروزی 1400 سال است. پیش از اینکه زیادتر من سر از این بحث بکنم، دوستایی که در قسمت رسانه ها سوالایی دارند میشه که از اونا شروع بکنیم. دوستای ما کسی دارن در مورد رسانه؟ خواهر ما بفرمایید. به نام خدا، سلام بر شما استاد گرامی و حاضرین در تالار. و علیکم السلام. میخواستم میره پرسان کنم که نقش رسانه ها از دیدگاه اسلام چیست؟ تشکر. نقش رسانه ها از دیدگاه اسلام. اسلام رسانه ها را مثل یک ظرف میدانه. ما همیشه وقتی در مورد رسانه ها صحبت میکنیم باید یک نقطه اساسی را در او باره سرش بحث بکنیم که مثلا یک ظرف حکمش چی است؟ یک گیلاس بسیار زیبا. رسانه مثل یک گیلاس بسیار زیبا هست. ما بالای از این گیلاس حکم کرده نمیتونیم که این گیلاس حلال است یا حرام، مباح است و یا غیر مباح. حکم گیلاس وقت معلوم میشه، گیلاس من حیث یک ظرف حکمی نداره، اما آنچه که مظروف است به اساس مظروف حکم بالا از اون میشه. اگر شما در بین یک گیلاس آب می نوشین،
بناهن شما چیز حلال و پاکی را استفاده کردین، پس استفاده شما از این گلاس حلال و مباح است. اگر در این گلاس یک کسی شراب می نوشه، یک کسی برای یک کسی در بین گلاس زار می پرته، پس طبعا میگیم که اینمی زار ازی و اینمی چیز حرام یا شرابی را که ده استفاده کرده، بناهن به این سبب اینمی گلاس با اینمی محتوایش حرام است. امروز رسانه من حیث یک وسیله هست. در بین رسانه چیزهای مختلف می باشه. اگر ما از رسانه مثبت استفاده بکنیم طبعا حلال است، جایز است، خوب است. در یک رسانه قرآن خوانده میشه، در یک رسانه تفسیر قرآن نشر میشه. مثلا برنامه ما 1400 سال، ما در برنامه خود حقیقت‌های اسلامی را از طریق یک رسانه به گوش جهانیان میرسانیم. پس وقتی از رسانه استفاده مثبت شود، آداب و اخلاق اسلامی در او مراعات شود، مسائل اسلامی در او مراعات شود و برنامه‌هاش به اساس یک هدفمندی برنامه ریزی شده باشه، بدون شک این رسانه مفید است و اسلام این را تایید میکنه. اما اگر در رسانه تمامی امور اسلامی زیر پا گذاشته شود، دختری که در یک رسانه میه حجاب اسلامی را مراعات نکنه، زنی که با او بی‌حیایی و بی‌ستری و برهنگی بیاید در رسانه حاضر شود، جوانی که آداب و اخلاق اسلامی را مراعات نکنه، ژورنالیستی که در الفاظ خود از توحید برآمده به طرف شرک مردم دعوت بکنه، انسانی که به عوض از که در برنامه از او جوانا با اخلاق شوند، اخلاق از اونا را ضعیف بسازه، بدون شک این رسانه منفی هست. بناهن حکم اسلام در قسمت رسانه ها به اساس ظرف نه، به اساس مظروف است. چی در رسانه نشر میشه، اگر خوب و حلال است حلال است و اگر بد و زشت است او رسانه زشت است و بد است. دوستان عزیز، برنامه را بعد از یک وقفه باز هم ادامه میتیم، با ما باشین. دوستان عزیز و گرانقدر بیننده های عزیز برنامه 1400 سال، بازم خوشحال هستیم که در خدمت شما دوستان عزیز و گرانقدر قرار داریم. دوستان عزیز، موضوع امروزی ما موضوع رسانه ها هست. رسانه ها چنان که میگن سلاح ذو حدین است. سلاح ذو حدین چی معنی؟ یعنی سلاحی که ما میتونیم از او مثبت استفاده بکنیم و از او منفی استفاده بکنیم. ولی اگر ما ذهنیت ما مردم افغانستان همیشه ما منفی باف هستیم، منفی گرا هستیم، ما به عوض از اینکه کامپیوتر اول در مکاتب و در پوهنتون ها مروج بسازیم، شما اگر از دی افغانان تا پل خشتی در حرکت شوین، در لبای سرک کامپیوترها را میبینین که برای فحشا و منکرات بسیار زیاد استعمال میشه. کامپیوتر ملامت نیست، ما ملامت هستیم. ما نتونستیم از تکنولوژی پیشرفته که بر ما میرسه از او مثبت استفاده بکنیم. ما نتونستیم از رسانه ها آنچه که وظیفه یک مسلمان است من حیث یک مسلمان استفاده بکنیم. ما نتونستیم که از طریق رسانه ها حقیقتا قرآن عظیم الشان بر جهانیان برسانیم. همیشه وقتی که ما در هر کشوری که رفتیم، وقتی رسانه افغانی باز شده، ما خجالت کشیدیم از اینکه من حیث یک افغان اتو یک تلویزیون و اتو یک رسانه دارم. مشکل رسانه ها در بعضی اوقاتی هست که زیادتر بعضی حتی کسایی که میخواین به ضد اسلام کار بکنن، همیشه توسط رسانه ها بالای اسلام حمله میکنن. حتی بسیاری از تلویزیون هایی که میخواین یک موضوع اسلامی را برودکاست بکنن، اونا به عوض از اینکه در این رسانه خود یک متخصص و مسلکی رو بیارن، میرن در رشته دیگه شخص بسیار مسلکی و متخصص میرن و در بخش اسلام از کسی دعوت میکنه که اونا میتونه اسلام به شکل درست برای مردم برسانن. اگر اونا واقعا از علما و دانشمندایی که اونا در اسلام دکترا دارن، ماستری دارن و حداقل لیسانس دارن و یا کسانی که مثلا رشتهشان اسلام شناسی است، اگر از اونا دعوت شود، واقعا اونا میتونن که به شکل مثبت و درست دین مقدس اسلام بر مردم برسانند. اسلام طرفدار تکنولوژی است. اولین پیام اسلام اینمی هست برای یک انسان مسلمان که انسان مسلمان باید قوی باشه. و اعدوا لهم ما استطعتم من قوه.
رسانه یک وسیله از وسایل قوت است. اسلام رسانه را خوش داره. ما میتونیم از طریق رسانه ها تمام مردم دنیا را، حتی پیغمبر ما گفته که در آخر الزمان بالاخره این دین اسلام به گوش فرد میرسه. امروز واقعا بسیاری از رسانه هایی که مسئولیت خود ادا کردن، اونا تانستن که اسلام به گوش تک از انسان ها، حتی در کشورهایی که اونجا حتی مسلمان ها بسیار تعدادشان کم است، به اونجا برسانن. و من هر وقت میبینم بعضی اوقات وقتی که سرچ میکنیم که کسایی که نو مسلمان شده میگن که به فلان سایت اینترنتی رفتم، به فلان تلویزیون رفتم، به فلان برنامه رفتم و در فلانی جای اینی برنامه سرمت تاثیر کرد و ما به دین مقدس اسلام مشرف شدم. توصیه ما همیشه برای ژورنالیستا، برای کسایی که مسئولین تلویزیون ها هست، برای بسیاری کسایی که در رسانه ها کار میکنن، بسیاری وقتا بر از اینا گفتیم که تو رئیس تلویزیون، تو مسئول این برنامه های تلویزیونی، اگر تو بر راه الله مطابق دین الله یک برنامه بسازی، میلیون ها انسان توسط تو هدایت میشه. در روز قیامت در صف تو میلیون ها انسان استاد میشه که پروردگارا، من به نماز بودم لکن توسط ازی رسانه من نماز خوان شدم، من دین نمیفهمیدم، توسط فلانی رسانه من از حقیقت های اسلامی باخبر شدم، من حتی کافر بودم، توسط ازی رسانه من مسلمان شدم. خوشا به حالت که تو در یک رسانه کار میکنی، مسئول رسانه هستی، رئیس تلویزیون هستی، برنامه ساز هستی و توسط تو میلیون ها انسان هدایت شوه. و بعد به حال تو اگر در روز قیامت در صف تو 1 میلیون انسان بیاید که بگوید که من آدم دیندار بودم، توسط از این رسانه بیدین شدم، ما آدم خوب بودم، توسط از اینا گمراه شدم، من شراب نمیشناختم، اینا مرا تشویق کردن به شراب نوشی، من لباس خوب میپوشیدم، اینا مرا تشویق کردن که برهنه بگردم، لباسای خود دور بسازم. و بعدا به حال او انسانی که او انسان ژورنالیستی که توسط از او یک انسان چی شوه؟ گمراه شوه. و بسیار خطرناک است. یعنی وظیفه رسانه‌ای وظیفه بسیار قوی هست. مثلا من استاد هستم، در یک صنف ما 40-50 نفر شاگرد است. اگر من بسیار گپ خوب بزنم 40 نفر هدایت میشه. و اگر من یک خرابی را نشر بکنم، یک گناه را نشر بکنم، 40 نفر شاگرد من شاید گمراه شود. اما در رسانه این قسم نیست. رسانه هایی است که 4 میلیون، 5 میلیون، 10 میلیون اینا چی دارن؟ اینا بیننده دارن. و بسیاری از برنامه ها هست، شما میفهمین که بسیاری اوقات اعمال خیر انسان بعد از مرگ هم دوام میکنه. اگر یک رسانه واقعی، یک برنامه خوب باشه، این برنامه شاید انسان بمره لکن برنامهش دوامدار نشر شود. و شاید برنامه دیگه داشته باشه که در او گمراهی باشه و این گمراهی از خودش فوت بکنه و گمراهی های از او تا روز قیامت مانده بره و در فایل از او هر روز گناه نوشته شود. پس رسانه چیز خوبی هم است و چیز زشت هم است. اگر از این خوب استفاده بکنیم، استفاده بسیار خوب میشه و ما میتونیم که در تمام بخش‌های اخلاقی، انسانی، اسلامی، در تعلیم، در تربیت، در هر بخش ما میتونیم که بالاخره مردم خدا آگاه بسازیم. و اگر برعکس از او باشه، باز ما چی میشه؟ باز بالاخره بدبختی میشه که هم ضرر به تعلیم، هم ضرر به تربیت، هم ضرر به دین و هم ضرر به جامعه انسانی و اسلامی می داشته باشه. دوستان عزیز، یک وقفه کوتاه داریم که بعد از وقفه باز هم در خدمت شما دوستا قرار میگیریم. با ما باشین. دوستان عزیز و گرانقدر، روزداران محترم، خواهران عزیز، مادران گرانقدر، پدران عزیز، موسفیدان گرانقدری که شما برنامه خودتان و حتی اطفال عزیز و شیرینی که علاقمند هستند و همیشه میگن که ما 1400 سال میبینیم و منتظر 1400 سال هستیم. اول خود تشکر از این میکنم که شما برنامه خودتان میبینین و ما در خدمت شما هستیم و منتظر انتقادات، پیشنهادات و نظریات شما هستیم. موضوع امروز ما بالای رسانه ها هست و باز هم برای جوانایی که در تالار هستند، دوستایی که در تالار هستند، خواهرها و برادرها فرصت میتیم که سوالات خود مطرح بکنن. بفرمایید خواهر. سلام خدمت شما و بیننده های عزیز. آیا تلویزیون یا رسانه ها حلال است یا حرام؟ من خدمت شما عرض کردم خواهر محترم که آیا رسانه ها حلال هستند و یا حرام.
ما حلال بودن و حرام بودن رسانه ها را مطابق برنامه هاش مقایسه میکنیم. مثلا اگر در یک رسانه حتی امو لحظاتش لحظه به لحظه اونجا محاسبه میشه. شما میفهمین در قرآن عظیم الشان میگه که فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره، فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره و من یعمل مثقال ذره شر یره. به این خاطر حلال بودن و حرام بودن از این رسانه تعلق میگیره به برنامه‌ای که نشر میکنه. یک رسانه هست آغازش با قرآن عظیم الشان است. اینی قسمتی که قرآن میخونه این حلال است، ماش اون مسئولش حلال است، او فیلم برداری که او را فیلم برداری میکنه ماش از او حلال است، او ادیتوری که او را ادیت میکنه ماشش حلال است و او رسانه در اونمو قسمت رئیسی از او در امو قسمت برش اجر نوشته میشه. پس رسانه ها لحظه به لحظه و ثانیه به ثانیه نظر به برنامهش سنجیده میشه. فمن یعمل مثقال ذره خیرا، اگر کسی یک ذره اعمال نیکت یره فی الاخره، در روز قیامت اونمو نیکی و پاداش خدا پاداشش میبینه. و اگر کسی و من یعمل مثقال ذره شر یره، و ما و شما کل ما میفهمیم که در فلانی رسانه کدامش حلال است و کدامش حرام است. الحلال بین و الحرام بین. وقتی که مثلا فحشا و منکرات است، نشر چیزهایی است که او ضد اخلاق اسلامی است، نشر چیزهایی است که ضد اعتقادات اسلامی است، نشر چیزهایی است که ضد فرهنگ اسلامی ما و شما هست، طبعا او حرام است. اما برعکس از او وقتی که در رسانه چیزهایی است که مطابق اعتقادات ما و شما است، عقیده توحید درست انعکاس میده، اخلاق اسلامی درست انعکاس میده، تعلیم و تربیت جوانه را خوبتر میسازه، بدون شک او رسانه و امو برنامه از او حلال است. بنابراین ما حلال بودن و حرام بودن رسانه ها را مطابق اونمو برنامه هایش سنجش میکنیم. اگر برنامه مثبت بود حلال است و اگر منفی بود حرام است. تشکر. سوال دیگه بفرمایید خدا. به نام خدا سلام و عرض ادب دارم خدمت شما استاد محترم و حاضرین در تالار. آیا رسانه های اسلامی وجود دارد و اگر دارد تحت چه شرایطی وجود دارد؟ تشکر خواهرم. رسانه های اسلامی وجود داره به سطح جهان. به سطح جهان رسانه هایی هستند که اونا رسانه های اسلامی هستند. رسانه هایی هستند که مثلا از آغاز تا انجام به شکل کامل 100% امو شرایط اسلامی را مراعات میکنن و این رسانه هایی هستند که در رأس از اونا علمای اسلام هستند، مشاورینشان مسلمانایی هستند، علمایی هستند که بر از اونا راهنمایی میکنه که برنامه هایشان درست اسلامی باشن. و رسانه های دیگه هستند که به نام اسلام بسیاری اوقات بسیاری چیزای کفریات نشر میکنن. یک کسی با لباس های اسلامی میایه لکن در اونجا بغیر از دشنام دادن، بغیر از تعصب، بغیر از تکبر، بغیر از اینکه مسلمان ها را در بین هم به اتفاق بسازن، در بین به عوض از اینکه وحدت مسلمان ها را قائم بسازن، مسلمان ها را با هم، یعنی فروعات فقهی و بسیار مسائل عادی که در بین از این مسلمان ها 1400 1500 سال با هم بسیار دوستانه زندگی کردن، این مسائل آنقدر بزرگ جلوه میتن و بالاخره مثلا حتی بیادبی در مقابل شخصیت های بزرگ اسلام، در مقابل صحابه کرام، در مقابل پیغمبر صلی الله علیه و سلم، بیادبی در مقابل آل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم، بیادبی در مقابل علمای بزرگ فقها و مجتهدین اسلام بیادبی ها میکنن. و بعضی رسانه ها هستن که به نام اسلام ضد اسلام کار میکنن. خصوصا بسیاری بعضی از رسانه ها است که در بعضی از کشورهای غربی ساخته شدن، نامهای اسلامی بسیار خوبش دارن، لکن وقتی که محتوای از این برنامه ها را سیل کنیم که میبینیم که این برنامه ها به عوض هدف اسلامی اونا ضررشان به اسلام بیشتر است. پس ما رسانه های اسلامی داریم. بعضی رسانه های هستن که خوب هستن، برنامه های اسلامی دارن، لکن بعضی از رسانه های هستن که به نام اسلام رسانه های اسلامی نیستن، بلکه اونا شاید با نوکری و خارجی ها میخواین که مثلا بعضی از برنامه های را نشر و پخش بکنن که مسلمان ها را هنوز
به غم و به درد بردن، زیادتر تعصبات دامن میزنن، زیادتر مثلا دشنام میتن. ما مسلمان ها ببینین، ما مسلمان ها وقتی میتونیم یک رسانه را اسلامی بگوییم که او اساسات اسلام در نظر بگیرن. اساسات اسلام چی هست؟ اول اساس اسلام توحید و یکتاپرستی هست. ما مسلمان ها ذات خالق یگانه را عبادت میکنیم. ما مسلمان ها عقیده داریم که لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. ما به وحدانیت خالق متعال باور داریم. ما ادب و اخلاق اسلامی را چه قسم مراعات میکنیم که مثلا وقت نام یک پیغمبر گرفته میشه ما میگیم که محمد رسول الله، فورا کل ما میگیم که صلی الله علیه و سلم. چرا صلی الله علیه و سلم میگیم؟ به خاطر از اینکه ما مسلمان هستیم و ادب ما به پیغمبر همی است. وقتی که ما نام یک صحابی را میگیریم، لقد رضی الله عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجره، الله سبحانه و تعالی میگه یقینا که الله راضی شد. ببینید آیت قرآن است، جز عقیده ما هست. الله میگه لقد رضی الله، یقینا که الله راضی شد، عن المؤمنین، از مؤمنان، اذ یبایعونک تحت الشجره، وقتی که این مؤمنا صحابه کرام با امرای پیغمبر بیعت کردن در زیر شجره درخت، بیعت رضوان میگن. در این بیعت رضوان تقریبا 1400 الی 1500 صحابه پیغمبر صلی الله علیه و سلم، ابوبکر، عمر، عثمان، علی، مهاجرین، انصار، آل بیت پیغمبر صلی الله علیه و سلم، تمام از اینا در این بیعت شرکت داشتن و کسایی که در این بیعت شرکت داشتن اینا کلشان چی کردن؟ با رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بیعت کردن. وقتی بیعت کردن الله بر از اینا چی گفت؟ لقد رضی الله عن المؤمنین، الله از مؤمنان اینا را مؤمن خواند و اینا را گفت الله از پیش از اینا راضی هست. امروز ما وقتی که نام یک صحابی را میگیریم به اساس امی آیت قرآن، وقتی که میگیم ابوبکر میگیم رضی الله عنه، عمر رضی الله عنه، علی رضی الله عنه، عثمان رضی الله عنه، حسین رضی الله عنه، حسن رضی الله عنه. و حتی وقتی که زنان صحابیات نامایشان میگیریم میگیم فاطمه رضی الله عنها، یعنی برشان دعا میکنیم که الله از اونها راضی باشه. با وجود که یقین داریم که الله از اونها راضی هست، لکن ما اخلاق و ادب خود حفظ میکنیم. وقتی که میگیم ام المؤمنین خدیجه الکبری رضی الله عنها، و به این شکل اینمی اخلاق اسلامی را چی میگیم؟ هر رسانه‌ای که اینمی اساسات اخلاقی را مراعات میکنه در حقیقت یک رسانه اسلامی هست که مردم ذهنشان در اخلاق و آداب اسلامی روشن میسازند. دوستان عزیز، موضوع امروز که خدمت شما عرض کردیم رسانه ها هست. امروز دوستان میگن که آیا رسانه ها اینا اسلامی هستن یا غیر اسلامی؟ امروز میگن که آیا رسانه ها وظیفه خود انجام دادن یا ندادن؟ هر کس میتونه خودش قضاوت بکنه. وقتی از یک رسانه استفاده مثبت میشه طبعا یک رسانه اسلامی هست. وقتی یک رسانه مطابق اساسات اعتقادی و اخلاقی اسلامی عمل میکنه واقعا یک رسانه اسلامی هست. برنامه‌ای که در اونجا اساسات اسلام مراعات میشه برنامه اسلامی است. برعکس از او اگر رسانه‌ای هست که او مخالف اساسات اسلامی عمل میکنه و به عوض از اینکه مطابق اساسات اسلامی بر ما برنامه‌های خوب داشته باشه به عوض از او ما را به گمراهی و اولاد ما را به گمراهی میکشانه، هم رسانه غلط است و مخالف اسلام است و هم برنامه‌هایش. الله سبحانه و تعالی همه ما و شما را توفیق بده که در این ماه مبارک رمضان که ماه اخلاص است و تقوا هست و الله گفته که کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، روزه بالای شما فرض شد به خاطر از اینکه شما چی تقوا حاصل بکنیم. امیدوار هستیم که دوستای عزیز ما که در بخش‌های رسانه‌ای کار میکنن، ژورنالیستای محترم ما، کارمندای از اینا، رؤسایشان، رئیسای رسانه ها وقتی که برنامه‌های ما را میشنون امیدوار هستیم الله بر از اونها هم دعا میکنیم که الله برشان تقوا نصیب بکنن و کوشش بکنن که برنامه‌های خود برنامه‌های اسلامی بسازن و این ملت مسلمان ما را که بسیار مظلوم هستند بر از اینا چیزی را تقدیم بکنن که اینا بتانن که هم در دنیا خوشبخت باشن، هم عالم و دانشمند شوند جوانای ما و هم سعادت آخرت نصیبشان شوند. دوستان عزیز، این بود برنامه امروزی 1400 سال. تا برنامه بعدی که باز هم در خدمت شما دوستا قرار میگیریم شما را به خالق یکتا میسپاریم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.
بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم. روزداران محترم، خواهران عزیز، برادران محترم، مادران، پدران، خوشحال هستیم باز هم در یک روزی از روزهای ماه مبارک رمضان در خدمت شما دوستان عزیز قرار دارم. احترام و ارزش دادن به اعتقادات دیگران یکی از اساسات مهم دین مقدس اسلام است. ما مسلمانان در افغانستان چندین سال با کسانی زندگی کردیم که اهل هنود هستند و یا سک هستند. اونا اگرچه دینشان با دین ما فرق میکنن و مسلمان نیستند، ولی ما تشکر میکنم در این برنامه از هندوها، از اون سک هایی که در ماه مبارک رمضان وقتی ما روزه داریم و اونا روزه ندارن، حداقل احترام میکنن به اعتقادات ما، احترام میکنن به آنچه که خالق ما بر ما امر کرده. تشکر میکنیم از اون دوهایی که در وقتی که میخواین غذا بخورن درهای دکانهای خود بسته میکنن و حتی در خانه های خود یا در هر جای گوشه دور از دید چشم ما غذا میخورن. این است یک انسانیت خوب، این است اخلاق اجتماعی و دین مقدس اسلام هم تو یک اخلاق تقاضا میکنه. اگر هندوی روزه نداره، ولی میفهمم من در این مملکت در افغانستان زندگی میکنم و در اینجا مسلمان ها هستن و مسلمان ها روزه دار هستن، حداقل به احترام از اونا نمیخواین که در مقابل از اونا به هتل برن، نمیخواین در مقابل از اونا غذا بخورن، نمیخواین در مقابل از اونا آب بنوشن. این است واقعا طرز زندگی کردن در یک جامعه. به این خاطر امیدوار هستیم که همیشه ما مسلمان ها هم در صورتی که اگر کدام برنامه دیگری از دیگر ادیان می باشد، حتی ما در افغانستان درمسالها داریم، هندوها در درمسال خود هستند. به یاد دارم از بسیار طفولیت در کابل جوی است به نام جوی شیر. پدرکلان ما در امیج یک مسجد بود به نام جوی شیر، در اونجا امامت میکرد. یک عالم دین بود، یک عالم واقعی اسلام بود. وقتی برشان میگفتیم پدرکلان ما را که در مقابل مسجد اونجا یک درمسال است، در اونجا اون دو هستند، در داخل درمسالشان بت‌های هست، اونا میگفتند که ما و شما مسلمان هستیم، بالای هیچ کس تجاوز نمی کنیم، به خاطر که خالق ما خالق هست که لا اکراه فی الدین گفته. یعنی ما حق نداریم هندوی را به زور مسلمان بسازیم و یا در معبدشان داخل شویم و یا به معتقدات از اونا بی‌تفاوتی بکنیم و یا بی‌ادبی بکنیم. به این شکل بود که اونا صبح وقت می آمدن و در امثال خود در اطراف سرم و بت خود آب شیری را دور می دادن. شیر در بین جوی منداختن. جویی که در شهر کابل روان بود جوی شیر می گفتن، به خاطر از اینکه 50-100 نفر هندو وقتی که شیر بیاره و او را در بین جوی پرته، به این اساس جوی کلش از شیر می شد. از قسمت شاید شمشیره گرفته تا پل محمود خان ای پل امی جوی کاملا سفید میزد و ایره جوی شیر میگفتن. به هر صورت پدران ما بر ما میگفتن که اولادهای ما، اگر شما میخواین که دین مقدس اسلام به دیگران نشر بکنین، اگر شما میخواین که مسلمان واقعی باشین، اگر میخواین مسلمان باشین که حتی اون دوها به دین مقدس اسلام مشرف شوه، شما اخلاقتان خوب کنین، ادبتان خوب بکنین، احترامتان به دیگران خوب بکنین. چون هر کس حتی در زمان جاهلیت وقتی که مردم اخلاق پیغمبر اسلام صلی الله علیه و سلم دیدن، اونا علاقمند دین شدن، به دین مقدس اسلام مشرف شدن. این هست چهره اصلی اسلام که باید ایره ما به دیگران نشان بدیم، اخلاق اسلامی خدا نشان بدیم. حتی اگر در پالوی خانه ما خانه هندویی باشه و من در کشور زندگی بکنم که در کنار دیگه ما یک یهودی باشه، و اگر در کشور زندگی بکنم که در پالوی خانه ما خانه یک نصرانی باشه، من نباید آنقدر زشت باشم و آنقدر در مقابل معتقدات از اونا بی‌ادبی بکنم که اونا از دین اسلام و از اعتقادات ما
متنفر شوند و یا حداقل اگر من آنقدر دیندار هم نیستم حداقل به معتقدات دیگران احترام بکنم تا که اونا با من مثل یک برادر برخورد بکنه، زیرا از احترام پیدا میشه و از تجاوز و بداخلاقی به وجود میه. دوستان عزیز، علاقمندان گرانقدر برنامه 1400 سال، موضوع امروز برنامه ما افراطیت است. افراط چی هست و تفرید چی هست؟ افراط و تفرید، آیا در اسلام افراط و تفرید وجود داره و یا یک مسلمان میتونه که افراطی شود؟ موضوع امروز برنامه هست. به خاطر از که ما اصل مسئله افراط بفهمیم و افراط و افراطیت از کجا پیدا میشه، میایم در حدیثی که در زمان رسول اکرم صلی الله علیه و سلم این حدیث وجود داشت و حادثه در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم. سه جوان افراطی به خانه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میان. چی افراط میکنن؟ در حدیث شریف میگن که حدیث متفق علیه است، حدیث صحیح مسلم و صحیح بخاری هست. در حدیث انس رضی الله تعالی عنه میگه که جاء ثلاثه رهط الى بیوت ازواج النبی صلی الله علیه و سلم. میگن سه طایفه یا سه نوجوان به منزل رسول اکرم صلی الله علیه و سلم آمده و به پیش همسران رسول اکرم صلی الله علیه و سلم آمدند و یسالون عن عبادت النبی صلی الله علیه و سلم. اونا سوال میکردن از عبادت پیغمبر اسلام. این سه شخصی که آمده بودن از ازواج مطهرات، از کسایی که در خانه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بودن، مثل انس خدمتگار رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، آمدن از اونها پرسان کردن در مورد عبادت رسول الله صلی الله علیه و سلم. فلما اخبروا، وقتی که بر از اینا خبر داده شد که انهم تقالوها، اینجا میگن که اینا وقتی برشان گفته شد که پیغمبر صلی الله علیه و سلم این قسم عبادت میکنه، یعنی سوال از اونا چی بود؟ آیا پیغمبر صلی الله علیه و سلم شب تا به صبح عبادت میکنه؟ اونا برشان گفتن که نه خیر، پیغمبر شب تا به صبح عبادت نمیکنه. پرسان کردن که آیا پیغمبر همیشه روزه‌دار است؟ در طول سال همه روزه؟ گفتن نه خیر، پیغمبر صلی الله علیه و سلم ماه مبارک رمضان روزه میگیره، در ماه شعبان اکثرا روزه میگیره، در ماه رجب روزه میگیره، دهم محرم الحرام روز عاشورا هم روزه میگیره و به این شکل در هر ماه 3 روز روزه میگیره، اما بقیه روزه نمیگیره و زندگی نرمال خود پیش میبره. بالاخره پرسان کردن که پیغمبر صلی الله علیه و سلم ازدواج کرده؟ گفت بله، پیغمبر صلی الله علیه و سلم یک خانم هم نی بلکه چندین همسر داره، ازدواج کرده. آیا با همسرهای خود می نشینه؟ بله میشینه. آیا با اولادهای خود برخورد میکنه؟ بله، با اولادهای خود بسیار ساتیری میکنه. حسن در سر یک شانش بالا میشه، حسین در شانه دیگهش بالا میشه و پیغمبر صلی الله علیه و سلم بالای شانه های خود نواسه های خود بالا میکنه. وقتی دخترش بی فاطمه زهرا میآید، در مقابل از او پیغمبر صلی الله علیه و سلم میخیزه و او را در آغوش خود میگیره. وقتی مادر رضاییش پیشش میاد، قدیفه خود پیش مادر خود عوار میکنه و او را میگه بالای قدیفه بشی. وقتی بی عایشه صدیقه ام المؤمنین همسر پیغمبر صلی الله علیه و سلم به امرایش صحبت میکنه، برش میگه که عایشه، من میفهمم که تو چه وقت خوشحال میباشی و چه وقت خفه میباشی. برش پرسان میکنه که چطوری پیغمبر خدا؟ میگه وقتی که خوشحال باشی برای من میگی که بر رب محمد قسم است و وقتی که خفه باشی باز میگی بر رب ابراهیم قسم است. یعنی حتی از جملات همسر خود میفهمید که همسرش امروز از پیش از او خوشحال است و یا خفه است. دوستان عزیز، این سه جوان وقتی که این قصه را شنیدن چی کردن؟ چی موقف گرفتن و چی تصمیم گرفتن؟ این بعد از یک وقفه خدمتتان تقدیم میکنیم. بعد از وقفه با ما باشین. دوستان عزیز و گرانقدر روزه‌داران محترم، الحمدلله که ماه مبارک رمضان در اخلاق ما بسیار تأثیر کرده.
هر کسی رو ببینی با اخلاق بسیار خوب با روزه‌دارای دیگه برخورد میکنه. واقعا ماه مبارک رمضان ماه اخلاق است. اما کسایی که به خاطر که من اسواری و یا سکیوریتی هستم، به خاطر از اینکه من چلمی و چرسی هستم و در مقابل دیگران بد اخلاقی میکنه، اصلا الله به روزی از او هیچ نیاز نداره. زیرا رمضان ماه اخلاق است و ما باید اخلاق رمضانی داشته باشیم. تشکر میکنم از دوستان عزیزی که تا به حال با همراه ما هستند. دوستان عزیز، سه شخصی که در منزل پیغمبر صلی الله علیه و سلم آمدن، چی موقف از آنچه که رسول الله صلی الله علیه و سلم فامیلش بر از اونا خبر دادن. در حدیث شریف میگن که وقتی که اینا فلما اخبرو که انهم تقالوها، اینجا میگه وقتی که اینا از عبادت پیغمبر خبر داده شدن، اینا احساس کردن که انهم تقالوها. کلمه تقالو یعنی بسیار ایده قلیل فکر کردن، یعنی فکر کردن که والای پیغمبر عبادتش بسیار کم است، چرا تا صبح عبادت نمیکنه، چرا شب خواب میکنه، چرا با ازدواج کرده، چرا با اولادای خود نشسته برخاست میکنن و بالاخره چرا. یعنی در حقیقت اینا عبادت پیغمبر بسیار کم احساس کردن و کم دیدن. در اینجا قال احدهم، آل نوبت میشه، نوبت به این است که وقتی که عبادت پیغمبر کس کم فکر بکنه، باز اینجا چی میشه؟ نوبت افراط میرسه و افراطیت اینجا آغاز میشه. در اینجا یکیشان میگه که اما انا، یکیش میگه من چی میکنم؟ فاصلی اللیل ابدا، من تمام شب تصمیم دارم که تمام شب عبادت کنم، تمام شب عبادت بکنم. اینا دلیلشان چی بود؟ گفتن فاین نحن عن النبی من النبی صلی الله علیه و سلم، ما با پیغمبر چی چیز داریم؟ پیغمبر که است وقد غفر له ما تقدم من ذنبه و ما تأخر، پیغمبر خو تمام گناههای قبلی و بعدیش بخشیده شده است. اینا ما چرا مثل پیغمبر باشیم؟ گناه از او بخشیده شده، من خو گناهگار هستم. یکیش گفت که من چی میکنم؟ تمام شب عبادت میکنم و هیچ خواب نمیکنم. دیگهش گفت که من تمام سال روزه میگیرم و سومیش گفت که من هیچ وقت ازدواج نمیکنم و از زنها کاملا دوری میجویم. وقتی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم درباره از اینا خبر شد، به نزد از اینا آمده، فقال از پیشان پرسان کرد که انتم الذین قلتم کذا و کذا، آیا شما کسایی بودین که این سخنا را گفتین، این قسم؟ گفتن بله. پیغمبر صلی الله علیه و سلم برشان گفت که اما والله انی لاخشاکم لله، قسم به الله هست که من از شما کده از الله زیادتر میترسم و نسبت به شما تقوای من بیشتر است. ولکنی اصوم و افطر، لکن من روزه هم میگیرم و افطار هم میکنم. و اصلی و ارقد، من شب نماز هم میخوانم لکن خواب هم میکنم. و اتزوج النساء، و من هم ازدواج کردیم. فمن رغب عن سنتی فلیس منی، هر کسی که از سنت من دوری بکنه ای از امت من است. مشکل در اینجا پیدا میشه که وقتی یک کسی اضافه از آنچه که پیغمبر اسلام صلی الله علیه و سلم کرده یا خود برتر فکر میکنه، در اینجا افراط و افراطیت پیدا میشه. نوبت هم ایتیم برای برادرها که سوال داشته باشه در موضوع افراط و تفریط. سلام احترامات دارم تقدیم شما و حاضرین در تالار. رشید فرهمند هستم. سوال ما در اینجاست که علت اساسی افراط و تفریط چیست؟ علت اساسی افراط و تفریط چی هست؟ علت اساسی یکی افراط است و یکی تفریط است. علت اساسی افراط که کسی زیاده روی میکنه این است که بعضی اوقات او خود حتی از پیغمبر، خود از آل بیت پیغمبر، خود از صحابه پیغمبر کده برتر فکر میکنه. مثلا یک کسی میبینه که پیغمبر یک کاری را کرده، پیغمبر ازدواج کرده، میگه نه من به خاطر دینداری ازدواج نمیکنم. بسیاری کسا هست که مثلا وقتی برشان کباب بیاری میگه من کباب نمیخورم، من نان نمیخورم. یک جای شیشه بودیم یک کسی میگه من سیب نمیخورم، من میوه نمیخورم. چرا نمیخوری؟ به خاطر از اینکه من میخوایم تقوا بکنم. خیلی او پیغمبر ما که کباب میخورد، در حدیث میخوانیم که یک کسی یک ران گوسفند از کباب کردن، گوسفند ذبح کردن، رانش کباب کردن و آوردن پیش روی پیغمبر صلی الله علیه و سلم گذاشتن و
پیغمبر صلی الله علیه و سلم او را خورد. یعنی معنای ازی است که خی پیغمبر وقتی که کباب میخوره آیا او تقوا نداشت؟ اینی مشکل پیدا میشه. من برش گفتم برادر، نعمت الله را بخو که قدرت الله را بفهمی، نعمت الله را بخو که قدرت الله را. الله این نعمت ها را خلق کرده تا ما تو به طریقه مشروع از او استفاده بکنیم و شکر نعمت های الله را بگیریم. از این خاطر کسایی که افراط میکنن، مثلا افراط چی هست؟ والله یک کسی آمد در یک روز در یک موتر سوار بودم میرفتم، یک کسی یک قصه میخونه که یک کسی بود، یک شخصی بود به نام اویس قرنی. دروغ، اویس قرنی این کار نکرده و این افراطیت نداشته و این دروغ نمیگفته. پس او چی شد؟ گفت که این اویس قرنی یک وقت آمد دید که ابوبکر، عمر، عثمان، علی، آل بیت پیغمبر، اینا هیچ صحابه کلشان دندانایشان جور است. این میگه بر از اینا گفت که اوه شما وقتی که دندانای پیغمبر در احد شکست چطور تونستین با دندانای سالم زندگی بکنین؟ رفت دندانای خود کتی چکش زده رفت و شکستان. فکر کرد که این شکسته باشه این شکسته باشه، بالاخره تمام دندانای ازی چی شد؟ دندانای خود از دست داد. آیا دین همی هست؟ وقتی پیغمبر صلی الله علیه و سلم در صف جهاد در مقابل مشرکین و کفار دندانایش به شهادت رسید. این معنای زیر نمیته که هر مسلمان بره دندانای خود به خاطر از او بشکنه. اگر قدر قوت داری و قوی داری، واقعا تو هم برو در صف جهاد به ضد دشمنای اسلام جهاد بکو که باز اگر در او صورت باز دندانایت هم شکست یا سرت شکست یا دستت شکست، در صورت ارزش داره. اینی که حتی ابوبکر و عمر و عثمان و علی و صحابه و آل بیت پیغمبر نسبت به او یک کسی میگه که پس اینجا من برش گفتم آیا تو تصور میکنی که اویس قرنی از ابوبکر صدیق کرده رتبهش بلندتر است یا از عمر فاروق کرده؟ در حالی که درباره ابوبکر صدیق رضی الله عنه آیات قرآن آمده. او دوست پیغمبر در غار ثور بود. اونجا میگه که از اخرجه الذین کفروا ثانی اثنین اذ یقول لصاحبه. صاحب چی نمیگن؟ دوست و همراه را میگن. در سختی ابوبکر صدیق همراهش بود، در اون لحظه همراهی کرد. آیا او کسی که در بین غار ثور که پیغمبر صلی الله علیه و سلم میره و هر لحظه زندگی از او تهدید میشه، او بسیار ارزش داره و یا ای که ما بخیزیم دندانای خود بشکنانیم؟ در حقیقت این افراط و تفرید در حقیقت از چی پیدا میشه؟ که گاه انسان خود از صحابه پیغمبر رتبه بلندتر میده، از پیغمبر رتبه بلندتر میده و گاه هم تفرید ازی پیدا میشه که بی‌تفاوتی در دین میکنه. بی‌تفاوتی در دین چی هست؟ والله ما این گپ قبول نداریم، والله من خودم این تو یک فکر دارم، دگاره به من چی؟ والله پیغمبر که کرده دیگه، او را خدا بخشیده بود اما مرا خدا نبخشیده. یا بسیاری وقتا مثل که یهودیات تفرید کردن و بعضی از جنایت ها و گناه ها را سر پیغمبران العیاذ بالله در کتابای خود نوشته کردن که فلان پیغمبر فلان گناه را کرد. دوستان عزیز، بعد از یک وقفه باز هم در خدمت شما دوستا قرار میگیریم. امیدوار هستیم تا ختم برنامه با ما باشین. دوستان عزیز، روزداران محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوار هستیم دوستان عزیز روز خوب روزه را سپری کرده باشین و امشب افطاری خوب هم کرده باشین و منتظر ازی باشین که بعد از افطاری به عوض کسایی که روزهشان الله قبول نمیکنه، چون بعضی کسا هستن بعد از اینکه افطار کردن فکر میکنن دیگه از بندها خلاص شدن، لکن مسلمان این قسم نیست. مسلمان روزدار کسی است که بعد از اینکه افطار کرد به طرف قیام اللیل رجوع میکنه، کوشش میکنه که بعد از این نماز تراویح بخوانند. دوستان یک چیز بسیار مهم است که بسیاری از روزدارا متوجه از این نیستند. شما میفهمین که الله سبحانه و تعالی بر پیغمبر میگه که فتهجد به نافله لک. چی میگه؟ میگه تهجد بخوانین، نفل. به خاطر چی؟ عسى ان یبعثک ربک مقاما محمودا. اگر شما تهجد بخوانین شاید که پروردگار شما را به یک مقام بلند برسانه. یعنی شما پیش الله رتبهتان بلندتر شود، درجهتان بلندتر شود. یعنی مثلا اگر پیش الله رتبه تورن است یا جگ تورن است، بگذار رتبه جگلن و دگرمن و دگروال و جنرال شود. به این خاطر ما چطور میتونیم که در ماه مبارک رمضان رتبه خود بالاتر ببریم؟ میگه که اگر تهجد بکنین رتبه تان هنوز بلندتر میشه. بعضی از روزدارا بسیار بی‌تفاوت هستند. سحری میخیزن لکن وقت تهجد است. تهجد چه خوب فرصت است. اگر شما در 30 شب رمضان 30 شب تهجد بخوانین، به مجرد که به سحری خیزین فوراً برین وضو بکنین، بین 8 رکعت نماز تهجد بخوانین.
2 رکات خوانده میشه 8 رکات و بسیار ساده هست. فقط در نیتتان است که من تهجد میخوانم، 2 رکات میخوانین و 8 رکات پوره میکنین، سر دسترخوانتان میشینین، هم ثواب سحری را میگیرین و هم ثواب تهجد. روزداران محترم، امیدوار هستیم که از هر لحظه از لحظات ماه مبارک رمضان استفاده بکنیم. بازم موضوع ما موضوع افراط است و دوستای ما که سوال داشته باشند بفرمایید. سلام بر شما حاضرین در تالار. استاد، سوال می بود که کسانی که دیگران را به خاطر بیان احکام دینی افراطی خطاب میکنند چی کسانی هستند؟ من نفهمیدم، کمک بلند بگویید مایک. کسانی که دیگران را به خاطر بیان احکام دینی افراطی خطاب میکنند چی کسانی هستند؟ اینا اصلا کسایی که بیان احکام دین میکنن، ما به حساب اخلاق خود نباید کسی را مستقیما بگوییم که فلانی تو افراطی هستی، تو تفریط میکنی، تو گناهگار هستی، تو فلانی هستی. لکن احکام دین، علما و واعظای دین وظیفه دارن که برای مردم بفهمند که شما افراط نکنین، شما تفریط نکنین، اینی کار شما زشت است، نادرست است، غلط است، اینی کارتان مطابق اخلاق اسلامی نیست، اینی کارتان مطابق اخلاق یک مسلمان نیست، اینی کارتان به جامعه انسانی و اسلامی ضربه میزنه، اینی کارتان دوستی و محبت بین مسلمان ها از بین میبره. شاید انسان مثلا بسیار وقت میشه که یک کسی اختلافات در بسیاری از مسائل می داشته باشه، لکن امی اختلافات خود محترمانه با یک اخلاق خوب پیشنهاد میکنه. والا برادر، من فعلا در مثلا من در یک سفر هستم و یا مرض گرده دارم، نمیتونم روزه بگیرم، اما یک کسی دیگه است در اتاق امرای من روزه دار است. بر از او بسیار محترمانه میگم که برادر محترم، برادر عزیز، من من حیث یک انسان مریض الله بر من وقت داده که من باید چی بکنم، من اجازه داده بر من که من از این فرصت استفاده بکنم، من گرده درد هستم نمیتونم روزه بگیرم. بنان اگر شما خفه نمیشین برای من اجازه هست که من یک گلاس آب بگیرم و زیاد کوشش میکنم که اگر امو گلاس آب هم میگیرم در وقتی بگیرم که او جانب مقابل به این متاثر نشه. و اگر اینی مسائل برای مردم گفته شود، این در حقیقت بیان واقعیت‌های اسلامی وظیفه هر فرد مسلمان است تا ای که مسلمان ها چی کنن، همیشه با دوستی و محبت با هم زندگی بکنن، محترمانه زندگی بکنن. تو نشه که یک مسلمان در مقابل مسلمان دیگر بی‌ادبی بکنه و حتی اگر در مجلس یک کسی هیچ ایمان نداره، او وقتی که ببینه متنفر شود از اسلام که شما خودتان چی مشکلاتی دارین و شما خودتان حتی اینقدر خود رشد میتین که حتی از پیغمبر الله که هم رتبهتان بلندتر فکر میکنین. تشکر از شما دوستای عزیز. این بود برنامه از برنامه‌های 1400 سال. تشکر میکنیم از اینکه تا با حال امرای ما بودین. شب خوش داشته باشین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بینندگان عزیز و ارجمند برنامه 1400 سال، دوستان عزیز، خواهران و برادران محترم، حاضرین گرانقدر در تالار، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان عزیز، موضوع امروز ما مسئله حکمت و فلسفه حج است. حج یکی از بناهای اساسی اسلام است. وقتی انسان از طفولیت، وقتی ما در مکتب رفتیم، در روز اول بر ما گفتن که 5 بنای مسلمانی بر 5 چیز است. اول کلمه هست، دوم نماز است، سوم روزه هست، چهارم زکات و پنجم هم حج خانه کعبه شریفه. در آیات قرآن میخوانیم که ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا، یعنی حق الله هست بالای مسلمان ها که به خاطر امر الله حج خانه کعبه شریفه را بکنن. امروز مسلمان ها به حج میرن. حکمت حج چیست؟ یکی از حکمت های بزرگ حج این است که در حج مسلمان ها از تمام سراسر دنیا با هم یک جای میشن. حج فلسفه و حکمت خاص خود دارن. ما مسلمان ها به زیارت خانه کعبه
به خاطر ازی میریم که اول ما مسلمان ها در نمازهای 5 وقت در مسجد امو قریه خود جمع میشیم، در مسجد کوچه خود جمع میشیم. با جمع شدن در نمازهای جماعت یک مسلمان با مسلمان دیگه آشنایی پیدا میکنه. وقتی ما نماز جمعه را میخوانیم، در مسجد بزرگتری با هم جمع میشیم و شناخت ما از دیگرها بیشتر میشه و عالمی که برای ما تبلیغ میکنه باید مسائل را تبلیغ بکنه که اونمو جامعه‌ای که در اونجا هستن اونا را با هم دوست و برادر و نزدیک بسازن. یکی از غم دیگه خبر شوه. وقتی نماز عید میخوانیم مسجد بزرگتر ایدگاه می باشه که به سطح مملکت می باشه. در اینجا هست که مسلمان ها با هم یک جای شده در روز عید یکی دیگر را خوب میشناسن و مشکلات جامعه خود مطرح میکنن. در عید خوشی میکنن، ولی خوشی چی هست که از حال یک دیگر باید با خبر باشیم. وقتی ما مسلمان ها به حج میریم، در حج خانه کعبه شریفه مسلمان ها از 100 تا سر دنیا با هم یک جای شدن و برای تمام مسلمان ها یک کلمه و یک لباس پیشنهاد شده. تمام مسلمان ها لباس سفید می پوشند. چرا مسلمان ها لباس سفید می پوشند و چرا لباس سفید نادوخته می پوشند؟ لباس سفید به خاطر ازی می پوشند که امو میدان محشر که یا قبر از اینا که کل انسان ها آخرین استایلشان، آخرین لباسشان کفن است، ایره بیات میرن. و نادوخته به خاطر چی می باشه؟ نادوخته به خاطر ازی است که تفاوت ها در دوخت نباشه. یک کسی نباشه که پولدار باشه، این پولدار بره پیش یک خیاط بسیار لوکس و احرام خوب برای خود بسازه، بلکه کلگی لباس نادوخته و یک قسم لباس فقیرانه می پوشند. آیا در اینجا تفاوت است بین سیاه پوست و سفید پوست؟ آیا این قسم است که در اینجا برای ما درس داده میشه که در اینجا سیاه پوست، سفید پوست، زرد پوست، رنگ‌های مختلف، انسان‌های مختلف، قاره‌ها با هم تفاوت ندارن. یک مسلمان افغانی با یک مسلمان امریکایی، در این طرفش مسلمان افریقایی، در اون طرفش مسلمان آسیایی، در این طرفش مسلمان دیگه از منطقه دیگه، با هم یک جای کلشان یک کلمه را میگن که لبیک اللهم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد و النعمت لک و الملک لا شریک لک. در اینجاست که انسان مسلمان احساس میکنه که من در یک جای قرار دارم که اونجا فرق بین سیاه‌پوست و سفیدپوست نیست. یک وقت از نلسون ماندلا پرسان شد که مستر نلسون ماندلا 27 سال در زندان تیر کردی، چرا 27 سال در زندان تیر کردی؟ ماندلا گفت من 27 سال در زندان بودم به خاطر ازی که فقط یک چیز من از سفیدپوستا میخواستم که حداقل سفیدپوستا انسان سیاه‌پوست هم من حیث یک انسان بشناسن. من به خاطر اپارتاید یا تبعیض نژادی 27 سال در زندان تیر کردم. لکن شما ببینید که پیغمبر اسلام در روزی که مکه را فتح میکنن، در بلندترین مقامی که بیت الله گفته میشه، در اینجا پیغمبر اسلام کی را بالای بام کعبه بالا میکنه؟ یک فرد سیاه پوسته، بلال حبشی را میگه که بلال بالاشو نخستین پیام، نخستین ندای اسلام برای مردم از اینجا بر از اینا اعلان کو. بلال حبشی میایه سر بام به کعبه بالا میشه. اینجا پیغمبر اسلام میخواد دو پیام اساسی رو بر ما بده. پیام اول پیغمبر اسلام چی است؟ پیام اول پیغمبر اسلام این است که برای از اینا بفهمونه که خانه کعبه را ما پرستش نمی کنیم. خانه کعبه درست است برای ما مقدس است، لکن ما خانه کعبه را پرستش نمی کنیم. ما ذات را پرستش می کنیم که او خالق کائنات است. اما قبله ما به طرف کعبه هست. من هر وقت در پشت یک دیوار استاد میشم و در عقب از این دیوار به عبادت خالق متعال عبادت می کنم. من در پشت یک درخت استاد میشم و الله اکبر میگم. ما به درخت، ما به دیوار، ما به خانه کعبه، ما به قبر پیغمبر، ما به قبر کدام صحابی سجده نمی کنم و عبادت نمی کنم. ما اگر روی ما به طرف قبله می کنم به خاطر ازی که کعبه قبله مسلمان ها هست. به این خاطر بلال حبشی را سر بام کعبه بالا میکنه که مردم بفهمه که ما کعبه را من حیث یک مخلوق میشناسیم.
نه من عیس عظیم، من عیس کسانی که مثلا بت پرست هستن. اگر بر یک بت پرست بگوین که برو سر شانه های بت بالا شو بشی، هیچ وقت تو شیشته نمیتونه، استاد شده نمیتونه سر شانه های بت خود، به خاطری که او بت پرستش میکنه. اما یک مسلمان میتونه سر بام کعبه بالا شود و سر بام کعبه باشه. یکی از دانشمندای هندی به نام راما کرشناراو یک کتاب نوشته کرده، عنوان کتابش است محمد صلی الله علیه و سلم. او فقط امی کلمه را نوشته کرده که محمد. وقتی کتابش ترجمه شد به زبان دری و پشتو، اینجا در افغانستان ترجمه شده، شما اگر این کتاب مطالعه بکنین و این کتاب بخوانین، در یکی از صفحات از این کتاب چی میگه؟ میگه محمد صلی الله علیه و سلم یک ملل متحد ساخته، یونایتد نیشن گفته محمد صلی الله علیه و سلم ساخته 14 سال قبل، که این ملل متحد پیغمبر صلی الله علیه و سلم ملت ها را واقعا متحد ساخته. در اونجا شما میبینین که سیاه پوست و سفید پوست و زرد پوست و رنگ های مختلف و اشکال مختلف از قاره های مختلف میان، کلشان متحدانه لبیک اللهم لبیک میگه. اتحاد اینجا معلوم میشه که هیچ تفاوت برای هیچ کس نیست. پس این است حج، یک ملل وحدت مسلمان ها را در ساحه بیت الله شریف نشان میده که در اونجا هر مسلمان با بسیار اخلاص و با بسیار اخلاق دست میده یک مسلمان دیگر، به خاطر که الله گفته که انما المؤمنون اخوتون، یکی دیگه خدا دوست دارن. دوستان عزیز، یک وقفه داریم، بعد از وقفه باز هم در خدمت شما حاضر میشیم، با ما باشین. دوستان عزیز، روزداران محترم، امیدوار هستیم که افطار خوب کرده باشین و امشب هم در عبادت سپری بکنین و خوشحال هستیم که تابال با ما هستین و برنامه خودتان هم میبینین. امیدوار هستیم هر لحظه که با ما هستیم الله سبحانه و تعالی همه ما و شما را و لحظات ما را در عبادت خود محاسبه بکنه. دوستان عزیز، حج یکی از عبادت‌های بسیار مهم اسلام است. حج حکمت ها و فلسفه های زیادی داره، حکمت فردی، حکمت اجتماعی، حکمت سیاسی، حکمت اقتصادی و فرهنگی. تمام از اینا در حج نهفته هست. دوستان عزیز، به خاطر از اینکه فرصت داده باشیم برای جوانای محترم، خواهرها و برادرایی که در اینجا تشریف دارن که اونا سوالات خود مطرح بکنن، میریم بعد تالار و میبینیم که دوستای ما چی سوالاتی دارن. بفرمایید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. استاد گرامی، سوال ما از شما این است که حکم حج آیا یک حکم تأییدی هست یا یک حکم تأسیسی، و آیا نظر به شرایط و وضعیتی که ما فعلا داریم آیا حج بر ما لازم است که بریم یا نه، در صورتی که میفهمیم که پول حج ما امکان داره به فقرا تقسیم شود، در راههای خیر بهترتری مصرف شود، و همچنان از اون طرف هم میفهمیم امکان داره پول ما توسط اعراب و کسایی که فعلا در اونجا مسلط هستند سوء استفاده شود و بر علیه خود ما استفاده شود. تشکر استاد. تشکر از سوالتان. اولی که حج یک فرض الهی است و وقتی که یک چیز بالای یک مسلمان فرض شد، ای با اختلاف زمان و مکان تغییر پیدا نمیکنه. در مسئله ای که پول حج باید به فقرا مصرف شود، ایره پیش از که ما این موضوع را به عقل خود مراجعه بکنیم، میریم به کتاب الله. وقتی کتاب الله حج بالای ما فرض کرده، او خالق مهربانه که او از حالت فقیر و مسکین و از همه مردم خبر است، او خالق بالای ما حج فرض کرده. وقتی که او خالق مهربان است و حج فرض کرده، قبل از حج، من پیشتر بر شما گفتم اگر شما دقت میکردین، وقتی که پیش رسول اکرم صلی الله علیه و سلم یک کس میگه که اسلام چی است، میگه اسلامی است که ان تشهد ان لا اله الا الله و تقیم الصلاة و تؤتی الزکات. ببین اینجا مسئله زکات است. یعنی امروز متاسفانه مشکل اساسی، سوالی که برای شما جوانا پیدا میشه، علتش است که درباره حج زیاد مردم بحث میکنن. مردم افغانستان زیاد حج میرن و حتی حج آل فعلا در بین بسیاری از مردم یک چیز رواجی شده. بسیاری کسا به خاطر رقابت حتی حج میرن. وقتی یک نفر مادر خود به حج برد، او دیگه میگه من هم باید پیسه پیدا بکنم، به حساب به ضد از او باید از پولش چی کنم، من هم باید مادر خود حج ببرم.
اما اینمی انسانی که به حج میره ای باید بفهمه که قبل از حج رفتن بر از این مسلمان چی فرض شده؟ زکات فرض است. ای حاجی باید زکات مال خدا بده. لکن امروز در افغانستان چون فریضه زکات تبلیغ نمیشه و بین مردم بسیار رواجش کمرنگ شده و بسیاری کسا هستن که خدا خوب دیندار میگیرن اما در قسمت زکات به تفاوت هستن، در اینجا سوال ایجاد میشه که چرا پول حج برای فقرا مصرف نمیشه؟ اگر امی کسایی که به حج میرن 40,000 50,000 نفری که به حج میرن اگر اینا بفهمن آیات دیگه قرآنه که قبل از حج بالای ما زکات فرض است، الذين يؤمنون بالغیب و یقیمون الصلاة و مما رزقناهم ينفقون. در آیت دیگه چی میگه که اقیموا الصلاة و آتوا الزکات، شما نماز بخوانین و باز زکات بدین. اینال پیش از حج زکات فرض است. یک مسلمان باید زکات مال خدا بده. این حاجی که پول جمع کرده این سالانه از اینمی پولی که میخواد به حج بره هر سال سر از بالای از زکات فرض است، باید زکات مال خدا بده. و زکات طبعا بالای غنی هست. این غنی که امکانات رفتن به حج داره بالای از قبل از رفتن به حج بالای از زکات فرض است. آیات دیگه قرآن است که و فی اموالهم حق للسائل والمحروم، در مالهای مسلمان ها حق است برای چی؟ برای مظلوم و برای فقیر و اینا. به این خاطر حج یک فریضه الهی هست. بناهن فریضه الهی را نمیتونیم که اگر یک فرض ترک میشه به خاطر فرض دیگه او باید شود. هر حکم الله در جایش باید ادا شود. اتو نمیشه که ما بگیم والا مردم فقیر هستن ما مسجد جور نمیکنیم، چرا پیسه مسجد نریم به فقرا ندیم؟ نه خیر، مسجد ساختن علاوه حکم خدا دارن، حج رفتن علاوه حکم خدا دارن، زکات و حق فقرا او حق علاوه‌گی هست، یتیم بیوه سر ما حق دیگه دارن که اگر ما مسلمان هستیم باید حقوق از اونا را هم در نظر داشته باشیم. در این مسئله که اگر کسی استفاده های غلط میکنه، او استفاده غلط اگر کس میکنه ما از قلب مردم خبر نداریم. وقتی که مصارف حج میپردازیم تکت طیاره میشه، مصرف طیاره هست، مصرف هتل است، مصارفی که رفت و آمد است، این چیزایی که ترتیب و تنظیم از حجاج میشه این مصارف سفرشان است. اما ای که اگر کدام دولتی در این قسمت کدام استفاده میکنه او مسئولیت و مکلفیت خود داره پیش الله که اگر هر کسی اگر یک کس از مسجد استفاده غلط میکنه او در مقابل الله مسئولیت خود داره. اگر کس از حج غلط استفاده میکنه یا از زکات غلط استفاده میکنه یا از دین غلط استفاده میکنه او مسئولیتش الله در روز قیامت. اما غلط رفتن مثلا اگر یک 20 دواخانه باشه در اونجا یک 10 دواخانه دوا را غلط استفاده میکنه، معنای زیر نمیته که ما پیش دکتر نریم و دوا نگیریم. ما میریم دوای خدا میگیریم، کوشش میکنیم که آنچه که بالای ما حکم الله هست او را تطبیق میکنیم. ای که اگر کسی دی غلطی میکنه و یا استفاده غلط میکنه و یا مثلا بسیاری وقتا مردم از مسائل حج و از عبادات و ایگپا استفاده های سیاسی و استفاده های غلط میکنه، اونا حکمشان و حسابشان و محاسبهشان با خالق متعال است. سوال دیگه بفرمایید. به نام خدا، سلام خدا خدمت شما استاد گرامی تقدیم میکنم و بعداً به بیننده تلویزیون چینل یک. سوال ما استاد محترم است که حج در کدام صورت بالای ما فرض است؟ و سوال دوم است که مثال یک دوست ما امرای ما کمک میکنه میگه این پیسه را بگی خودت به حج بروی، قبول میشه نمیشه؟ و بریم یا نریم؟ سوال اولتان گفتین که در کدام حالت است؟ بالای ما فرض است. سوال دوم بود که مثال یک دوست ما امرای ما کمک میکنه، مثال تجار میباشه میگه این پیسه را بگی از طرف ما حج برو، آیا ما بریم یا نریم؟ از طرف خودش بر از او برو یا بر خودت برو؟ از طرف از ما مثال ما برم یا کس دیگه. یعنی دو قسم است. مثلا یک نفر شما را پیسه میده میگه بگیرین من خودم حج رفته نمیتونم، خودت جوان هستی، سر من حج فرض است، من مریض هستم، پیسه را بگی برو با عوض من حج بکن. از طرف خود من خودم میرم. از طرف از یا پیسه را میده بیخی بر تو بخشش بله. که خودت برای خودت حج برو. بخشش میده بله. درست است. این حال در هر دو صورتش در قسمت اول حج بالای کسی فرض میشه که زاد و راحله داشته باشه. زاد چی را میگه و راحله چی را میگه؟ زاد اونمو توشه یا مصارف حج. مثلا شما مصرفی که از خانه‌تان حرکت میکنین، نفقه فامیلتان داشته باشین، نفقه رفتنتان، نفقه پس آمدنتان، همین مصارف پولش داشته باشین. و راحله ای است اونمو طیاره یا موتر یا هر چیزی که شما
میرین او امکاناتش باشه و شما رفته بتانین. در صورتی که هم پول داشته باشین و هم امکانات سفر داشته باشین و اونجا کدام مانعت نباشه و رفته بتانین، در این صورت بالای شما حج فرض میشه. و در قسمت ازی که اگر کسی شما را پول میته که شما به حج برین، بعد از یک وقفه خدمتتان تقدیم میکنیم. دوستان عزیز بعد از وقفه با ما باشین تا سوال برادر ما خدمتشان جواب بگوییم. دوستان عزیز، علاقمندان گرانقدر برنامه 1400 سال، حج یکی از فرایض الهی است. فرض الهی در هیچ شرایط تغییر نمیکنه. انسان مسلمان به اساس ایمانی که داره به احکام الله تسلیم است. امروز بسیاری از احکام اسلامی به خاطر از اینکه در یک جهت به تفاوتی صورت گرفته، در بین جوانا در یک حکم اسلامی شک ایجاد میشه. حاجی مسلمانی که به خالق متعال باور داره، این حاجی مسلمان مکلفیت داره که قبل از رفتن به حج زکات مال خود باید بپردازه. در صورتی که حاجی مسلمان و یا انسان غنی زکات مال خود سالانه بپردازه و حق فقرا را ادا بکنه و احکام الله را که خالق متعال میگه که و فی اموالهم حق للسائل والمحروم، در مالهایشان حق است برای سوال کننده، برای فقرا، برای مسکینا و اینا حق دارن در مال ازی. اگر یک مقداری از مال خود بر از اینا بدن، بدون شک دادن مال برای از اینا سبب ازی میشه که ما میتونیم که هم فقرا و مساکین خود مشکلش حل بکنیم و هم یک فریضه الهی را انجام بدیم. در قسمت سوال برادر محترم که گفتن که اگر یک کسی برای ما پول میته، این پول برای تحفه میته و برات میته که بگی میتونی حج بری، پس در هر دو صورتش امکانش هست که مثلا اگر شما خودتان حج فرضی تا نکردین، به شرطی که خودتان حج فرضی تا نکرده باشین و در مقابل حج کردن برای کسی دیگه شما از او اجوره نخواین، چون در عبادت اگر اجوره گرفته شوه باز در اخلاص شما چی پیدا میشه؟ مشکل پیدا میشه. اگر بر شما پول میده که شما خودتان حج تا نکردین، من توانی حج ندارم، من میخوایم که عوض ما شما برین حج بکنین، این هم درست است. و در پالوی ازی اگر یک کسی بر شما یک مقدار پولی را میته و شما را میگه که اینی پول بگیرین، از طرف ما تحفه است یا هدیه هست، شما برین به حج، بهترین تحفه است. نوش جانتان، الله تو دوستا را بر ما هم نصیب بکنه که همین قسم بر شما میتن، بر ما هم کدام کس پیدا شوه که تو پول به حج بده، مصرف شه، آدم بره حج بره، هم خرما و هم ثواب. تشکر از شما. دیگه کدام دوست ما سوال داشته باشن بفرمایید خواهر. سلام خدمت شما بنده های عزیز، رفتن حج از نگاه مادی و معنوی چه فایده دارد؟ تشکر خواهر عزیز. میگن که حج از نگاه مادی و معنوی چی فایده داره؟ از نگاه معنوی وقتی یک انسان مسلمان به حج میره، فایدهش از نگاه برای خود ازی شخص ای است که این یک سفر را میکنه که در او سفر وقتی که میره به جاهای میرسه که مثلا حرکت امو همسر ابراهیم علیه السلام ساره را میبینه که وقتی ای در بین صفا و مروه حرکت میکنه تمثیل یک زن میکنه. شما میفهمین چند هزار مرد تمثیل میکنن از کی؟ از یک زن. شخصیت عالی زن در مقابل از قرار میته که این زن با ایمان در این صحرای خشک با امرای این طفلک خود در چی حالت قرار داره، لکن چون با ایمان از الله، ایمان از این زن آنقدر خوش داره که سر ما فرض کرده که ما چی کنیم؟ بین صفا و مروه حرکت بکنیم و اونمو حالت از او زن به یاد داشته باشیم که ببینین یک زن با ایمان پیش الله چی ارزش داره. از نگاه معنوی انسان وقتی که اونجا میره، در جایی که طواف بیت الله شریف میکنه، ابراهیم به یاد میاره، اسماعیل به یاد میاره، قربانی اسماعیل علیه السلام است که خواب میکنه و بر پدر خود میگه که یا ابت فعل ما تؤمر، ای پدر من بکو آنچه که تو امر شدی. یعنی اگر الله بخواد که من کشته شوم، من تسلیم امر الله هستم. پدرش حتی کار ده به گردنش میمانه، لکن خالق متعال برای ابراهیم امر میکنه که بچه تا بکش، امتحانش میکنه، لکن برای کارد میگه که وش کن نبوری. و در این لحظه هست که وقتی ابراهیم کارد کش میکنه، کارد نمیتونه که گلوی ابراهیم ببره. به عوض از او الله سبحانه و تعالی یک گوسفند را برای روان میکنه تا او را قربانی بکنه. بنابراین وقتی اونجا
انسان میره از حالات با خبر میشه که میبینه که چی قربانی ابراهیم علیه السلام داد، چی قربانی اسماعیل علیه السلام داد، چی قربانی بیبی ساره داد و هر کدام از اینا قربانی هایی که دادن، این قربانی های از اینا درس است برای انسانی که در اونجا میره. از نگاه اجتماعی مسلمان ها رابطه جهانی با یکی دیگه رابطه پیدا میکنن. حج در اصل حکمت اساسیش است که مشکلات سیاسی و اقتصادی و تمام مشکلات مسلمان ها در حج باید بین مسلمان ها اونجا مثل یک کنفرانس بین المللی مسلمان ها اونجا یک جای شوند و مشکلات یکی دیگه خود مطرح بکنن و راه حل پیدا بکنن. بسیاری وقتا کسایی که سیاحت میکنن، حج یک سیاحت است که در او عبادت است. بسیاری وقتا مردمایی که پول دارن، طبعا حج بالای فقیر فرض نیست، انسانای پولدار وقتی که پولشان زیاد شد سفر میکنن میرن به دبی. همین بسیاری وقتا افغانای ما و شما وقتی که پیسه پیدا کردن میرن میلیون دلار در دبی مصرف میکنن، میرن در تایوان و میرن در ترکیه و میرن در هتل‌ها و در حوضا و در لبای بحر و در اینجا در سیاحت‌های باطل مصرف میکنن. لکن الحمدلله وقتی که این حاجی مسلمان یک چند روپیه پول خود مصرف میکنه و به حج بیت الله شریف میره، وقتی پس میگردن سر از این تأثیرات بسیار مثبت داره. یک حاجی است که در عمر نماز نمیخواند، وقتی الله توفیقش میده به حج میره پس میایه آنقدر انسان با نمازخوان و دیندار میشه که سبحان الله. یک زن از به حجاب است، هیچ سطر نمیکنه و همیشه لباسهای بسیار خراب میپوشه، وقتی که الله توفیقش میده به حج میره پس میایه من حیث یک انسان بسیار دیندار و خوب برمیگرده. و حتی بسیاری کسایی بودن که گمراهی های بسیار خطرناک داشتن، وقتی که به حج رفتن پس آمدن الله بر از اینا هدایت کرده. چون امر الله هست، در امر الله حکمت های زیاد است که او ذات حکیم خودش میفهمه که چی را فرض بکنه و خودش میفهمه که چی به نفع ما و شما هست و چی به نفع ما مسلمان ها هست. و ما چون عقیده داریم که الله رحمان و رحیم است، بنان احکامش هم به اساس رحمت است. دوستان عزیز، بینندگان گران قدر برنامه 1400 سال، این بود برنامه امروز 1400 سال که خدمت شما دوستان عزیز قرار دادیم و تقدیم کردیم. تا برنامه بعدی که باز هم در خدمت شما دوستان قرار میگیریم، شما را به خالق متعال میسپاریم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و صلاة و السلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم. روزدار محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بازم خوشحال هستیم که در یکی از برنامه‌های 1400 سال در خدمت شما دوستان عزیز و گرانقدر قرار داریم. تشکر میکنیم از خواهرها و برادرایی که همراه ما در این برنامه همکار هستند. دوستان عزیز و گرانقدر، موضوع امشب برنامه 1400 سال موضوع جراحی پلاستیکی است. جراحی پلاستیکی یکی از امور است که این جدیداً با تکنولوژی معاصر پیدا شده و در بین مسلمان ها هم ترویج گردیده. اصلا قاعده ای است که در عصر پیغمبر صلی الله علیه و سلم هم به خاطر ازی که یک عضو از یک انسان کمبود می داشت، او میتونست که از طریق عملیات یا از طریق برنامه‌های صحی و طبی که در او عصر بود میتونست که امو عیب خود برطرف بسازه. یک صحابی از اصحاب رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میبینیم که وقتی این صحابی مبارک در عرفجه میگن که بینیش در یکی از جنگ ها قطع شده بود، بناهن این پیش پیغمبر صلی الله علیه و سلم میه و میگه که ما به خاطر ازی که این مشکل داشتم و بینی از مواد معدنی دیگه که بر ازی ساخته شده بود، این سبب چیز شده بود؟ سبب عفونت شده بود، منتن شده بود، میکروبی شده بود و بالاخره پیغمبر صلی الله علیه و سلم بر ازی اجازه داد که حتی از طلایی که بر مردها ناروا هست میتونه برای تداوی استفاده بکنه. پس این صحابی مبارک بر خود بینی طلایی بر ازی دکترها ساختن. مسئله جراحی پلاستیکی و مسئله ربط دادن بعضی از چیزها، قاعده مهم و اساسیش
در این است که وقتی ما جراحی پلاستیکی میکنیم ببینیم که در این ربط دادن یا بستن مثلا وصل کردن یک چیزی به عضو دیگه انسان، در اینجا دو موضوع وجود داره. یکی این است که بعضی کسا جراحی پلاستیکی میکنن و جراحی پلاستیکی از اینا به خاطر ضرورت می باشه. ضرورت چی هست؟ مثلا یک کسی ضرورت داره که در وجود از او مثلا یک چیز سوخته، مثلا یک کسی سوخته و این چهره ازی بسیار خراب شده و حتی روش تمام ازی بسیار آسیب دیده. بناهن برگشتاندن انسان به اصلش، یعنی چهره ازی قبلا نرمال بود لکن به اساس سوختن این بدن ازی چی شد؟ بدن ازی خراب شد. پس اینال به اساس ضرورت این میتونن مثلا از گوشت رانش یا از قسمت دیگه بدنش دکترها میگیرن و این جراحی پلاستیکی میکنن و دوباره امو کمبوداتی که در روی ازو پیدا شده او را ترمیم میکنن. در این قسمت به خاطر از بین بردن یک عیب عارضی که در خلقت اصلی انسان زیادت است. مثلا یک کسی هست که کلک ششم داره، انگشت ششم برش دارم، و یا یک کسی هست که مثلا در روش یک توتا گوشت اضافی هست یا یک زخم هست یا یک چیزی هست که بالاخره چهره از زیر بسیار خراب ساختن. ایناله در این قسمت علمای اسلام میگن که اگر کسی اموت مشکلاتی داشته باشه بر از او اجازه هست که به اساس ضرورت و جراحی پلاستیکی بکنه. بناهن جواز جراحی پلاستیکی به اساس ضرورت است، چون خلقت انسان، اصل خلقت انسان معتبر داره. مثلا وقتی الله ما را به یک شکل خلق کرده، چهره نرمال خود نمیخوایم که تغییر بدیم. پس آنچه که این چهره تغییر کرده، آسیب پذیر شده، کمبود پیدا کرده، ما میتونیم که اینمی کمبودی وجود خود توسط جراحی پلاستیکی ترمیم بکنیم و این از دیدگاه اسلام اجازه هست. میتونه یک کس کلک ششم خود، انگشت ششم خود مثلا جراحی پلاستیکی بکنه و یا او را قطع بکنه. میتونه مثلا کدام جایی که در چهره از او کدام عیب پیدا شده، او عیبی که زیاده هست از خلقت انسانی و بر از او دیگرها این عیب ندارن و این چهره زیر خراب ساخته، میتونه بر از یک تغییر بیاره. اما در قسمت دیگه که بعضی ها جراحی پلاستیکی را به خاطر اهداف دیگه میکنن، هدفشان هدف مجبوریت و ضرورت نیست، بلکه اونا میخواین که جراحی پلاستیکی را به نیت های دیگه بکنن که او را بعد از یک وقفه خدمتتان انشاءالله تقدیم خواهیم کرد. با ما باشین. دوستان عزیز، علاقمندان گرانقدر برنامه 1400 سال، بازم خوشحال هستیم که تا حال با همراه ما هستین. تشکر میکنیم که برنامه خودتان را تعقیب میکنیم. امیدوار هستیم پیشنهادات، انتقادات و نظریاتتان بر ما بفرستین و ما انشاءالله تعالی هر پیشنهاد و نظری که داشته باشیم او را کوشش میکنیم که او را در نظر خود بگیریم. دوستای عزیز، موضوع امشب ما مسئله جراحی پلاستیکی هست. بعضیا پرسان میکنن که آیا جراحی پلاستیکی درست است؟ آیا من میتونم که مثلا جراحی پلاستیکی بکنم و آیا من میتونم که امروز به اساس تکنولوژی پیشرفته در چهره خود تغییر بیارم؟ مشکل اساسی است که تغییر آوردن در خلق الله حرام است. برای کسی الله بینی کوتاه داده و برای کسی دیگه بینی بلند داده. برای یکی چهره پهن داده و برای کسی دیگه چهره دیگه قسم. چهره یک امریکایی با چهره یک ژاپنی فرق میکنه و چشم ژاپنی با چشم امریکایی فرق میکنه. چهره یک افغانی با چهره یک اروپایی فرق میکنه. بناهن خلقت خالق متعال است. در هر کدامش حکمت است. ای که چرا زیاد مردم افریقا سیاه‌پوست هستند، در این هم حکمت است، شاید ما بفهمیم و شاید هم نفهمیم. ای که چرا در مناطق سردسیر چهره ها فرق میکنن با مناطق گرمسیر، این هم حکمت خالق متعال است. حتی در حیوانات چرا پای شتر سپل است مثل پای اسب نیست؟ به خاطر از اینکه شتر میتونه در صحرا نرمال قدم بگذاره، اما اسب در صحرا و ریگستان نمیتونه درست حرکت بکنه. اسب قوی هست، اما اسب مانند شتر در ریگستان نمیتونه نرمال باشه.
مشکل در کجا هست؟ مشکل در اینجا هست که خالق متعال ذات حکیم است و با حکمت خیش هر چیز را به هر شکل خلق کرده. افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت. الله میگه شما نمیبینید به طرف شتر چه قسم خلق کرده شده؟ اگر به خلقت شتر ببینین، یک تفسیر میخواندم تقریبا چندین صفت در شتر وجود داشت که در دیگه حیوانات نبود، به خاطر که شتر به آب و هوای صحرایی خلق شده، در ریگستان ها سفر میکنه و ماها بدون آب و غذا حرکت میکنه. پس خالق متعال ذات حکیم است، به شکلی او خلق کرده که بتونه با امون منطقه سازش بکنه. ما انسان ها را هم خالق متعال به اشکال مختلف خلق کرده. در چهره هر کسی نشانه از قدرت خالق متعال است. برگ درختان سبز در نظر هوشیار هر ورقش دفتر است معرفت کردگار. وقتی خوبرویان را چوبینی عاشق حسنش مشو، صورتش در دل نگهدار، عاشق نقاش باش. وقتی یک کسی را دیدی که چهره زیبا داره و شما که در جوانی هستین و چهره های زیبا دارین، خوب است بفهمین که این چهره ها را خالق برای شما داده و شما در مقابل این چهره هایتان در روز قیامت مسئولیت دارین. هر قدر زیبایی بیشتر باشه مسئولیت بیشتر است. هر قدر انسان قوی باشه به مو اندازه امتحاناتش بیشتر است. انسان هایی که چهره زیبا دارن اونا زیادتر امتحان میشن. انسانی که چهره ضعیف داره او امتحانش کمتر است. یک روز یک پسرک نابینا را در یکی از برنامه ها دیدم که گفت وقت من مریض بودم به خالق متعال دعا کردم که پروردگار را به من شفا نصیب کو. دعایم قبول شد، شفا حاصل کردم. ژورنالیست از پیشش پرسان کرد که خی شما که نابینا هستین آیا کدام روز دعا کردین که پروردگارا برای من چشم بده؟ گفت نه خیر، ما این دعا را نکردیم. گفت چرا این دعا را نکردین که چشم داشته باشین؟ گفت میخوایم که نابینایی ما برای ما یک دلیلی باشه در روز قیامت. شاید بسیاری انسان ها به خاطر گناه های چشم هایشان به دوزخ برن و ما شاید هم از این گناه ها به خاطر نداشتن چشم معافیت پیدا بکنم. دوستای عزیز، قسم دوم جراحی پلاستیکی به خاطر ازی هست که بعضی ها چهره های خود تغییر میتن. یک دختری که ممثل است میگه من چهره خود به خاطر ازی تغییر دادم که من در فیلم میخواستن که چهره من چهره دیگه قسم باشه. برای من میگفتن که اگر بینی تو زیاد بلند باشه نمیتونی در فیلم کار بکنی، تو باید بینیت بسیار پخش بسازی که در فیلم ما کار بکنی. دیگه میگه من خودم امریکایی هستم، عاشق یک بچه ژاپنی بودم. پدر و مادر از او بچه میگفتن که ما برای بچه خود دختری که چهره ژاپنی نداشته باشه نمیگیریم. رفتم جراحی پلاستیکی کردم به خاطر ازی که بینیم مثل ژاپنی ها شوه و چشمایم هم مثل از اونا شوه. لکن بیچاره وقتی که میگه جراحی پلاستیکی کردم بعد از او هم او بچه و فامیلشان علاقمند از این نشدن که چهره عجیب غریب مرا که تغییر داده بودم خلقت الله را بپذیرن. بالاخره در عشق خود هم ناکام شدم و قواریم هم به شکل شد که دیگرها هم نمیپذیرفتن. یعنی مثل ای که یگان وقت میگن زاغ حرکت های بلبل میکرد، بالاخره راه رفتن خودش هم یادش رفت و راه رفتن بلبل هم یاد نگرفت. بعضی کسا به خاطر غرور و تکبر، به خاطر ازی که از چهره که الله برش داده راضی نیست، چهره خود تغییر میکنه، بین دندانهای خود فاصله ایجاد میکنه، بینی خود پست و بلند میکنه. گاهی وقت میخواد که کومه‌های قاق خود توسط بعضی کریم ها چاق بسازم و بعضی ها میخواد که عموم محاسن پیری خدا میخواد که خدا جوان تقلبی بسازه. بنان اگر کسی به خاطر غرور و به خاطر فریبکاری جراحی پلاستیکی میکنه بر از او اجازه نیست و این نوع جراحی پلاستیکی حرام میباشه. فرصت هم میتونیم برای برادرها و خواهرای ما که اگر در این قسمت سوال داشته باشن بفرمایید. به نام خدا، سلام به شما استاد محترم، حاضرین در تالار و بینندگان عزیز. فرما رحیمی هستم، متعلم صنف نهم و سوال من است که آیا یک جوان میتواند جراحی پلاستیک نماید؟ شرایط آن چیست؟
تشکر. یک جوان میتونه جراحی پلاستیکی بکنه. جراحی پلاستیکی در امو حدود و ساحه که برش اجازه داده شده است. اگر مثلا یک مشکل در چهره یک کس می باشه یا یک عضو از بدن از او قطع می شده باشه و او توسط جراحی پلاستیکی دوباره پس به حالت نرمالش میه، این علما میگن این اجازه هست. اما اگر جراحی پلاستیکی به قصد غرور و تکبر و خود زیبا ساختن باشه و بخواد که از خلقت الله که خلقت دیگه برای خود بگیره که خود او را برتر فکر میکنه، باز در صورت اجازه نیست. تشکر از شما. سوال دیگه؟ به نام خدا، سلام خدا خدمت شما استاد محترم تقدیم میکنم. تشکر. و بانوان به بیننده های چینل یک. بعد از لستاس مثال مجرم می باشه، میخواد که می چهره ما شناخته نشه، میره جراحی پلاستیکی میکنه. کسی که بر از این جراحی پلاستیکی میکنه، این مثال دکتر می باشه، در گناه حساب میشه یا نمیشه؟ تشکر. دوستای عزیز، سوال برادر ما این بود که بعضی از مجرمین به خاطر از اینکه چهره جرمی خود بپوشانه از پلیس و از محکمه، به این خاطر جراحی پلاستیکی میکنن. حکم از این چی هست و دکتری که این کار میکنه حکمش چی است؟ بعد از یک وقفه انشالله به سوال برادر ما پاسخ میگیم. با ما باشین تا شما هم جواب بفهمین. دوستان عزیز، علاقمندان گرانقدر برنامه 1400 سال، روزه‌داران محترم، خوشا به حال اطفال کوچکی که با وجود که سنشان خرد است لکن همت بسیار بزرگ دارند، و خوشا به حال موسفیدانی که در مساجد میبینیم که جوانا در وقت ختم شیشتن یا پیش فیلم و تلویزیون شیشتن، و یا هم حتی بعضی جوانایی که خود اندرتیکر فکر میکنن، گاهی هم اندامای خود مثل قهرمانای قشتی کج نشان میدن، لکن وقتی که در مسجد میاین آنقدر ضعیف هستند که مرد 60 ساله در ختم استاد است با بسیار ایمان و قوت، ولی جوان بیچاره با این اندامای دبل ساختگی از بیغیرتی شیشته. خوشا به حال او جوانی که در جوانی طاعت و عبادت خالق میکنه. خوشا به حال جوانی که در ماه مبارک رمضان واقعا تقوا حاصل کرده، تقوای فکری حاصل کرده، به نعمتهای الله فکر میکنه، تقوای بدنی حاصل کرده، زبان و چشم و گوشش همش مطابق فرمان الله حرکت میکنه. خوشا به حال او خواهران با ایمانی که قبل از رمضان اشتباه داشتند و بی حجاب بودند، با آمدن رمضان تقوا حاصل کردند و از پوشیدن برجس و پتلون‌های چسب و لباس‌های تنگ و نازک توبه کردند، واقعا تقوا حاصل کردند. خوشا به حال او دخترایی که قبل از رمضان مویشان معلوم میشد لکن به خاطر رمضان از نامحرما موهای خود ستر میکنن. به خاطر از این هدف است که اینی مردم ها هستن که ما میبینیم بسیاری از محصلین میبینیم که همهشان میان و میگن که استاد ما به اساس ایگه که کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، یعنی الله روزه را فرض کرده تا ما با تقوا شویم. تقوای ما چه قسم میشه که ما در ماه مبارک رمضان این تقوا را تجربه میکنیم، مثل یک کورس ترینینگ یک ماهه و 11 ماه دیگه با تقوا زندگی میکنیم، نه مثل کسایی که در ماه مبارک رمضان موسیقی نمیشنون، حجاب مراعات میکنن، سخنای زشت نمیگن، اخلاق مراعات میکنن، ولی مجرد که رمضان خلاص شد و بالاخره پس به مو بدبختی ها رجوع میکنن. دوستای عزیز، امیدوار هستیم که خالق متعال همه ما شما را توفیق نصیب بکنه که تقوا داشته باشیم و با تمام قلب و دل و حتی مال تقوا بکنیم. در مال خود به فقرا سهم داشته باشیم. کسایی که سر دسترخوانشان در وقت افطار 7-8 قسم غذا هست و کسایی هم که در سحری آنقدر میخورن که وقت صبح از خواب میخیزن عارقشان ترش کرده، اینا روزه‌دار واقعی نیستن. بخصوص کسایی که زیاد میخورن و فقرا و مساکین، کسانی هم در اقاربشان و نزدیکانشان و همسایه هایشان و حتی در منطقه و وطن و قریهشان کسایی هستند که غذای افطاری ندارن و بدون سحری روزه میکنن. پس الله بر ما توفیق بده که واقعا روزه‌دار باشیم.
دوستان عزیز، برادر ما سوال کردند و گفتند که اگر یک مجرم جراحی پلاستیکی میکنه، پس کسی که این مجرم چهرهش میپوشانه و چهرهش تغییر میده. دوستان عزیز، همکاری با مجرم جرم است. اگر یک کسی هر جرمی که صورت میگیره و دیگران امرای از او همکاری میکنن، او هم در جرم شریک است. یک نفر روزه میخوره و یک کسی برای روزه خور غذا آماده میکنه، او هم در جرم شریک است. یک کسی روزه را میخوره و از روزه‌دار آب طلب میکنه، وقتی که او هیچ عذر نداره، ای هم در جرم از او داخل و شریک است. پلیس و سارنوال و محکمه که در مقابل انسانهای مجرم بی‌تفاوتی نشان میتن، اونا هم در جرم شریک هستند. وقتی یک پلیس، وقتی یک سارنوال، وقتی یک قاضی تجار مواد مخدر دستگیر میکنن، لکن به خاطر یک هدف یا دیگر هدف و یا به خاطر واسطه و یا هم به خاطر فساد اداری از او چشم پوشی میکنن، اونا هم در جرم داخل هستند. دکتری که مسلک مقدس طب اختیار کرده با مجرم دست خود یکی میکنه و مجرم جراحی پلاستیکی میکنه تا ای که او مجرم بتانه که نورمال از قید محکمه خود خلاص بکنه و خود نجات بده و پلیس او را دستگیر کرده نتانه. در حقیقت ای دکتر طب هم در جرم داخل است. تشکر از شما. سوال دیگه که خواهر بفرمایید. به نام خدا، سلام خدمت شما استاد محترم، حاضرین در تالار، کسی که ما را طریق تلویزیون میبینم. سوالی که اگر دختر چهره پسر بگیرد و اگر پسر چهره دختر، چه مشکل اسلامی دارد؟ تشکر. در حدیث از احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه که لعن الله المتشبهین من الرجال بالنساء و لعن الله المتشبهات من الرجال بالنساء. یعنی در حدیث شریفتون میگه که الله لعنت کرده المتشبهین من الرجال بالنساء و المتشبهات من النساء بالرجال. از دیدگاه اسلام، مردی که عادتهای زنانه میکنه، لباس زنانه میپوشه، عکتهای زنانه میکنه، سخنهای زنانه میگویه، بالای ازی لعنت الله نازل میشه. چهره خدا مثل زنها میسازه، بالای ازی لعنت الله هست، ولو که حتی ایره به شکل عادی باشه، چیزی که او رو بیخی تغییر بده، در اونجا لعنتش بیشتر است. و همچنان خانمی که لعن الله المتشبهات، لعنت الله هست بالای او زنهایی که خود تشبیه میکنن با کی؟ با مردها. یعنی لباس های مردانه میپوشن، مویای خود مثل مردها میسازن، گپ زدن و حرکات خود مثل مردها میسازن و بالاخره خوی مردانگی میگیرن و بالاخره کارهایی میکنن که خود مشابه با مردا میسازن. در صورتی که شما تصور کنید خواهر عزیز، یک کسی به خاطر مشابهت چی میشه؟ لعنت بالای ازی میشه. و اگر یک کسی خود بیخی چهره خود تغییر میده، ای از دیدگاه اسلام کاملا ولعن. علما میگن که اللعن الطرد من رحمت الله، لعنت طرد است از رحمت الله. لعنت طرد است از رحمت الله. طرد از رحمت الله چی معنی؟ طرد از رحمت الله چی معنی؟ یعنی که این انسان از رحمت الله رانده میشه. پس وقتی که پیغمبر صلی الله علیه و آله میگه که لعن الله المتشبهین من الرجال بالنساء و لعن الله المتشبهات من النساء بالرجال، پس ما حتی بسیاری وقتا علما میگن حتی خینه‌ای که در دست مخصوص خانم‌ها هست، مردا درست نیست که بکنن، یا گوشای خود سوراخ کردن عادت خانم‌ها هست، حتی طلا پوشیدن طلا مخصوص خانم‌ها هست و حتی ابریشم مخصوص خانم‌ها هست، زیورات مخصوص خانم‌ها هست. ای که بعضی از مردها لاکت‌های زنانه‌ای میپوشن، مویای خود زناور رو جور میکنن، ریشای خود خوب پخته چپه تراش میکنن تا کومایشان مثل کومه‌های زنها شوند. اینا کلشان در این حدیث داخل میشن. دوستان عزیز، موضوع امروز برنامه ما جراحی پلاستیکی بود. جراحی پلاستیکی به اساس ضرورت اجازه هست. کس میتونه که کدام کمبودی در وجود از او باشه با جراحی پلاستیکی او کمبود یا نقصانی که در وجود از او است او را کامل بسازه، و یا ای که اگر کدام عیبی در وجود از او پیدا شده بالاخره او عیب از چهره خود دور بکنه تا چهرهش مثل دیگرها و نورمال باشه.
در این صورت جراحی پلاستیکی اجازه هست. اما اگر کسی به خاطر تکبر و به خاطر خودخواهی و به خاطر تغییر در خلق الله از این خاطر جراحی پلاستیکی میکنن، در این صورت این جراحی پلاستیکی ناروا هست و آنچه که حلال است برای دکتر و متخصصین و کسایی که در این راستا کار میکنن، در حلال پولشان حلال است و در حرام پولشان حرام است. دوستان عزیز، این بود برنامه امروز 1400 سال. تا برنامه بعدی شما را به خالق متعال بسپاریم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم. دوستان عزیز و گرانقدر، علاقمندان عزیز برنامه 1400 سال، حاضرین محترم در تالار، خواهران و برادران عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بازم خوشحال هستیم که در یکی از برنامه های 1400 سال در یک شب از شبهای ماه مبارک رمضان با شما و در خدمت شما هستیم. دوستان عزیز، برنامه امشب ما درباره قدرت خالق متعال در مغز انسان است. مغز انسان چه خصوصیت هایی داره و وقت ما مغز خوب داریم و خالق متعال بر ما یک نعمت بزرگ داده، از این چگونه استفاده میکنیم و استفاده ما آیا درست است و یا ما نیاز داریم که سر از این بیشتر فکر بکنیم. یکی از دانشمندان میگه که پیچیده ترین چیز در وجود انسان مغز انسان است. اگر ما رگ‌های خونی مغز انسان محاسبه بکنیم، 4 دوره میزنه از تمام جهان. به این اندازه این رگ‌های خونی مغز انسان دقیق است و طویل است. شما مغز انسان، اگر کسی از مغز خود استفاده بکنه، یک انسان نرمال میتونه که از مغز، با این مغزی که الله برای داده، تقریبا 2 میلیون کتاب که هر جلد از این کتاب 1500 صفحه هست او را حفظ بکنه. یعنی توانایی مغز انسان به این اندازه هست که میتونه 2 میلیون کتاب و بسیار سادگی چی کنه؟ حفظ بکنه. یک انسان میتونه که 10 شهادتنامه دکترا بگیره، میتونه که 10 دکترا داشته باشه و یا بیشتر از او. و دانشمندان میگن و تحقیقات علمی میگه که انسان‌های امروزی فقط 12% از توانایی مغزی خود استفاده میکنن. باقی ماندهش همین قسم بیکار و عاطل میمانه. یعنی انسان‌هایی که حتی در کشورهایی که بسیار زحمت میکشن و پیشرفته هم هستن، تنها تانستن که تا بالا 12% از مغز خود استفاده بکنن. دوستای عزیز، مغز انسان هم عمر می داشته باشه. یک دانشمند خواست که 2 شخص با هم مقایسه بکنن. مغز یک انسانی را که او انسان دانشمند بود، چندین کتاب نوشته کرده بود، مغز از را هم مطالعه کرد و مغز یک انسان دیگه را پیدا کرد که او عمر خود در بیسوادی و ساعت تیری سپری کرده. دیدن مغز دانشمند اول که او هم 60 سال است و این شخص دومی هم 60 ساله بود، دید مغز دانشمند اولی 120 ساله شده، یعنی 2 چند استفاده کرده و در مقابل این شخص دیگه که عمرش 60 ساله هست هنوز مغزش 16 ساله هست. شما بعضی اوقات دیده باشین بعضی مردایی که 60 ساله هست که بچهای 16 ساله و 17 ساله در دانای کوچه میشن و مذاق میکنن. علتش چی است؟ علتش چی است که اگرچه عمرش 60 ساله شده لکن مغزش هنوزم طفل است و از او استفاده نکرده. دوستای عزیز، اگر ما و شما یک خط افقی برای مغز خود بتیم، برای دماغ خود، برای سر خود یک خط افقی ترسیم بکنیم، یکی قسمت بالای مغز است و یکی قسمت پایان مغز است. قسمت بالای مغز
ایره علما میگن که قسمت بالای مغز کارهای ارادی را میکنن و قسمت پایین مغز کارهای غیر ارادی را میکنن. قسمت بالای مغز ایره بسیاری اوقات علمای روانشناسی ضمیر خودآگاه میگن و قسمت پایان مغز ایره دانشمندا ضمیر ناخودآگاه میگن. مثلا اگر یک انسان 70 سال عمر کرده باشه، اگر شما یک انسان رو ببینید که 70 سال عمر کرده، او تقریبا 2.5 میلیارد بار به امو قلب 2.5 میلیارد مرتبه برای قلب حکم کرده امی ضمیر ناخودآگاهی ازی تا که ای حرکت بکنه و ضربان داشته باشه. پس امی که ما در وجود خود اعضای غیر ارادی داریم و یا ای که قسمت مغز ما ضمیر ناخودآگاه این کارهای خود بدون اراده ما انجام میده، دری هم رحمت خالق متعال است. دری هم رحمت خالق متعال است که بر ما را در مشکل گرفتار نمیکنه. فکر کنین اگر ما و شما از پیش شما پرسان بکنیم که آیا شما درس خواندین؟ پرسان تان کنم شما درس خواندین؟ ببینین بله. اگر بر قلب هم همی قسم امر داده میشد حرکت کو برو، آیا میشد زندگی نرمال باشه؟ پس امین نعمت الله هست که بدون از اینکه ما و شما بر قلب خود بگوییم که بله یا حرکت کو یا برو یا ما کاری بکنیم، خود قلب چی میکنه؟ خود قلب کار خود میکنه و کنترل از کجا میشه؟ توسط اونمو بخش پایینی مغز که ضمیر ناخودآگاه هست. یک وقفه داریم، بعد از وقفه باز هم در خدمتتان حاضر میشیم و با حاضرین محترم سوالایشان رو میگیرین. با ما باشیم انشاءالله. دوستان عزیز و گرانقدر برنامه 1400 سال، بازم خوشحال هستیم که در خدمت شما دوستان عزیز قرار داریم. دوستان عزیز، مسئله نعمت مغز است. خالق متعال یکی از نعمتهای بزرگش که بر ما داده است نعمت مغز و دماغ هست. دوستایی که در این قسمت سوالایی دارن میشه مطرح بکنن، من در خدمت شما هستم. بسم الله الرحمن الرحیم. با هر سلام خدمت بینندگان محترم شبکه یک و برنامه پربیننده 1400 سال. سوال من از استاد محترم این هست که یک بیت شعر یادم آمد، اما بیت شعر میخوانم: اگر او ز حکمت ببندد دری، ز رحمت گشاید در دیگری. خب مسلما کارهایی که خداوند انجام میده حکمت‌های فراوانی داره و یک سری افراد نادان هست که مطلع از این حکمت‌ها نیست و مورد تمسخر افراد نادان انسان قرار میگیره. میخواستم در این باره توضیحاتی داده شود. با تشکر. بله، این شعر که اگر او ز حکمت ببندد دری، یعنی اگر خالق متعال به اساس حکمت خود یک دروازه را بسته میکنه، چو در بسته باشد، یعنی مثلا وقتی که سیفتح باب اذا سد الباب، وقتی که یک دروازه بسته میشه، باز در اینجا مردم دو فکر دارن. بعضی ها میگن که اگر او ز حکمت ببندد دری، زند بر سرش قفل محکم تری. بعضی ها تو فکر میکنن که اگر یک دروازه بسته شد، باز دیگه سر از او یک قلف بسیار محکمی بسته میشه که دیگه هیچ تمام دروازه ها بسته هست. اما انسان عاقل و مسلمان و مؤمن میفهمه که نخیر، بیت دومی درست نیست. بیت درست و دومی خوب است که اگر او ز رحمت ببندد دری، ز رحمت گشاید در دیگری. یعنی این بر ما یک درس میده که اگر کدام وقتی یک راه سر شما بسته شد، یک راه برای شما بند شد، در یک قسمت شما ناکام شدین و در یک جای نتونستین که نرمال کار بکنین، شما باید دیگه دروازه ها را سراغ بکنین، حرکت بکنین، پشت کار داشته باشین، زحمت بکشین. میتونین که شما به دروازه دیگه مراجعه بکنین. اگر شما در یک پوهنځای درس خوانده نتونستین، در یک دانشکده درس خوانده نتونستین، برین دانشکده دیگه را سراغ بکنین و در اونجا درس بخونین. شما در یک دانشگاه درس خوانده نتونستین، برین به دانشگاه دیگه، به پوهنتون دیگه، در
اونجا ثبت نام بکنین، در اونجا درس بخونین. شما اگر بسیاری وقتا در مسائل مطالعاتی نمیتونستین، در کارهای عملی و فیزیکی خود تجربه بکنین و شاید بتونین که شما در رشته دیگه چی شوین. از این خاطر خالق متعال برای هر کسی لکل فن رجال، برای هر رشته مردها و انسانها و کسایی را خلق کردن. پس اگر در یک طرف شما مشکل پیدا کردین، در جهت دیگه شما میتونین که او در همه، یعنی تصور نکنید که اگر یک کسی در یک دروازه سرش بسته میشه و فکر میکنه که والا صاحب من کاملا ناکام شدم و از بین رفتم. به این خاطری شاعر مسلمان چی میگه که اگر اوز حکمت ببندد در ز رحمت گشاید در دیگری. پس بستن یک دروازه به اساس حکمت است، اما باز نگه داشتن دروازه دیگر رحمت خالق متعال است. هر کسی به شکل از اشکال به خالق خود عبادت میکنه. هر کسی خودش و قلبش با خالقش است. بسیاری اوقات ما یک کسی را ظاهرش میبینیم و تصور میکنیم که انسان شاید انسان بدی باشه، لکن در حقیقت او انسان خوبی خواهد بود و شاید از ما که هم بهتر باشه. علتش چی است؟ علتش است که الله مالک قلب هاست و ما از قلب هایی که از خبر نداریم. شاید کسی را بسیار گناهکار فکر بکنیم و شاید کسی را هم بیدین فکر بکنیم، اما او رابطه بسیار قوی با خالق خود داشته باشه. شاید کسانی باشند که ظاهرا بسیار ما اونا را با تقوا فکر بکنیم، لکن اونا قلب پاک نداشته باشند. شاید کسی چهره بسیار خوبی برای خود ساخته باشه، اما ظاهر خوب و باطن خراب داشته باشه. یکی از شاعران میگه که جمال الوجه مع قبح النفوس کمندیل علی قبر المجوس. میگن اگر یک کسی چهره زیبا داشته باشه اما سیرت داخلی و قلب از او خراب باشه، مثل چی است؟ مثل دستمال است که سر قبر یک مجوسی انداخته میشه. مجوسی ها عادت داشتن آتش پرستا وقتی که مرده خود دفن میکردن، باز سر قبر از او یک دستمال زری بسیار کلان هم انداختن، بر از او بسیار یک لوحی خوبش نوشته میکردن، بالای از او تکه های زری و رنگارنگ نصب میکردن و گل ها را میگذاشتن. به این شکل وقتی انسان از بالای قبر از او تیر میشد فکر میکرد که این چقدر زیبا هست، اما اگر داخل قبرش میدی که پر از مار و گژدم و عذاب هاست، به خاطر از او که او یک انسان مجوسی آتش پرست بود. به همین شکل انسانی که چهره زیبا داره لکن سیرت خراب داره، او مانند اونمو قبر مجوسی هست. از این خاطر جمال الوجه، علما میگن، شاعر میگه که زیبایی چهره اما اخلاق زشت، افعال زشت، کلماتش به اختیار از زبانش خارج میشه، متوجه حرفای خود نیست، متوجه آداب و اخلاق خود نیست. در این صورت این زیبایی چهره بر از او هیچ ارزش نمیده. این خاطر ما و شما باید به چهره های مردم سر مردم حکم نکنیم. شاید یک نفر بسیار چهره خراب داشته باشه. بلال حبشی رو تصور بکنین، چهرهش بسیار بدقواره بود، لبای بسیار پهن داشت، چهره سیاه داشت، حتی الفاظ خود درست ادا کرده نمیتونست، حتی در آذان بعضی از حرفا از پیشش میماند. حبشی بود، عرب هم نبود، عجم بود و بالاخره یک غلام و برده بود. لکن روز پیغمبر صلی الله علیه و سلم وقتی که ملائکه او را به جنت میبرن و جنت برش نشان میتن، بلال پیغمبر میایه و برای بلال میگه که ای بلال تو چی کاری کردی؟ میگه چی کردیم یا رسول الله صلی الله علیه و سلم؟ میگه در هر قسمت جنت وقتی که میرفتم صدای پای بود. پرسان میکردیم این صدای پای کی هست؟ میگفت که صدای پای بلال حبشی هست. یعنی بلال حبشی آنقدر عزت داشت با اونمو چهره خود که حتی قبل از پیغمبر در جنت قدمهای از او محاسبه میشد. این در حقیقت یک عزت دادن بود برای بلال حبشی از طرف پیغمبر صلی الله علیه و سلم که خالق متعال برای پیغمبر خود فهمان که ای پیغمبر، این انسان ارزشش در چهرهش نیست و یا هم بسیاری اوقات ارزش انسان در این نیست که من مرد هستم و یا زن. بسیاری اوقات زنهای هستند که رتبه و مقامشان از مردها که بسیار بلند است. ام المؤمنین خدیجه الکبری در مجلس و پیش پیغمبر میه. پیغمبر با بسیار از اصحاب خود نشسته هست. با
جبریل امین میه و برای پیغمبر میگه که ای پیغمبر صلی الله علیه و سلم، حال یک خانم پیش تو میه، در دست از او یک ظرف از غذا هست. وقتی که پیش تو آمد، ای پیغمبر صلی الله علیه و سلم بر از او خانم بگو که خالق متعال بر تو سلام میفرسته. یعنی بی خدیجه ام المؤمنین زنی است که الله بر از او سلام میفرسته و برش میگه که بر از او بگو که خالق متعال بر تو قصر از قصرهای جنت آماده ساخته. یعنی خانمی است که بر از این بشارت جنت میشن. یعنی این نیست که مرد برتریت داشته باشه و زن نداشته باشه، و یا انسان با چهره، کسی که چهره خوب داره شاید او برتریت زیاد داشته باشه. به این شکل ابولهب میگن به خاطر چی ابولهب میگفتن؟ میگه این آنقدر زیبا بود، آنقدر چهره از این سفید بود که حتی کومه های از این سرخ میزد. از این خاطر کومه های سرخی داشت که مردم اینو میگفتن ابولهب، یعنی چهره از این مثل آتش درخشان است. با وجود اینمی زیبایی خود، لعنت و غضب الله بالعزی نازل میشه و آیت قرآن نازل میشه که تبت یدا ابی لهب و تب. با وجود از اینکه ابو لهب کاکای پیغمبر بود، از خانواده نبوت بود، لکن سگ اصحاب کهف روز چند پی نیکان گرفت و مردم شد. پسر نوح با بدان بنشست، خاندان نبوتش گم شد. به این خاطر انسان نباید به چهره خود فریب بخوره و این فکر شوه که اگر من مرد هستم و یا من چهره زیبا دارم شاید برتریت حاصل بکنم. بلال حبشی رتبه و مقام عالی داشت، اما ابو لهب جایش اسفل و سافلین شد. دوستان عزیز، یک وقفه داریم، بعد از وقفه باز هم در خدمت شما دوستا قرار میگیریم. دوستان عزیز و گرانقدر، باز هم موضوع امروزی ما و شما نعمت مغز است که خالق متعال برای انسان داده. باز هم منتظر سوالات دوستان خود هستیم. خوش بگیم، بفرمایید. به نام خدا، عرض سلام و احترامات خدمت استاد بزرگوار و حاضرین در تالار و دوستانی که همین لحظه ما را از طریق پرده های تلویزیونشان میبینن و سر سفره افطاری هستند و نان نوشیجان میکنن و چای می‌نوشن. خدمت از اونها سلام دارم. و سوال ما در این قسمت درباره ازی بود که استاد، کسی که فرضاً یک حالتی داره که مثلا از نگاه فکری بسیار بالا می باشه، قوی می باشه و این افراد عموما خود را از مردم، از اجتماع گوشه‌نشینی اختیار میکنن و این باعث میشه که روز به روز به این روند منفی به قسمت ناخودآگاهی افراد تاثیر کنه و اینا رو کاملا از اجتماع دور نگه داره. استاد، شما چی روندی و چی پروسه رو برای ما پیشنهاد میکنید به اون افرادی که مثلا از اجتماع گوشه‌نشینی میکنن تا بتونن مثلا از این قوه فکری بالایی که دارن بتونن استفاده کنن؟ تشکر. اصلا برادران محترم، انسانی که احکام اسلام درست بفهمه، ما و شما میبینیم که در اسلام 30% عبادت‌های اسلامی به شکل فردی هست، 30%. اما 70% عبادت‌های اجتماعی هست. ما نماز ما در اجتماع هست، میریم در مسجد نماز میخوانیم. ما مثلا زکات به شکل اجتماعی هست، حج به شکل اجتماعی است. 70% از عبادت‌ها در اجتماع هست. پیغمبرها همیشه در بین مردم بودن. از این خاطر انسان کوشش بکنه که بفهمه که من یک مکلفیتی که دارم، یکی از مکلفیت‌های من زندگی کردن در بین جامعه و در بین مردم است. از این خاطر در اسلام رهبانیت نیست، گوشه‌نشینی نیست. این وقت انسان فکر عالی داشته باشه، از این فکر عالی خود و از این فکر قوی خود کوشش بکنه به فهم عمیق اسلام خدا برسانه و خدا وقتی به فهم عمیق اسلام رسان، بالاخره ای کوشش میکنه که در بین مردم باشه. یعنی تبسم و فی وجه اخیک صدقه. اگر شما یک برادرتان میبینین در مقابل از اونها تبسم میکنین، شما در حقیقت در عبادت هستین. و وقتی که شما مثلا ازدواج میکنین در عبادت هستین، شما وقتی که اولادتان تربیت میکنین در عبادت هستین. پس این تمام وقتی که شما درس میخواین در عبادت هستین. تمام از این امور سبب از این میشه که بالاخره انسان از انزواگرایی و گوشه نشینی خدا خلاص بکنه و بالاخره چی بکنه؟ بیایه به طرف به طرف جامعه و مردم. بله، سوال دیگه بود؟ بتین بر برادر.
بسم الله الرحمن الرحیم. علیداد رحیمی هستم. سلام خدمت شما استاد و حاضرین در تالار بینندگان شبکه یک سوال داشتم استاد. خداوند قوی فکری را به تمام بشر این انسان ها یکسان داده یا که متفاوت هست؟ بله، برای انسان ها اینمی که قوی فکری که هست از انسان ها الله سبحانه و تعالی برای کلگی مغز داده و از این خاطر بسیاری از دانشمندان میگن که خود نبوغ یا یک انسان نابغه شود. ما و شما تو فکر میگیم فلان شخص نابغه بود، اون نابغه نیست، بلکه همین نابغه بودن یا قوه نبوغ که است اینا میگن اکتسابی هست. اکثرا علمای روانشناسی را تایید میکنن و میگن که این چی است؟ اکتسابی است. یک انسان میتونه خودش چی شود؟ نابغه شود. من براتون یک مثال میگم دوستای عزیز. یک وقت یک کلیپ یک کس آوردن در یک مجلس شیشته بودیم، در اون مجلس کل دوستا میگفتن که استاد این کلیپ یک طفلک نابغه هست. این طفل نابغه چی کرده؟ میگه این در 4 سالگی 5 سالگی قرآن حفظ کرده. من تعجب کردم که این طفل نابغه بالاخره وقتی کلیپ روشن کردن و کل ما شیشته بودیم میدیدیم، دیدیم یک طفلک خرد واقعا 4 ساله و قرآن کلش مکمل میفهمه، ترجمه قرآن میفهمه و هر کلمه قرآن ترجمه میکنه. دوستا کلگی میگفتن این طفل نابغه هست. وقتی که ختم شد مرا گفتن استاد نظر شما در این باره چی است؟ این طفل نابغه است؟ من گفتم این طفل نابغه نیست. چرا؟ گفتم فیلم پس ببرین. وقتی که فیلم پس بردن قسمتی که مادر از او گپ میزد و پدر از او گپ میزد، گفتم گپای پدرش بشنوین ببینین که انسان چطور نابغه میشه. پدرش قسم میکرد، گفت وقت من امرای خانم ازدواج کردم من حافظ قرآن بودم، با دختر ازدواج کردم که او هم حافظ قرآن بود. گفت ما تو یک فیصله کردیم که وقتی ازدواج میکنیم بعد از ازدواج هر کدام ما یک سپاره صبح و یک سپاره شب قرآن میخوانیم. گفت این طفل هنوز دمو بطن مادر خود بود که روزانه 4 سپاره قرآن میشنید. وقتی که تولد شد ما این روزانه 4 سپاره قرآن میشنید، چون 2 سپاره صبح 2 سپاره شب ما تکرار میکردیم، گردان میکردیم. وقتی که طفل 4 ساله شد سر گپ آمد، گفت دیدیم که این از قرآن گپ میزنه. بنابراین اگر چی هستن، اگر مادر دیندار باشه و اگر پدر دیندار باشه، شما فکر میکنین حسین رضی الله عنه یک نابغه بود؟ نه، اون نابغه نبود. اما چی بود نابغه ساخته بود؟ به خاطر اینکه که با اوت پدر پاک و اوت مادر پاک، اگر ما پدرای داشته باشیم مثل علی و مادرای داشته باشیم مثل فاطمه، فرزندان میتونیم به دنیا بریم مثل حسین. بنابراین این طفل حافظ قرآن به خاطر ازی شد که مادر و پدرش حافظ قرآن بودن و این در 4 سالگی قرآن به خاطر ازی حفظ نکرد که نابغه بود، بلکه طفل چون همیشه قرآن میشنید بالاخره این به کجا میره؟ بالاخره به مغزش میره و به دماغش میره و بالاخره طفل در سن 4 سالگی قرآن حفظ میکنه. دوستان عزیز، مغز یکی از نعمتهای بزرگ خالق متعال است. ما میتونیم با مغز خود و با استفاده از مغز خود از این نعمت بزرگ الهی استفاده بکنیم. امروز دانشمندان میگن که انسان ها تانستن 12% از توانایی مغزی خود استفاده بکنن، یعنی باقی مانده از این کلش معطل و تعطیل است. ما میتونیم از مغز خود بیشتر استفاده بکنیم و به مو اندازه که از مغز خود بیشتر استفاده میکنیم به مو اندازه قدر این نعمت بزرگ الهی را میفهمیم. دوستان عزیزی بود برنامه امروز 1400 سال. تا برنامه بعدی که باز هم در خدمت شما دوستان حاضر میشیم، شما را به خالق متعال میسپاریم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة والسلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقه قولی. دوستان عزیز و گرانقدر، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان عزیز، موضوع امشب برنامه 1400 سال موضوع خطرناک هست که در قرآن عظیم‌الشان و در احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم این عمل بسیار زشت گفته شده است. در آیات قرآن عظیم‌الشان می‌خوانیم که الله سبحانه و تعالی بیان میکنه که قوم لوط کسایی بودند که همجنسگرایی میکردند. الله سبحانه و تعالی اونا را سخت‌ترین عذاب برشان مقرر کرد،
از آسمان بالای از اونا سنگ ریخت، باران سنگ بالای از اونا شد که بالاخره اونا هلاک شدن. در قرآن عظیم الشان در مورد همجنسگرایی بسیار جدی بدگویی شده و کسانی که به این عمل زشت مبتلا هستند اینا را در حقیقت پیروای شیطان دانسته هست. شیطان میخواهد که انسانها به عوض ازدواج مشروع، به عوض آنچه که در قرآن و سنت برشان مشروعیت داده شده است تا انسان ازدواج بکنه و نسل بشر دوام پیدا بکنه. شیطان میخواهد که انسانها را به همجنسگرایی مبتلا بکنه و بالاخره این انسانهای همجنسگرا ازدواج نمیکنن، زندگی نرمال نمی داشته باشند، بلکه با اونمو شهوت و شهوت رانی بالاخره خود از چوکات انسانیت دور کرده و سبب از این میشه که نسل بشر قطع میشه. دوستان عزیز، موضوع امشب ما موضوع همجنسگرایی هست. همجنسگرایی از دیدگاه اسلام یک عمل زشت و پلید می باشه، ولیکن دشمنای اسلام و شیطانهای انسانی و شیطانهای جنی، شیطان دو قسم است. یکی شیطانهای انسانی هست، ما و شما در قرآن می خوانیم که قل اعوذ برب الناس ملک الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. پس او شیطانایی که وسوسه میکنن، فکر انسان خراب میکنن، انسان به گمراهی ها میکشن، دو قسم شیطان ها هستن. یکی شیطان های انسانی هستن و یکی هم شیطان های جنی هستن. شیطان های جنی از داخل انسان وسوسه میکنه، میخواه که این انسان تکه و نابود و برباد بکنه، در دنیا به مرضهای بسیار خطرناک اینا را مبتلا بکنه و در آخرت هم میخواه که اینا را ذلیل بسازه. از این خاطر شیطانهای جنی برای نابودی انسانها، به نابودی اولاد آدم و حوا از اول کمر بستن و خالق متعال در قرآن عظیم الشان برای ما و شما خبر دادن. و شیطانهای انسانی هم میخواهند که اونمو پروژه های شیطانهای جنی را اونا ادامه بدن. به این خاطر زیادتر کوشش میکنن که جوانا را به طرف همجنسگرایی تشویق بکنن. در پالوی ازی که این شیطانهای انسانی، این کسایی که بیدین هستن این کارا را میکنن، حتی بسیاری از پیروان ادیان مثل کشیش ها اینا هم کار شیطان شروع کردن و بعضی اوقات اینمی عمل خبیث ده که الله سبحانه و تعالی این بسیار عمل زشت خوانده و عمل بد گفته و کسایی که به این مرض مبتلا هستند حتی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم اونا را لعنت گفته. و لعنت چی است؟ یعنی که اینا از رحمت الله طرد میشن. اگر اینا توبه نکنن، استغفار نکنن، به بارگاه الله رجوع نکنن، بالاخره اینا مورد لعنت الله قرار میگیرن. بعضی کسا هستن به نام بعضی از آوازخوانا هستن و بعضی اشخاص هستن که در این مجالس میشینن و بر از اینا خواندن میکنن و حتی اینا را تشویق میکنن و میخواین که این فحشا و منکرات چی باشه؟ بر مردم عام شوه. و بسیاری از آوازخوانایی هستن که با اونمو خباثت، با اونمو پستی، با اونمو بیدینی، حتی خودم میگه که من مسلمان دیندار هستم، لکن میخواین که اینمی فحشا و منکر در بین مردم رواج بسازن، باز از طریق خواندنها و ترا در این مردمای بدجنس و انسانهای بدکاره را توصیف میکنن و در آواز و آوازخوانی خود بر از اینا شعر میگویند. لعنت الله بالای او شاعره که این قسم شعر میگه و لعنت الله هست بالای او آوازخانه که این قسم موسیقی را یا این قسم اشعار را با ساز و ایگپا میخوانه. و لعنت الله بالای کسایی هست که در مجلس ازی میشینن و او را تشویق میکنن. و لعنت الله هست بالای کسایی که از تو مجالس سرپرستی میکنن و این مجالس اینا را تشویق میکنن. و لعنت الله هست بالای کسانی که برای تو مجالس
پول مصرف میکنن و پول خود در ایران مصرف میکنن. پس در هر صورت هر قدمی که کسی در همجنسگرایی میگذاره این در حقیقت شامل لعنت الله میشه. پس انسان هایی که در این کارها و در این اعمال مبتلا هستند زود توبه بکنن، زود به بارگاه الهی رجوع بکنن و همیشه باید به الله سجده بکنن و سر خدا و پیشانی خدا در خاک بگذارن، به الله توبه بکنن که پروردگارا ما اشتباه کردیم، ما غلط کردیم، ما نمیفهمیدیم و امروز مراجعه کردیم و بخصوص ماه مبارک رمضان فرصت است برای هر کسی که بخواد به بارگاه الله مراجعه بکنه. خب دوستای عزیز، جوانای محترم، اگر شما کدام سوال در این راستا داشته باشین من در خدمت شما هستم. به نام خداوند بخشنده بخشایشگر، امروز همجنسگرایی به نحوی غیر مستقیم حتی در افغانستان هم تبلیغ میشه و در امریکا که ما هم میبینیم یک حقیقت شده، یک حقیقت قانونی هم شده و مشکل ندارن با اونا. ما سوال ما این است که چرا مردم روی میاره به همجنسگرایی در حالی که نتیجهش میفهمه که چی هست؟ آمریکا جایی که ما از یک استاد سوال کردم گفتم چرا اونجا اینطور یک قانون وضع میشه و همه قبول میکنه، میگه همجنسگرایی در آمریکا یک حقیقت بوده، یک وجود داشته. عملا اینا خواستن تا از نتایج مخرب از این مشکلات حقوقی که بعداً بار میاره از این جلوگیری کنن، مجبور شدن که یک قانونی را وضع بکنن تا به حقوق از این همجنسگرا هم مثلا فکر رسیدگی شود و مشکلات حقوقشان حل شود. تشکر میکنم از برادر محترم. دوستای عزیز، جواب سوال برادر ما را که میگن که در امریکا همجنسگرایی شکل قانونی را بر خود گرفته، درباره از این بعد از یک وقفه کوتاه پاسخ برادر ما را خواهد گفتیم. با ما باشید. دوستان عزیز و گران قدر برنامه 1400 سال، بازم خوشحال هستیم بعد از وقفه در خدمت شما دوستا قرار داریم. دوستان عزیز، موضوع برنامه امروزی ما همجنسگرایی است، عمل قوم لوط، عملی که در قرآن و سنت بسیار زشت گفته شده ولی متاسفانه امروز در کشورهای اروپایی و امریکایی فعلا این روز به روز ترویج میشه و حتی شکل قانونی را بر خود میگیره. برادر محترم، ما سوالشان این بود که امروز در اروپا و امریکا این یک حقیقت است و به خاطر این حقیقت اینا چی میسازن؟ اینا قانونی میسازن. خب شراب خوردن هم یک حقیقت است در اونجا، زنا کردن هم یک حقیقت است، بسیار زنا میکنن. بالاخره مخدرات هم امروز یک حقیقت است. امروز چقدر زمین ها مواد مخدر کاشته میشه. یعنی هر گناه اگر تعدادش زیاد شد و مردم او را یک تعداد مردم او را قبول کردن، ما بخیزیم او را قانونی بسازیم، زمین های مخدرات هم بخیزن قانونی بسازن، زنا را هم قانونی بسازن، شراب هم قانونی بسازن، حتی گردگکای طفلا را قطع میکنن. امی تجارت یا بزنس یا مثلا مافیایی که طفلا را میکشن و اعضای بدن از اونها را گردایشون را میبرن برای یک بزنسمن نصب میکنن، این هم به یک حقیقت مبدل شده. لکن هر جریمه و جرم اگر این حقیقت پیدا بکنه، حقیقت چی مانه یا یک واقعیت چی مانه که واقع هست. بله امروز ما میبینیم بسیار مجرما هستن، دزدها زیاد هستن، کیسه‌برا زیاد هستن. اگر این قانون باشه، این قسم قانون بسازه که اگر در یک مملکت یک 500 نفر دزد پیدا شد، پس این هم باید چی بسازیم؟ قانونی بسازیم. این اصلا مخالف منطق است، مخالف عقل است و متاسفانه که این در حقیقت یک تمدن جاهلیت است. تمدن نیست، یک جاهلیتی هست که به نام قانونیت بالای مردم تطبیق میشه. در غیر از یک انسان عاقل و فهمیده هر قدر مجرم زیاد شود، با وجود از این هم باید در مقابل مجرم اما تو قانونی وجود داشته باشه که جرم از بین ببره، نه اینکه او جرم به خاطر از اینکه او به یک واقعیت مبدل شده او را یک ارزش قانونی داده شده برش. تشکر. سوال دیگه برادر داشتن؟ با عرض سلام خدمت استاد محترم و حاضرین در تالار. در اسلام، یهودیت، نصرانیت و همجنسگرایی چه حکم دارد؟ در اسلام، در یهودیت و در نصرانیت در کتابایشان که بخوانین، در کتابای در قرآن عظیمشان و در تورات یهودیا با وجود از اینکه تحریف شده و در بایبل نصرانیا با وجود که تحریف شده، لکن در عرصه از این کتاب ها
همجنسگرایی چی؟ همجنسگرایی بین دو زن باشه و یا دو مرد باشه، این کاملا حرام، باطل و در این کتاب ها کسی که این عمل انجام میده از حتی در بایبل میگه که کسی که عمل میکنه این از رحمت الله و از امو سایه رحمت الله خارج میشه و به لعنت داخل میشه. یعنی در هر سه کتابی حرام و ناروا هسته. سوال دیگه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام خدمت بینندگان برنامه 1400 سال و کارشناس محترم. سوال من این هست که همه ما شما میدانیم که در کشورهای اروپایی و امریکایی امروزه همجنسگرایی و همجنس بازی بسیار رواج پیدا کرده و کشیشا ایره ترویج میتن بسیار زیاد. ترویج میتن؟ کشیشا و فیلم هایی که هست و مسائل دیگه که هست ایره ترویج میتن کشیشا، مشروعیت میتن، رواج میتن بسیار زیاد و فیلم هایی که در این باره بسیار زیاد هست. من میخواستم از کارشناس محترم این سوال داشته باشم که علت چی هست؟ علتی که امروز در اروپا و برخی از کشورهای امریکایی این مسئله رواج پیدا کرده، علتش چی است؟ ریشه این کار چی هست؟ با تشکر. دوستان عزیز، برادر ما پرسان کردن، سوالشانی بود که فعلا در اروپا و امریکا همجنسگرایی رواج پیدا کرده. یکی علت از چی هست و یکی کشیش ها و مسئولین کلیسا خودشان ایره مشروعیت میتن. این جنایت و جنجال دیگه. بنابراین به خاطر همین موضوع را که سرش بحث بکنیم، انشاءالله بعد از یک وقفه در خدمتتان حاضر میشیم. بعد از وقفه جواب سوال برادر ما را تقدیمتان خواهد کردیم. دوستان عزیز و گرانقدر، علاقمندان عزیز برنامه 1400 سال، متاسفانه امروز در اروپا و امریکا عمل زشت، عملی که خالق متعال او را بسیار یک جریمه بزرگ بیان کرده. در کتاب‌های که کتاب‌های آسمانی هستند، در او هم حتی بعضی اوقات بعضی از تحریفات آوردن، لکن با وجود از این تحریفات هم وقتی کتاب‌ها را بخوانید می‌بینید که در کتاب‌های از اونها هم این یک عمل زشت است. ولی امروز چرا یک کشیش، چرا یک مسئول کلیسا و یا چرا چند کلیسای با هم یک جای در یک کنفرانس را در امریکا میگیرن و بالاخره این عمل زشت مشروعیت میتن؟ اولی که چرا مردم به اوتو یک عمل زشت رو میارن و چرا بر از این علاقه نشان میتن؟ به خاطر از که هر سیکولر دموکرات، کسایی که علاقمند دموکراسی هستند و کسایی که سیکولر هستند، چی دموکرات های سوسیال دموکرات هستند یا لیبرال دموکرات هستند، اینا در حقیقت چون به خالق و به وحدانیت خالق و به احکام خالق تسلیم نیستند، درباره از اینا قرآن عظیم شان میگه که افرأیت من اتخذ الهه هوا، آیا شما ندیدین کسایی را که معبود خود نفس خود گرفتن؟ اینا در حقیقت خدای خود نفس خود گرفتن. اینا کسایی که خدای خود نفس خود گرفتن، اینا در حقیقت از امو خواسته های نفسانی خود پیروی میکنن. نفس چی میکنه؟ نفس اماره به سو هست. نفس است که انسان به طرف بدی ها میکشانه. نفس است انسان به طرف شهوترانی، نفس است انسان به طرف زنا، نفس است انسان به طرف همجنسگرایی، نفس است انسان به طرف شراب، نفس است که انسان به طرف مخدرات و نفس است که انسان به طرف الکل ایگپا میکشانه. تمام بدی ها را نفس بر انسان حاکمیت میکنه. اینا کسایی که حاکمیت الهی را ترک میکنن، اینا در حقیقت حاکم خود شیطان ساختن و حاکم خود نفس خود ساختن. وقتی که نفس حاکمیت کرد، طبعا اعمال زشت چی میکنه؟ این اعمال زشت برشان چی میکنه؟ و زین لهم الشیطان اعمالهم، شیطان اعمال زشت بر از اینا زینت میبخشه. حال سوال اینجا پیدا میشه که چرا کشیش ها با وجود از اینکه اینا خود میگن که ما رهبرای دینی هستیم، اینا چرا این جرم و جریمه را مشروعیت میتن؟ اینا چرا از این عمل زشت پیروی میکنن؟ علت اساسی چی است؟ علت اساسی چی است که در آیت قرآن صراحتا الله سبحانه و تعالی میگه برای ما و شما،
الله سبحانه و تعالی میگه که اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله، یعنی نصرانی ها احبار جمع حبر است. حبر عالم میگن و یعنی احبار علما و رهبان راهب و راهبه را میگن، کسانی که ترک دنیا میکنن و در بین کلیسا میباشن. وقتی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم این آیت قرآن تلاوت کرد که اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله، یک صحابی مبارک عدی ابن حاتم نام داشت. عدی ابن حاتم این صحابی مبارک قبلا کریستیان بود، قبلا نصرانی بود و به دین مقدس اسلام مشرف شده بود. این یک سوال برش پیدا شد، یعنی فکر میکرد عدی ابن حاتم که چطور در قرآن میگه که اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله. گفت ای پیغمبر صلی الله علیه و سلم، شما میگین در قرآن عظیم شان میگه که اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله، که نصرانیا علما و متصوفین خدا چی ساختن؟ خداهای خود ساختن. ارباب جمع رب است، یعنی اینا رب خود قرار دادن. گفت ما خب از اونا رکوع نمیکردیم، ما خب از اونا سجده نمیکردیم. عدی ابن حاتم تو تصور میکرد که البته اینمی که برای یک کس سجده بکنی، برای یک کس رکوع بکنی، به نام یک کس نظر بکنی، او رب تو هست و او معبود تو هست. به این خاطر گفت ما خب برای رهبر و علمای خودی کار نمیکردیم. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفت که آیا اگر امی احبار و رهبان شما اگر حلال الله را حرام میکردن و حرام الله را حلال میکردن، آیا شما از اونا پیروی نمیکردین؟ گفتن بله صاحب این کار را میکردیم. اگر یک کشیش حرام بر ما حلال میگفت ما اطاعت میکردیم، اگر یک کشیش حرام حلال میگفت میفتیم بیخی صحیح است. پس از این خاطر این آیت قرآن و مصداق این آیت قرآن امروز هم است. ایناله در کتابشان چی است؟ همجنسگرایی حرام است و مورد لعنت قرار میگیره. اما کشیشو پاپو یا چی میخیزن یا جلسه میگیرن و سر از رای گیری میکنن و بالاخره این عمل زشت چی میکنن؟ قانونی میسازن. اما آیت قرآن است که اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله، و این علتش اینمی هست که اونا از این چیز از امو کتاب خود منحرف شدن. اونا عبادت الله را نمیکنن بلکه عبادت اونمو علمای خدا میکنن. پس قانون هر کسی را که کس بالای خود تطبیق کرد در حلال و حرام و مشروع و نامشروع و یا گفت که من فلانی کس برای ما ارزش ها را تعیین بکنه. برای ما مسلمان ها ارزش های ما را خالق متعال تعیین کرده. آنچه که خالق متعال برای ما گفته او را هیچ عالم حق نداره که تغییر بده. اگر هر عالم بخیزه امروز ولو که 100 عالم باشه و مثل کشیشا و بگوین که همجنسگرایی جایز است، این عالم خودش کافر میشه. از عالمگری خو خلاص حتی این کافر میشه. علمای اسلامی حق نداره. اما کشیشای از اونا به خاطر از این میکنن که اونا وقت مشرک شدن و کافر شدن، لقد کفر الذین قالوا ان الله ثالث ثلاثه، به یقینا کسای کافر شدن گفتن خدا سه خدا هست. اینا ادعای سه خدایی کردن. به خاطر چی؟ به خاطر که یکی از اون بزرگایشان امی ادعا را کرد و امروز اینمی حرام ها را برشان روز به روز اونا حلال میسازن و حلال حرام میسازن و اونا از اونا پیروی میکنن. در حقیقت اونا را معبودای خود قرار دادن. بفرمایید. کارشناس محترم، سوال دیگه که مطرح میشه در مورد همجنسگرایی است که برخورد ما، واکنش ما نسبت به همجنسگراها چی باشه؟ آیا ما کسایی که همجنسگرا هستن همیشان قتل عام بکنیم، بکشیمشان، از بین ببریمشان، دیگه نسل امی کسایی که معتقد به همجنسگرایی هستن دیگه کاملا نابود شوند؟ آیا میتونیم این کار را بکنیم یا کدام واکنش های دیگه داریم؟ از دیدگاه تشکر. از دیدگاه اسلامی اول خو الحمدلله در جامعه ما همجنسگرایی و قدر ترویج نداره و اگر کدام کسی اگر همجنسگرایی میکنه اما تو پوست پوشیده میکنه، اما تو اشکارا مثل که در کشورهای کفری هست در اینجا به او شکل نیست. اینال او کسایی که همجنسگرایی میکنن نصوص قرآن، آیات و احادیث است و علما احکام از اونا را مجتهدین اسلام بیان کردن که اونا در محاکم چی جزاها دارن. کسایی که مثلا جوان است، کسایی که محسن است یعنی ازدواج شدگی هست و کسانی که مثلا ازدواج نکردن. و اصلا در اسلام قبل از اینکه این گپا باشه اینمی احکام بسیاری از این احکام به خاطر وقایه هست. از این خاطر اگر کسی را گیر میکنن، از این خاطر در افغانستان و در بسیاری از جاهای جهان اسلام که هست همجنسگرایی شکل عامه که در اونجا به شکل عام است وجود نداره. اینال در اسلام پیش از اینکه امی عمل زشت رواج پیدا بکنه
مسلمان ها برای ازدواج تشویق میشن و زیادتر کوشش میشن برای از اینا که برای جوانا چی میگه؟ برای جوانا وصیت شده که شما چی کنین؟ ازدواج بکنین. فنکحوا، یعنی اگر یک نفر جوان میشه بالای ازی چی میشه؟ نکاح و ازدواج فرض گفته شده است. اینا تشویق هم زیادتر از در اسلام، کسی که ازدواج میکنه، کسی که اولاد می داشته باشه، کسی که 2 تا دختر می باشه، پیغمبر صلی الله علیه و آله گفته کسی 2 تا دختر داشته باشه ازدواج بکنه، 2 تا دختر خدا بزرگ میکنه مستحق جنت میشه. کسی که ازدواج میکنه و پیغمبر صلی الله علیه و آله میگه که کسی که ازدواج نمیکنه از امت من نیست. النکاح من سنتی، نکاح سنت من است. اگر کس نکاح نمیکنه این در حقیقت از امت بودن من میبرایه. بنابراین اسلام قوانینی را گذاشته، راههایی را گذاشته که انسان مسلمان با تطبیق از این راهها از این اعمال زشت ان شاء الله روز به روز اصلا نجات هم پیدا کرده. و ما الحمدلله هر جوان مسلمانی که به سن جوانی میرسه خودش ازدواج میکنه و اولاد میداشته باشه. و کسانی که هم جنسگرا هم کدام تا هست 1 تا و 2 تا در یگان قسمتی که هستن، اونا هم بعد از که مثلا عمو جزاهای دنیایی و جزاهای اخروی از او را میفهمه و طبعا یک مسلمان کوشش میکنه که از جنت الله محروم نشه و مستحق دوزخ نشه، ولو که اگر کدام علاقمندی هم داشته باشه به خاطر ترس از الله سبحانه و تعالی توبه میکنه و از این راه ها خود دور میکنه. یعنی در اسلام بسیار راههای وقایوی وجود داره که الحمدلله امروز مسلمان ها در این قسمت دست بلند دارن و اسلام اونا را به طرف نیکی ها و خوبی ها تشویق میکنه. دوستان عزیز، همجنسگرایی یک عمل زشت است، عمل قوم لوط است. الله سبحانه و تعالی همجنسگراها را در قرآن گفته که بر از اونا سخت‌ترین عذاب برشان داد. و عذاب چی بود؟ از آسمان بالایشان سنگ بارید. از این خاطر کسایی که به شکل علنی و به این شکل که میخوان همجنسگرایی را رواج بدن، ان شاء الله تعالی عذاب الهی سر از اونا هم نازل میشه، سنگ سرشان میباره. یکی از سنگ‌های خطرناکی که میباره و چی هست؟ همین مرض HIV هست. امسال ما و شما میبینیم که کسایی که به این مرض‌ها مبتلا هستند به خطرناکترین مرض‌های مبتلا میشن که بالاخره خودشان از همین عمل میگریزن و امروز اونها بسیار در خوف هستند. زندگی میلیون‌ها انسان از بین برده و نابود کرده. دوستای عزیز، الله متعال برای ما و شما توفیق نصیب بکنه که کاری بکنیم که در رضایت الله هست و از کارهایی که سبب گمراهی ما میشه و یا گمراهی دیگران میشه به الله رجوع بکنیم که پروردگار متعال ما را تقوای واقعی نصیب بکنه تا از این اعمال زشت نجات پیدا بکنیم. دوستای عزیزی بود برنامه امشب 1400 سال. تا برنامه بعدی که باز هم در خدمت شما دوستای عزیز قرار میگیریم، شما را به خالق متعال میسپاریم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم و علی آله و اصحابه اجمعین. مسلمانان گرانقدر، روزداران عزیز، خواهران و مادران، پدران و برادران عزیز و دوستای عزیز و گرانقدر که در تالار تشریف دارین، به همه ایتان السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بازم خوشحال هستیم که در برنامه جدیدی از برنامه‌های 1400 سال در خدمت شما دوستان عزیز قرار داریم. در برنامه امروزی زیادتر بحث بکنیم سر ماه مبارک رمضان، ماه نزول قرآن. ماه مبارک رمضان ماه است پیش مسلمان ها یک ماه مقدس. در این ماه خالق متعال بهترین نعمت خود برای بشریت بالای بهترین عالم نازل کرد. قرآن عظیم الشان بالای رسول الله صلی الله علیه و سلم، بهترین کتاب بالای بهترین شخص در بهترین ماه و در بهترین شب. انا انزلناه فی لیلة القدر. ما این کتاب فرستادیم در شب قدر. شما میفهمین دوستای عزیز که لیلة القدر الله میگه که خیر من الف شهر، یعنی شب قدر بهتر است از 1000 ماه. خالق متعال سبحانه و تعالی در شب قدر بهترین توفیق خدا برای بشریت فرستاد و سبب شد که تاریخ بشریت از عصر جاهلیت به عصر نورانیت انتقال بکنه
و امروز است که به میلیون ها میلیون مسلمان با کلمه طیبه پیروی از قرآن عظیم شان میکنه. ما مسلمانان در ماه مبارک رمضان روزه میگیریم و روزه ماه مبارک رمضان یکی از فرایض الهی می باشه. الله سبحانه و تعالی به خاطر ازی که برای بشریت و به خصوص برای امت محمد صلی الله علیه و سلم یک فرصت خوبی داده باشه که تا اینا هم عباداتشان مثل عبادتهای دیگه امتها شود. شب قدر عبادتش بیشتر از 1000 ماه ساخت. دوستان عزیز، اگر شما 80 ماه را تقسیم 12 بکنین، در مجموع تقریبا 84 سال. چند سال میشه می اگر 1000 ماه را ما شما ضرب بزنیم به 1000 را تقسیم بکنیم؟ کسی از علی جان میتونی تقسیم بکنی که وقتی که 1000 را تقسیم بکنیم ما به 12، اینا رو ببینیم که اگر 1000 را تقسیم 12 بکنیم، نه اینا رو ببینیم که 1000 ماه ما چند سال میشه؟ چند؟ تقریبا 83 سال میشه. یعنی اگر یک نفر 83 سال عبادت بکنه در یک شب به اندازه 83 سال، شاید بر یک نفر یک سوال پیدا شه. او سوالی است که مثلا عمر امت نوح علیه السلام 1000 سال بود، حال عمر من هست شاید کل عمر من 60 سال یا 70 سال باشه. پس من اگر 60 سال 70 سال کلش هم عبادت بکنم به اندازه از اونا نمیرسه. اینال خالق متعال به اساس رحمت خود بر ما یک فرصت داد که اگر شما در شبهای قدر عبادت بکنین، عبادت شب قدر به اندازه 1000 ماه هست که اگر او را تقسیم بکنین به سالها تقریبا 83 یا 84 سال میشه. حالا اگر یک نفر 50 سال عمر کنه و در 50 سال 50 مرتبه بتانه که لیلة القدر عبادت بکنه، شما اگر 50 را ضرب 80 بکنین تقریبا از عمر پیروان نوح علیه السلام کده عبادت ازی بیشتر میشه. این یک رحمت الهی است که الله سبحانه و تعالی برای بنده های خود شب قدر من حیث یک توفیق بسیار گرانبها برای ما و شما تعیین کرده که الله ما و شما را توفیق نصیب بکنه که ما عبادت ها را بکنیم. دوستای عزیز، گفتن که درباره رمضان سوالا بسیار زیاد است. از این خاطر ما فرصت میتونم برای دوستای ما که در اونجا تشریف دارن سوالاتی که درباره رمضان داشته باشن او را تقدیم بکنن. شما بفرمایید. به نام خدا، سلام خدا خدمت شما استاد محترم تقدیم میکنم. بعداً به بیننده چینل یک. من سفر میروم و توانایی روزه هم دارم. آیا روزه ما بخورم یا بگم؟ درست است. یعنی اگه شما میخواین سفر برین و در سفرتان یعنی حتما طیاره میرین، بله، بنان مثل سفرهای سابقه واره تو که سر شتر میرفتن و سر اسب میرفتن، برای از اونها سفر سخت بود. شما سفرتان یعنی سختی ندارن، میتونین که در سفر روزه بگیرین. بله، مسئله سر مسافر که است، روزه گرفتن اختیاری هست. اگر شما وقتی که سفر میکنین در حکم مسافر هستین، ولو که براتون سختی هم نباشه، اگر روزه تان بخورین شما خورده میتونین، باز میتونین در آینده چی کنین؟ روزه بگیرین. و اگر خواسته باشین میتونین در جریان سفر هم روزه بگیرین، بر شما هیچ مشکل ان شاء الله نیست. یعنی هم میتونین روزه بگیرین، هم میتونین که روزه نگیرین و از چون بالای شما کلمه مسافر اطلاق میشه. سوال دیگه؟ به نام خدا، اول سلام خدا تقدیم میکنم به حاضرین در تالار و چرا به من سلام تقدیم نکردی به حاضرین در تالار؟ به استاد و حاضرین در تالار. خب تشکر. اگر ما روزه داشته باشیم آفرین و آب بازی کنیم روزه ما باطل میشه و نه خیر؟ غسل کردن و یا بازی کردن به شرطی که در دانتان او نره. یعنی مثلا شما اگر غسل میکنید، یک روزه‌دار یا غسل نفلی میکنه یا غسل فرضی میکنه، به روزه شما غسل کردن کدام ضرر نمیرسونه. و اگر آب بازی هم میکنین در صورتی که بالای خود مطمئن باشین که بعضی کسا آب بازی رو خوب یاد دارن، میتونن سر خود بالا بگیره و ددانش او نمیره، برای او پروا نمیکنه. اما اگر دی خوف باشه یا میترسین که اگر غسل آب بازی بکنین ددانتان او میرن، بازو وقت روزه تا را مشکلانه کوشش کنین که وقتی که آب باز ماهر نیستین آب بازی در ماه رمضان نکنین. خب سوال دیگه؟
به نام خدا سلام تقدیم میکنم خدمت شما استاد محترم، حاضرین در تالار و برندگان تلویزیون یک. ببخشید من اینجا سوال داشتم که اگر مثلا شخصی در اولی ماه مبارک رمضان روزه داشته باشد و از روی سهوا چیزی را بخورد و یا بیاموشد، یعنی چه حکمی دارد بعد از خوردن یا نوشیدن بفهمد که روزه داشته؟ تشکر. یعنی دوستای عزیز، اگر کسی روزه داره و خواهر ما میگه که من روزه داشتم، لکن اگر یک کسی روزه داشته باشه و فراموش شود که روزه داره، چیز میخوره یا مینوشه، حکم از چی است؟ این انشالله بعد از یک وقفه خدمتتان تقدیم میکنیم. دوستان عزیز، باز هم سلام و احترامات ما را قبول بکنین. ما در برنامه 1400 سال، موضوع برنامه ما سوالای درباره احکام ماه مبارک رمضان. خواهر ما پرسان کردن قبل از وقفه که اگر یک کس روزه داشته باشه و روزه را فراموش میکنه، میره در خانه خود یخچال باز میکنه، یک دانه مرغ است، ران از این مرغ میکنه و میخوره، یک گلاس آب هم میخوره، خوب که شکمکش سیر میشه، یک وقت به یادش میاد که روزه دار است. اینجا این انسان مهمان الله هست، چون فراموش کرده. روزتان دوام بتین. امروز شما مهمان الله بودین، بالای شما هیچ چیز نیست. ان شاء الله تعالی روزتان درست است. سوال دیگه؟ سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. استاد محترم، اگر کسی روزه داشته باشه و در حالتی که روزه داشته باشه یک چیز را بخوره و بعد از اون چیز را بخوره بگه که فعلا خال خوردم روزه را و روزه را بخوره دیگه، روزه را تا آخر دوام نده، حکم از چیست؟ آیا باید 2 ماه سر روزه بگیره، یک روز دیگه قضایی که نفهمه باشه؟ چی باشه؟ حکمش نفهمه که روزه بگیره و چیز را بخوره و دوام نته روزه را و بخوره بگه حال فعلا من روزه را خوردم دیگه. خب اول مسئله این است که کسی که حکم یک چیز را نمیفهمه هیچ وقت بیخبری از قانون عذر پنداشته نمیشه. شما دریوری میکنین و میگین که والا من تکر کردم، اینجا قانون را نمیفهمیدم. از این خاطر شما را کس به خاطر بیخبری از قانون شما را معاف نمیکنن. کسی که روزه میگیره باید احکام روزه را بفهمه و سوال بکنه. اگر یک کسی روزه را سهوا خورد، برای این سهوا از بالای از هیچ چیز نیست، اما بعد از اینکه روزه خود سهوا خورد، آل دیگه بعد از باز به خوراک خود دوام میته، باز اینجا مسئله قصد میشه و بالای از 2 ماه روزه گرفتن 2 ماه کفاره برایش لازم میشه. تشکر. مایک بتین بردارم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به خدمت استاد و حاضرین در تالار، بینندگان شبکه یک. ما 2 تا سوال داشتم. اول که کسی که مسافر میشه او چند کیلومتر باید طی شود که مسافر گفته شود؟ یک. و کسی که مسافر میشه خو اقدام به سفر مونه، از کدام مسیر اقدام به خوردن کنه که روزش قصر میشه؟ اگر وقتی که یک مسافر، مثلا شما در دفعه دیگه گفتین که مثلا مسافر مورد تواناییش داره روزه رو بگیره، او خودش میگه که روزه از این مقدار فاصله که طی شد اصول روزش باطله دیگه، باید بخوره اوره به خاطر مسافر شده. تو اگر این 3 مورد جواب شما گفتیم استاد، 2 سوال گفتیم ولی 3 سوال شد دیگه. خیر. سوال اول تانی بود که مقدار سفر چقدر است؟ 84 کیلو باید مسافر گفت. چی؟ بله 84 کیلو. اگر شما از یک منطقه و منطقه دیگه میرین که فاصله بین خانه شما و این از اون منطقه 84 کیلومتر است، 84 کیلومتر، اونجا شما در حکم مسافر گفته میشین. اگر از او کمتر از باز شما مسافر گفته نمیشین. و دوم سوال تانی که اگر یک نفر سفر میکنه، وقتی که شما سفر شروع کردین بخیر، مجرد که در طیاره بالا میشین شما میرین به طرف هندوستان، وقتی که در طیاره بالا میشین و همون مقداری که شما در طیاره بالا شدین دیگه، اینجا باز بعد از دیگه شما در جمله چی هستین؟ در جمله مسافر گفته میشین. میتونین که بعد از او اگر خواستین روزیتان بخورین و مسافر است بر شما اجازه هست. و دیگه ای که اگر کس مسافر است در سفر میره، روزی ازی خراب نمیشه. یعنی شما مسافر هستین، روزیتان به خاطر سفر خراب نمیشه. یعنی شما اگر تواناییش داشته باشین میتونین که روزیتان دوام بدین.
استاد اینجا گفته قصر میشه دیگه روزه. نه روزه اون نماز قصر میشه. در روزه قصر نیست، قصر در نماز است. مثلا نمازهای وقتی که آدم مسافر میشه نماز 4 رکعتی را 2 رکعت میخونه، او در نماز است. در نماز قصر کردن نماز حتمی است. شما که مسافر شدین باید 4 رکعت نمازهای 4 رکعتی را 2 رکعت بخونین، او در نماز است. اما در روزه که است باز حتمی نیست. اگر میخواستین روزیتان رو دوام بتین میتونین، اگر روزیتان رو میخوردین شما مسافر هستین میتونین که از امو فرصتی که یا از امو رخصتی که برای مسافر داده شده استفاده بکنید. تشکر از شما. بفرمایید. شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. با سلام خدمت استاد محترم، حاضرین در مجلس و بینندگان محترم شبکه یک و برنامه پربیننده 1400 سال. سوال از استاد محترمی هست که چرا خداوند نام این ماه را رمضان گذاشت؟ شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. با تشکر. تشکر برادر. ما نام از این ماه را رمضان گذاشته است به خاطر از اینکه این نام قبل از اینکه رمضان هم بیاید در بین مسلمان ها، در بین مردم مروج بود. این ماه مبارک رمضان از کلمه رمضا گرفته شده و کلمه رمضا به معنای سوختن است. علما میگن که در این ماه چون حرارت و گپا زیاد می باشه بسیار انسان در حالت سختی قرار می داشته باشه و بعضی علمای دیگه میگن که رمضان به خاطر از رمضان میگن که در ماه مبارک رمضان توسط اعمال نیک و صالحه گناه های انسان مثل که او در داده باشی یا سوخته باشی این قسم گناه ها از بین میرن. دوستای عزیز بیننده های گرانقدر برنامه 1400 سال، ماه رمضان ماه رحمت و مغفرت است. سوالای دیگه هم درباره ماه مبارک رمضان دوستای ما دارن، اما بعد از یک وقفه در خدمت شما دوستا حاضر میشیم و سوالای دیگه هم برشان جواب میگیم. با ما باشین. دوستان عزیز، علاقمندان گرانقدر برنامه 1400 سال، روزه‌داران محترم، امیدوار هستیم امشب هم روزه خوبی افطار کرده باشین. روزه که تمام روز عبادت کردین. واقعا گرمی هست، حرارت هست، سختی هست، لکن انسان مسلمان با هر تکلیف تشریف پیدا میکنه. یعنی هر تکلیف برای عزت دادن است. وقتی ما روزه میگیریم پاهای ما بسیار خسته میشه، معده ما بسیار به تکلیف میشه، اعضای بدن ما کلش خسته میشن، تشنه میشیم و گرسنه میشیم، لکن به اساس امر الله را تطبیق میکنیم. امیدوار هستیم خالق متعال روزه ما را قبول بکنه و این تکالیفی که ما میکشیم سبب شود که صاحب عزت و شرف در روز قیامت شویم. دوستای عزیز، باز هم موضوع روزه و سوالات ماه مبارک رمضان و آنچه مربوط میشه به روزه. کدام دوست ما سوال داشتن؟ بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم استاد محترم، مثلا روزه است، وقت افطار است، یک 5 دقیقه پیش از افطار اطفال در بین خودش خندی میکنن و یکی از اطفال به می صدای بلند همی تمثیل آذان میکنه و مردم امو خانه هایی که دور بر از او فکر میکنن که می آذان است و روزه را افطار میکنن. آیا این روزه از یا که افطار کردن روزه از یا میشه یا خیر؟ دوستان عزیز، 3 کلمه را شما باید یاد بگیرین. خب یکی سهو است، یکی قصد است و یکی خطا هست. در حدیث شریف میگن که رسول الله صلی الله علیه و آله رفع عن امتی الخطأ و النسیان و ما استکرهوا علیه. یکی است که انسان سهو میکنه. سهو چه قسم است؟ مثل که پیشتر رو خواهر ما سوال کردن که فکر یک نفر نمی باشه، میره غذا میخوره یا نوشیدنی، روزه را فراموش کرده. ببین اینجا روزه را فراموش کرده، غذا میخوره، بالای از هیچ چیز نیست. اما یک کس دیگه هست که روزه به یادش هست. شما به یادتان است که روزه هست، منتظر افطاری هستین، لکن در این وقت شما خطا میکنین، اشتباه میکنین. اشتباهتان چی است؟ که طفل آذان میده و شما چی میکنین؟ روزهتان افطار میکنین. بنابراین بالای کسی که خطا میکنه، در خطا اونمون روزه باید شما قضایی بیارین. همون روزه باید چی کنین؟ همون روزه قضایی بیارین. یک روز بالایتان روزه میشه. سوال دیگه؟ بفرمایید برادر. الرحمن الرحیم. سلام عرض ادب خدمت شما و خدمت حاضرین در تالار و بیننده های تلویزیون یک.
استاد همه فلسفه عید سعید فطر بعد از ماه رمضان در چیست؟ آیا به خاطر از این است که ما یک ماه رو روزه میگیریم باز 2 یا 3 4 روز کوفت میزی گوشنگی رو بگیریم یا خیر؟ اصلا عید به خاطر از این هست که انسان مسلمان چون در طول یک ماه این روزه گرفته عبادت کرده، آل از طرف خالق متعال بر از یک فرصت است که این خوشی بکنه و طبعا خوشی که در عید میشه خوشی مباح هست، چیزی که از جانب الله اجازه داده شده، خوردن به اندازه، نوشیدن به اندازه، با دوستای خود ملاقات کردن به اندازه. به این شکل یک روز عید است. هر کس روز عید داره. دشمن ها مثلا غیر مسلمان ها هم روزا دارن، عید کریسمس دارن، عیدهای دیگه دارن، لکن بر ما و شما الله سبحانه و تعالی 2 عید تعیین کرده که یکی عید رمضان است و دیگه عید قربان است که در این روز ما با دوستای خود میشینیم، نماز میخوانیم، آغاز روز با عبادت شروع میکنیم. پس این روز به این معنی نیست که انسان وقتی که در روز عید شد دیگه آنقدر بخوره که بالاخره به مرض مبتلا شه، بلکه روز عید روز خوشی است که در حقیقت خالق متعال بر انسان چی میته؟ یک جایزه میته و یک فرصت است که ما و شما خوشی بکنیم و به خاطر از اینکه عبادت خالق کردیم از عبادت خود خوشی بکنیم، نه با پرخوراکی، بلکه در روز عید هم باید با فقرا و مساکین همکاری بکنیم، دشمنی های خود دور پرتیم، با دیگه مسلمانایی که خفه هستیم با امرای از اونا آشتی بکنیم، به خانه دوستا و اقارب بریم و به امرای از اونا چی کنیم؟ به امرای از اونا آشتی بکنیم. بفرمایید. به نام خدا. استاد محترم سلام خدمت شما تقدیم میکنم. یک سوال از داخل است، یک سوال دارم. بگوین. بله بله. خب یک خواهر ما سوال کردن، گفتن که من یک کتاب خواندم که خانم ها در روز عید خینه میکنن و خینه کردن در اسلام حرام است. اصلا خینه کردن در اسلام برای خانم ها هیچ حرام نیست. خانم ها میتونن که دستای خود خینه بکنن و هیچ مشکل نداره. منتها برای خانم ها چیزی که حرام است در روز عید یا غیر عید که ارم و آرایش و فیشن خود برای مردها نشان بده. اگر خانم ها مثلا دستای خود خینه میکنن و یا آرایش میکنن در داخل خانه خود، برای از اونها هیچ پروا نداره و در بین خانم ها و در بین محارمشان، اما بیرون از منزل اگر آرایش میکنن و فیشن میکنن برای از اونها باز در گناه محاسبه میشه. اما خینه برای زنها یک چیز مباح است. هر عالمی که گفته که خینه برای زنها ناروا هست او اشتباه شخصی خودش بوده، اجتهادش بوده و مجتهد گاهی مصیب می باشه و گاهی مخطی می باشه، گاهی اشتباه میکنه. در اشتباهشان هم انشاءالله برشان اجر است، بر از اونها الله اجر اجتهادشان بده، لکن در اجتهادشان درست نیستن، چون خینه برای خانم ها تمام علمای اسلام میگن که جایز است و پروا نداره. سوال دیگه؟ خواهر ما سوال داره؟ ببخشم، سوال من اینجا بود که در ماه رمضان خانم‌ها مثلا از مواد آرایشی که استفاده میکنن آیا این برای روزشان کدام نقصی دارن یا خیر؟ مواد که استفاده میکنن؟ آرایشی. مواد آرایشی برای شوهر خود یا برای مردم بیرونی؟ نه، در ماه رمضان از مواد آرایشی استفاده میکنن. در ماه مبارک رمضان اگر کسی از مثلا چربی ها هست، اگر کس مثلا کریم استفاده میکنه، کریم بالای روزه کدام تاثیر نداره اگر کس کریم استفاده میکنه، و مثلا بعضی از وسایل آرایشی که در بین خانه خود استفاده میکنه او کدام تاثیر خاصی نداره. تنها روزه را چیزایی که مثلا اگر در گوشت کدام قطره چکانی گپا انداخته میشه، دواها و اونطرا یا که مجرای داشته باشه. اما کسی اگر کریم میکنه روی خدا یا دستای خدا یا چیز آرایش استفاده میکنه، بنابراین در صورتی که برای محارم خودشان در داخل منزلشان باشه این کدام پروایی نداره. برادر ما سوال داره؟ سلام تقدیم میکنم خدمت بینندگان برنامه 1400 سال و استاد محترم و حاضرین در تالار. سوال من بود که چرا نماز قصر میشه روزه قصر نمیشه؟ فرق بین از چیست؟ در مسئله احکام الله که وقتی خالق متعال بر ما یک حکم را میته که چرا
اینی حکم میشه. چرا نماز صبح 2 رکعت فرض است و نماز پیشین 4 رکعت فرض است؟ خالق متعال به اساس حکمت‌های خود، چون در مسئله نماز که است، والله اعلم، به نظر من که من فکر میکنم حکمت‌هایش زیاد است، لکن به نظر من این است که در نماز به خاطر از این قصر است که در نماز وقتی آدم در سفر می باشد دیگر دوستا هم می باشن. اگر این نماز خود بسیار طویل می خوانه، شاید حداقل سبب چی شود؟ رنجش بر دیگر شود. از این خاطر بر از اینا سهولت داده شده و گفته که حتما قصر بکنین تا که شاید یک مریض باشه یا یک کس دیگه باشه که اونا در امون سفر به همراه شما هست، توانایی توقف زیاده نداشته باشه. اما در قسمت رمضان که است، چون رمضان روزه به خود انسان ارتباط میگیره و انسان خودش روزه دار است، میتونه که ولو مسافران باشه روزه خود دوام بده. دوستان عزیزی بود برنامه امشب 1400 سال. تا برنامه دیگر که باز هم در خدمت شما دوستا قرار میگیریم، شما را به خالق متعال میسپاریم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم. علاقمندان عزیز برنامه 1400 سال، خواهران و برادران عزیز، دوستان گرانقدر و حاضرین محترم در تالار، سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بازم جای خوشی هست که در برنامه از برنامه های 1400 سال در خدمت شما دوستان عزیز قرار داریم. دوستان، یکی از مسائلی که بسیار بعضی ها را به تشویش انداخته و بعضی ها در این قسمت احساس مشکل میکنن، در حالی که هیچ مشکلی نداره و فهم از او بسیار ساده و آسان است، مسئله تقدیر و قضا و قدر است. در برنامه امشب کوشش میکنیم که سر مسئله تقدیر صحبت بکنیم. قضا چی مانا؟ قدر چی مانا؟ والقدر خیره و شره من الله تعالی چی مانا میته؟ و یا ای که وقتی اعمال ما نوشته شده است، ما چی مکلفیت هایی داریم؟ آیا بعضی ها میگن که ما مجبور هستیم همه کارها را بکنیم؟ و ای که ما اختیار داریم و هر کار را به اختیار خود میکنیم؟ به خاطر از این اختلافات حتی گروه های پیدا شدن به نام جبریه و قدریه. بعضی از اونها میگفتن که انسان کاملا مختار محض است، هر چی که دلش شد میتونه بکنه. و بعضی ها میگفتن که انسان اصلا هیچ اختیار نداره، بنابراین انسان هر چیزی که بالایش نوشته شده و برش گفته شده او را بالای خود تطبیق میکنه. در این قسمت گفته های زیادی است، ولی آنچه قرآن عظیم الشان و احادیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بیان میکنه، تمام سوال ها و تمام افکار ما را به راه مستقیم و راه درست راهنمایی میکنه. اولین موضوع قضا هست. خود قضا چی معنا میده؟ در آیات قرآن میخوانیم که و قضا ربک، و پروردگار تو فیصله نمود. حالا میبینیم که خالق متعال یا پروردگار من چی فیصله کرده؟ و قضا ربک یعنی پروردگار تو فیصله نموده است. علما میگن که قضا به معنای حکم است و فیصله هست. وقتی که الله فیصله کرده در یک کاری، بناءً قضای الهی را به دو بخش تقسیم میکنن. یک بخشی از قضا او را علمای عقیده میگن که قضای تکوینی هست. قضای تکوینی به معنای ازی هست که خالق متعال در مورد کائنات فیصله داره. در اینجا در قضای تکوینی موضوعاتی است که مربوط به ساختمان طبیعت میشه، مثلا ساختمان جهان، ساختمان کهکشانها، ساختمان سیارات، ساختمان زمین، ساختمان مهتاب. این مربوط میشه به قضای تکوینی خالق متعال. در قضای تکوینی ما انسان ها
نه صلاحیت داریم و نه هم مسئولیت داریم. از ما در روز قیامت پرسان نمیشه که چرا آفتاب این قسم خلق شد و یا چرا مهتاب این قسم خلق شد. از ما در روز قیامت پرسان نمیشه که کهکشان ها چرا به این شکل بودن. ما نه صلاحیت داریم و نه هم مسئولیت داریم. موضوع دومی ساختمان انسان است. هر انسان خالق متعال به شکل خاص خلق کرده. یک کسی سیاه‌پوست است، یک کسی سفید پوست است، یک کسی زرد پوست است، یک کسی مرد خلق شده و یک کسی هم زن خلق شده. بناهن در ساختمان فیزیکی خود ما هیچ کسی در این نه صلاحیتی داره و نه هم مسئولیتی. در روز قیامت از کسی پرسان نمیشه چرا تو سیاه‌پوست بودی و یا چرا تو سفید پوست بودی، تو چرا زن بودی و یا چرا تو مرد بودی. آنچه که خالق متعال ما را خلق کرده، ما به حکم خالق متعال تسلیم هستیم. عالی خالق متعال که ما را خلق کرده و ما به او تسلیم هستیم، او اگر کسی را زن خلق کرده یا مرد خلق کرده، خود خالق متعال بهتر میفهمه. بناهن رحمت خالق متعال در امی هست که در آنچه ما صلاحیت نداریم در او مسئولیت هم نداریم. در قسمت زبان و قوم و قبیله، ما وقتی خلق شدیم در یک خانواده اصلا در اونجا ما اختیاری نداشتیم. بناهن ما در یک خانواده به اساس قضا و فیصله الهی خلق شدیم. شما که به همراه ما به خاطر زبان ما مخالفت میکنین، مخالفتان به همراه من نیست. در حقیقت مخالفت شما به همراه خالق متعال است. ما وقتی در این دنیا پشتو زبان یا دری زبان هستم، یا زبانم انگلیسی و اردو هست و ازبکی هست و یا هم فرانسوی و ایتالوی، این در حقیقت به اختیار من نبوده. چون ما در خانواده‌ای که تولد شدیم زبان مادری ما هست. ما مادر خود هم اختیار نکردیم و پدر خود هم اختیار نکردیم. به حسابی که ما مادر و پدر خود اختیار نکردیم، بناهن این هم اختیار الهی است و فیصله الهی است. اگر کسی به خاطر زبان ما با همراه ما جنجال میکنه و اگر کسی نشنالیستی و قوم پرستی میکنه، او مخالفتش با خالق متعال است. جزای خدا در روز قیامت به خاطر مخالفت امر خالق متعال این جزای خدا خواهد دید. اما ما به خاطر زبانم و قومم و مادرم و پدرم، چون این چیزها به من اختیار داده نشده است. بنابراین وقتی برای کس اختیار نباشه، صلاحیت نباشه، مسئولیت هم نمی داشته باشه. همچنان اختیار پیامبرا، الله هست که کدام پیغمبر گزیده. به این خاطر یهودیا به خاطر از اینکه آخرین پیغمبرا از بنی اسرائیل نبود، از بنی اسرائیل بود، بسیار از اونها کافر و بیدین شدن. پس اختیار پیغمبرا هم مربوط قضای تکوینی الله می باشه. زبان کتاب ها، خالق متعال کتاب های آسمانی را فرستاده، برای هر کتاب زبان خاصی را تعیین کرده. این هم تعیین و فیصله خالق متعال است و ما در این هم نه صلاحیت داریم و نه هم مسئولیت. پس قضای تکوینی چی هست؟ قضای تکوینی است که انسان در او صلاحیت هم نداره و در او مسئولیت هم نداره. بعد از یک وقفه در خدمت شما حاضر میشیم، با ما باشین. دوستان عزیز و گرانقدر، بیننده های عزیز برنامه 1400 سال، موضوع امشب ما مسئله قضا و قدر است. خب دوستان عزیز، بعد از اینکه مسئله قضا میایه، مسئله تقدیر مطرح میشه و خوب است پیش از اینکه به مسئله تقدیر بحث بکنم، سوالای برادرها را یا خواهرای ما که در تالار هستند، اگر در این قسمت سوالای داشته باشه، میشه که برشان این سوالا پاسخ گفته شود. یکی از دوستایی که جرأت خوب داشته باشن بیاین مایک بدین برشان. بفرمایید، خدا معرفی بکنید. سلام.
خدمت شما استاد علیداد رحیمی هستم، محصل دانشگاه تعلیم تربیت. محصل دانشگاه تعلیم تربیت. علی جان، مثلا اگه من از شما سوال بکنم این قسم که یک کسی یک فابریکه داره، فابریکه خودتان یک فابریکه جور کردین، یک فابریکه دارین، مثلا فابریکه ظروف آشپزخانه. علاقمند هستید اینجا پیش بین، علاقمند هستید روی این طرف دور بدین که دوستا شما را ببینین. علاقمند از این هستین که یک فابریکه بسازن، فابریکه ظروف آشپزخانه باشه؟ بله، اگر پیسه پیدا کنیم، پیسه پیدا بتونیم و علاقمندم که اما تنها خدمت کنیم، هم ظروف آشپزخانه هم خوب است، ضرورت مردم است. تشکر. حالا مثلا شما یک فابریکه جور کردین، در ظروف آشپزخانه هست، در بین از ظروفتون یک دانه کارد کلان جور کردین به خاطر از اینکه دختر خانم ها اگر کدام وقت بولانی پخته میکنن برای افطاری برای بابی اولادای خود دیگه، این حال بابی اولادایشان برشان فرمایش داده که امشام که من بر من خوب بولانی پخته بکنم، درست است نه؟ این حال شما برای زمین قطع کردن گندنه یک کارد بسیار تیز جور کردین، درست است نه؟ حال شما این کارد که جور کردین، یک کسی آمد از این کاردی که شما جور کردین، از این کارد شما میشه هم مثبت استفاده کنیم هم منفی، هر دوش میشه استفاده کنیم. یک کسی از این کارد شما گرفت استفاده منفی کرد، مثلا توسط این کارد به عوض از اینکه در آشپزخانه استفاده بکنه رفت یک نفر را قتل کرد و حال در محکمه همین کسی که قاتل وقتی گرفتن او میگه که علی ملامت است به خاطر از اینکه صاحب شرکت است و این کارد می ساخته بود، اگه کارد نمی ساخت من این قتل نمی کردم. او بستگی باز ما که جرمونم در او مقصر نخواد باشم که به خاطر که ما ادعا میکنم میگه شما چرا تو کارت ساختین که کشته شود که از آدم؟ ما باز نظر خود برای قاضی بیان میکنم. مثلا ما قاضی بگو مثلا چرا تو کارت ساختی که نفر کشته شود؟ ما هدف ما این نبوده که مثلا ما کارت جور کنیم نفر کشته شه. ما گفتیم کارت جور کردیم به خاطر یک ضرورتی که گندنه گفتین شما گندنه را خودش ریزه کنه یا بولانی جور کنه، نه؟ مادر اولادا. خب مادر اولادایش دیگه. چرا تو در مادر اولادا اندید گرفت؟ نداری؟ ما خود ندارم که مادر اولادایش هم نفر کسایی که دارد باز تو برای کی خیلی امر میکنی که باید بولانی پخته بکنی؟ باز اگه امکان چند باشه خودم هم جور میتونم استاد. میتونم. خب دوستای عزیزی ببینیم که علی جان که مادر اولادای خود بولانی پخته میکنه یا نمیکنه و مادر اولادای از او برش بیچاره از او کارت میخواست که استفاده بکنن تا بولانی پخته بکنن، لکن یک کس آمد این کارت گرفت و یک نفر قتل کرد. ببینیم که حال در محکمه با علی و با این کارتش چه قسم باید مثلا معامله شوه. بعد از یک وقفه خدمت شما دوستا حاضر میشیم، با ما باشیم. دوستان عزیز و گرانقدر، مسئله قضا و قدر است. به خاطر فهمیدن موضوع قضا و قدر یا موضوع تقدیر آمدیم سر مسئله علی. علی یک دانه کارت ساخته، فابریکه داره، فابریکه رفته سامان آشپزخانه میسازه، ظروف آشپزخانه را جور میکنن، در بین از یک دانه کارد بزرگ ساخته و هدفش از قطع کردن گندنه و یا قطع کردن گوشت و یا چیزایی که در آشپزخانه استفاده میشه. اما این کارت هم صلاحیت داره که کارهای خوب بکنه و هم در این صلاحیت است که کارهای منفی بکنه. آل قاتل علی را ما کم گرفته و میگه چرا علی کارت ساخت اگه من قتل نمیکردم؟ پس علی از خود در محکمه دفاع میکنه. علی جان چرا کارت ساختی که توسط از او انسان کشته شود؟ ما این کار دفعه قبلی هم که گفتیم به خاطر نساختیم که باید قتل شه. ما هدف میگه بوده که کارهای مثبت انجام شه، اما یک کسی کار منفی میکنه، کار منفی میکنه دیگه متوجه شرکت یا مسئول ما نمیشه دیگه. او مربوط میشه بر کی؟ مربوط میشه به اختیاری که اون نفر دیگه از بنابراین اینجا ما به این نتیجه رسیدیم که علی کارت ساخت، لکن کارت علی هم مثبت استفاده میشه و هم منفی استفاده میشه. صلاحیت استفاده مثبت و منفی در بین کارت هست. این اردوش علی بر از این کارت داد، کارت خوب تیز ساخت، لکن علی گفت که
ایره صرف در آشپزخانه استفاده کنین و از همین خاطر نام شرکت خود از ظروف آشپزخانه گذاشت. اما وقتی که یک کسی از کارت ازی استفاده میکنه و قتل میکنه، بنابراین او قاتل نمیتونه بالای علی ادعا بکنه، به خاطر او کسی که کارت گرفته بود او میتونست از این کارت استفاده مثبت بکنه، ولی خودش به اختیار خود استفاده منفی کرد. آل علی جان، خالق متعال بر من دست داده، در دست من هم صلاحیت استفاده مثبت است و هم صلاحیت استفاده منفی است. اگر من تو را مثبت استفاده بکنم، آفرین علی جان تو بچه بسیار خوب هستی، درس خوب میخوانی و میتونم که برات بگم که علی جان پس دست من هم صلاحیت چی داره؟ مثبت داره و هم منفی داره. حالا اگر من از این خاطر چی میگه؟ والقدر خیره و شره من الله تعالی، پس امی که در دست من این صلاحیت داده که هم از این استفاده خوب میشه و منفی میشه، این دست الله بر ما داده. بنا اندری اردو هست، لکن اختیار استفاده از این دست از کی است؟ و دست خود ما هست. بناهن والقدر خیره و شره من الله تعالی هست، در دست ما اندازه که دست میتونه مثبت استفاده شود یا منفی استفاده شود، این از جانب خالق متعال است. اما ای که باز ما از این دست استفاده منفی میکنم و کت علی را کت بوکس میذارم، باز در این صورت چی است؟ ما این کار را به اختیار خود کردیم، باز ما نمیتونم بگم که چون این دوستان عزیز و گرانقدر، مسئله قضا و قدر است. به خاطر فهمیدن موضوع قضا و قدر یا موضوع تقدیر آمدیم سر مسئله علی. علی یک دانه کارت ساخته، فابریکه داره، فابریکه رفته سامان آشپزخانه میسازه، ظروف آشپزخانه را جور میکنن، در بین از یک دانه کارت بزرگ ساخته و هدفش است قطع کردن گندنه و یا قطع کردن گوشت و یا چیزایی که در آشپزخانه استفاده میشه. اما این کارت هم صلاحیت داره که کارهای خوب بکنه و هم در این صلاحیت است که کارهای منفی بکنه. آل قاتل علی را ما کم گرفته و میگه چرا علی کارت ساخت اگه من قتل نمیکردم؟ پس علی از خود در محکمه دفاع میکنه. علی جان چرا کارت ساختی که توسط از او انسان کشته شود؟ ما این کار دفعه قبلی هم که گفتیم به خاطر نساختیم که باید قتل شه. ما هدف می بوده که کارهای مثبت انجام شه، اما یک کسی کار منفی میکنه، کار منفی میکنه دیگه متوجه شرکت یا مسئول ما نمیشه دیگه، او مربوط میشه بر کی؟ مربوط میشه به اختیاری که اون نفر دیگه از بنابراین اینجا ما به این نتیجه رسیدیم که علی کارت ساخت، لکن کارت علی هم مثبت استفاده میشه و هم منفی استفاده میشه. صلاحیت استفاده مثبت و منفی در بین کارت هست. این اردوش علی بر از این کارت داد، کارت خوب تیز ساخت، لکن علی گفت که این صرف در آشپزخانه استفاده کنین و از همین خاطر نام شرکت خود از ظروف آشپزخانه گذاشت. اما وقتی که یک کسی از کارت ازی استفاده میکنه و قتل میکنه، بنابراین او قاتل نمیتونه بالای علی ادعا بکنه، به خاطر او کسی که کارت گرفته بود او میتونست از این کارت استفاده مثبت بکنه، ولی خودش به اختیار خود استفاده منفی کرد. آل علی جان، خالق متعال بر من دست داده، در این دست من هم صلاحیت استفاده مثبت است و هم صلاحیت استفاده منفی است. اگر من تو را مثبت استفاده بکنم، آفرین علی جان تو بچه بسیار خوب هستی، درس خوب میخوانی و میتونم که برات بگم که علی جان پس دست من هم صلاحیت چی داره؟ مثبت داره و هم منفی داره. حالا اگر من از این خاطر چی میگه؟ والقدر خیره و شره من الله تعالی، پس امی که در دست من این صلاحیت داده که هم از این استفاده خوب میشه و منفی میشه، این دست الله بر ما داده. بنا اندری اردو هست، لکن اختیار استفاده از این دست از کی است؟ و دست خود ما هست. بناهن والقدر خیره و شره من الله تعالی هست، در دست ما اندازه که دست میتونه مثبت استفاده شود یا منفی استفاده شود، این از جانب خالق متعال است. اما ای که باز ما از این دست استفاده منفی میکنم و کت علی را کت بوکس میذارم، باز در این صورت چی است؟ ما این کار را به اختیار خود کردیم، باز ما نمیتونم بگم که چون این صلاحیت خالق بر من داده بود و من مسئولیت ندارم. تشکر علی جان، موفق باشین. دوست دیگه ما اگه سوال داشته باشن بفرمایید برادر. به نام خدا، استاد محترم سلام خدا خدمت شما تقدیم میکنم و بعداً به بیننده چینل یک. طور مثال فرض میکنیم که ما یکی از دوستای مثال که یک نفر جنگ کرده یا دشمندار است
از من مثال یک ملت فنگچه میخواه. ما ای دوست ما تفنگچه را میتونم مسئولیت زیاد بالای از اون میشه یا بالای مکو قتل میکنه. گناهگار زیادتر مست می او. تشکر. کسایی که همیشه یکی مجرم است و یکی کسی هست که شریک جرم است. یک کسی مجرم است، یک کسی قتل میکنه، ولی یک کسی دیگه هست که شریک جرم از او است. شریک جرم کی است که مثلا این قاتل یا تشویق میکرده باشه و یا برش سلام میته یا برش وسایل آماده میکنه یا زمینه را آماده میسازه. بنابراین اگر شما برای یک کسی میفهمید که او قتل میکنه و بر از اونها شما یک سلاح جارحه میتین، شما هم در پالوی از او قاتل است، شما هم در این جرم داخل هستین و مورد محاسبه قرار میگیرین. سوال دیگه؟ سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله. محمد انس هستم، متعلم صنف 11. استاد محترم، سوال من بود که وقتی که انسان تولد میشه پیش از او تمام چیزها در تقدیر از این نوشته شده یا خیر؟ بله نوشته شده. بلکه وقتی که نوشته شده و او کارهایی را که او در زندگی خود میکنه او خود با تقدیرش رابطه داره و کارهایی را که با تقدیر خود میکنه، پس این دو ملائکه که در شانه راست و چپ انسان است که نیکی ها و بدی ها را نوشته میکنه، او خود پیش از اینکه تولد شود در او نوشته شده، پس این دو ملائکه وظیفه‌اش چی است؟ یکی اعمال انسان وقتی که قبل از این نوشته شده، این علما میگن که نوشتن اعمال انسان در لوح محفوظ بالوصف است نه بالحکم. در بالوصف چی مانا؟ که فلانی شخص در فلانی وقت اینی کار به اختیار خود میکنه. پس در تقدیر ما آنچه که نوشته شده است او وصفش نوشته شده، یعنی که فلان شخص اینی کار در اینی وقت میکنه. در زمانی که عمر رضی الله تعالی عنه به سفر به طرف شام رفت، در اونجا در منطقه شام طاعون وجود داشت، مرض طاعون. اونا در اون منطقه داخل نشدن، پس برآمدن و آمدن به طرف مدینه منوره. ابو عبیده رضی الله عنه سر از این انتقاد کرد و گفت شما چطور از تقدیر الله برآمدین و گریختین این طرف آمدین، در حالی که اون منطقه شما باید میرفتین اونجا تقدیرتان بود. عمر رضی الله تعالی عنه برش گفت که ما از تقدیر الله به تقدیر الله چی کردیم؟ فرار نمودیم. از تقدیر الله به تقدیر الله فرار نمودن معنایش چی است؟ معنایش چی است که اگر شما در یک جای هستین، برشان گفت اگر شما در یک جای هستین که در اونجا میخواین که حیواناتتان در یک صحرا که یک طرف تپه سبزه هست و یک طرف دیگه خشکه هست، بنابراین وقتی که شما همو حیواناتتان به طرف خشکه میبرین اختیار بر شما داده شده است. پس در تقدیر شما چی است؟ اختیار است که او حیواناتتان به طرف خشکه میبرین، او هم تقدیر الهی است، و وقتی که در طرف جایی که سبزه زیاد است در اونجا میبرین او هم در تقدیر است. بنابراین آنچه در تقدیر نوشته شده وصفش نوشته شده و ای که ما و شما از تقدیر خود چه قسم کدام بخش استفاده میکنیم و عمل میکنیم این به خاطر اختیار ما هست. یعنی در تقدیر اتو نوشته نشده که انس صبح خو کنه و نماز نخوانه، اتو نوشته نشده. که اگر تو نشمی بود که انس صبح خواب باشه و نماز نخوانه، تو قرار صبح خو کردی نماز نخواندی، تو بگی در تقدیر من نوشته شدن. بلکه در تقدیر تو چه قسم نوشته شدن؟ چون تقدیر مربوط میشه به علم غیب خالق متعال. خالق متعال علم غیب با اساس علم غیب خودش میفهمه که مثلا اینی نفر اینی کار در اینی وقت میکنه. به خاطر بیشتر سر از این مسئله تفصیلش بیشتر انشاءالله بعد از یک وقفه من خدمت تا ناظر میشم، انشاءالله بعد از او بیشتری را تفصیل میتیم. دوستان عزیز،
علاقمندان گرانقدر برنامه 1400 سال، حاضرین محترم در تالار، جوانان عزیز، خواهران محترم، برادران گرانقدر، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بازم جای خوشی هست که شب دیگری از شبهای ماه مبارک رمضان در این شبهای پربرکت با شما دوستان عزیز قرار داریم. دوستان عزیز، رمضان ماه عبادت است. پس عبادت چیست؟ رمضان ماه مغفرت است. خالق متعال بر ما عبادت‌های زیادی را امر کرده تا ما مسلمان ها عبادت خالق متعال بکنیم و با عبادت خالق متعال رضایت خالق متعال حاصل بکنیم. دوستای عزیز، مستحق عبادت کیست؟ ما مسلمان ها کلمه میخوانیم که لا اله، نیست هیچ کسی که ذاتش عبادت شوه و شریعت و قانونش تطبیق شوه الا الله، بغیر از خالق متعال. ما تمام معبودان باطل را که دیگرها عبادت میکنن، اول او را نفی میکنیم. لا اله، نیست هیچ الهه، نیست هیچ کسی که ما او را عبادت بکنیم، نیست هیچ کسی که ما از قانون و حکم از او اطاعت بکنیم الا الله، بغیر از خالق متعال. ما خالق یکتا را عبادت میکنیم. ما بر ملائکه عبادت نمیکنیم، ما بر جن عبادت نمیکنیم، ما بر پیغمبران عبادت نمیکنیم، ما به اولیاء الله عبادت نمیکنیم. فقط در هر رکعت نماز خود به خالق متعال تعهد میکنیم که ایاک نعبد و ایاک نستعین، پروردگارا خاص تو را عبادت میکنیم و فقط از تو استعانت و کمک میخواهیم. عبادت چیست؟ عبادت کل ما یحبه الله و یرضاه، هر آن چیز که او را الله دوست داره و با انجام دادن از او الله راضی میشه. من الاعمال الظاهره و الباطنه، از تمام اعمال ظاهری و باطنی. اعمال ظاهری یعنی عبادت های زبانی هست، عبادت های جسمی هست، عبادت های مالی هست و عبادت های باطنی عبادت فکری هست، عبادت قلبی هست. پس ما با فکر خود خالق متعال عبادت میکنیم. چرا؟ یک روز پیامبر صلی الله علیه و سلم امی وقتی که این آیت شریف خواند که الذین یذکرون الله قیاما و قعودا و علی جنوبهم، یعنی الله سبحانه و تعالی میگه که بنده های حقیقی ما کی هستن؟ کسانی که عبادت میکنن خالق متعال، یذکرون الله قیاما، در حالت قیام، و قعودا، و در حالت قعده، و علی جنوبهم، و بر پهلوهای خود خفته، و یتفکرون فی خلق السماوات والارض، و اینا تفکر میکنن در خلقت آسمان ها و زمین. یعنی خود فکر انسان وقتی که یک انسان مسلمان به خالق متعال عبادت میکنه، یکی از عبادت های خالق متعال چی هست؟ یکی از عبادت های خالق متعال امی هست که این انسان بنده فکر میکنه در عظمت خالق متعال. اگر مثلا چه قسم سوال میکنه انسان مثلا من از خود سوال میکنم که ای پروردگار متعال، تو ذات حکیم هستیم، چرا برای من ابرو دادی؟ وقتی من فکر میکنم سر ابروی خود، میبینم که اگر ابرو نمی بود عرقای من سر میکرد، کل ازی بالای چشمای من میامد. پس چشمای من حتما روزی از روزها از بین میرفت. پس من خالق دارم حکیم و خالق دارم مهربان. هم بالای من مهربان است، برای من چشم داده، هم با حکمت است بالای چشم من ابروها را گذاشته تا عرقها را به طرف این طرف و این طرف دور بکنه و عرق داخل چشم من نشود. خالق رحیم است، برای من چشم داده، مهربان است از مهربانی خود. لکن این چشم در یک چکوری داخل چشم گذاشته. چرا؟ به خاطر ازی که اگر این چشم بیرون می بود
در اینجا می بود یک روز تکر میکردم در یک دیوال، یک دفعه می آمدم صبحکی که یک چراغ مگل است. پس خالق مهربان است. برای من چی داده؟ برای من چشم داده، لکن با حکمت خود این چشم را در کجا گذاشته؟ در داخل یک کاسه در یک جای گذاشته که اگر چند دفعه سرم در یک جای تکر کنه، شاید آینکم بشکنه، شاید مثلا پیشانی موگار شوه، لکن چشم من سالم بانه. در بین چشم من چرا آب شور است؟ به خاطر از اینکه خالق مهربان است که با مهربانی خود برای من چشم داده، لکن برای محافظت از این چشم با حکمت خود آب شور را در داخل چشم گذاشته که این آب شور آنتی بیوتیک داره، بنابراین چشم من چی نمیشه؟ آسیبی نمیبینه. به این شکل است که اگر یک انسان فکر میکنه که خالق متعال برای من دو چشم داده، باز او وقت این انسان شکر خالق متعال میکنه. آن کس که تو را شناخت جان را چی کند؟ فرزند و عیال و خانمان را چی کند؟ دیوانه کنی هر دو جهانش بخشی، دیوانه تو هر دو جهان را چی کند؟ یک روز یک دکتر طب بود، دکتر طب بسیار نماز به بسیار صدق و اخلاص خواند. من تعجب کردم که سبحان الله، توی دکتر طب هستی که از مکده این نماز خدا بسیار خوبتر خواند. من نماز ما تیز خواندم، لکن او با بسیار عاجزی، با بسیار تواضع، با بسیار آرامش نماز خدا خواند. برای من سوال پیدا شد که چطور یک دکتر طب این قسم نماز میخونه؟ این دکتر طب پرسانش کردم، دکتر صاحب شما اینقدر مخلصانه عبادت میکنین، اینقدر صادقانه عبادت میکنین، میشه علت از عبادتانه برای من بگین؟ او دکتر گفت بله استاد. علتش این بود که یک بچه جوان گفت پیش من در شفاخانه، گفتن بودیم که یک بچه جوان آوردن. این بچه جوان خوب اندام قوی داشت، خوب سپورت کرده بود، خوب بازوهای قوی داشت، خوب خوشقواره بود، خوب تنومند بود، لکن یک مشکل برش پیدا شده بود که اکسیژن نرمال تنفس کردن نمیتونست. بسیار وقت است بسیاری از جوانا بسیار غافل می باشند، فکر میکنه که والله ما تو قوی هستم. تو خود قوی هستی، اگر 5 دقیقه اکسیژن برات نرسه، باسته که چقدر کربن تولید میکنی. با جوانی خود فریب نخو. پس گفت این جوان برش چند دقیقه امی اکسیژن نرمال گفت ای گرفتن نمیتونست. گفت که آوردن در اینجا فامیل از اینکه آوردن، گفت جوان دیگه اما تو رنگش سیاه گشته و لوتک زده میره. خب ما چی کردیم؟ گفت اکسیژن بر از این نصب کردیم. ولی وقتی که دیدیم که این هنوز هم نرمال نیست و اکسیژن شفاخانه خلاص میشه، برش نسخه را نوشته کردیم که برادر شما باید بر از این چند روز 3-4 روز 1 هفته اکسیژن خریداری کنین. گفت یک انسان عادی در 24 ساعت 200 کیلوگرم اکسیژن نیاز داره و هر کیلوگرم اکسیژن $1 است. یعنی امی دکتر گفت این روزانه $200 گفت یا بر از امی جوان اکسیژن میخریدن. 1 روز 2 روز 3 روز بالاخره فامیل ازی آمدن بر ما گفتن که دکتر صاحب ما خود تباه شدیم، یه روز $200 اکسیژن خریدن خود نفس ما برآمد، بر ما مال نمان، زندگی نمان، ای تا با کی ما این کارا بکنیم؟ بالاخره میگه اونموج من متوجه شدم که ای خالق بی‌نیاز، ای خالق آسمان ها و زمین، ای خالق که تو بر ما روزانه فقط $200 در اکاونت نمبر ما فقط برای اکسیژن تو سند میکنی و برای ما اکسیژن رایگان تقدیم میکنی. از اونجا میگه به یادم آمد که آن کس که تو را شناخت جان را چی کند؟ فرزند و عیال و خانمان را چی کند؟ دیوانه کنی هر دو جهانش بخشی، دیوانه تو هر دو جهان را چی کند؟ پس با فهمیدن درست اونجا گفت باز من فهمیدم که واقعا این خالق مهربان است و باید بر از او بسیار مخلصانه عبادت بکنم. دوستان عزیز یک وقفه داریم که بعد از وقفه باز هم در خدمت شما حاضر میشیم.
دوستان عزیز و گرانقدر علاقمندای عزیز برنامه 1400 سال، بازم خوشحال هستیم که در خدمت شما دوستان و عزیزان قرار داریم. موضوع امشب ما عبادت است. عبادت آغاز کردیم از عبادت فکری. عبادت فکری چی هست؟ که ما در خلقت آسمان ها و زمین فکر بکنیم، درباره وجود خود فکر بکنیم. وقتی درباره کل از اینا فکر بکنیم، واقعا ما خالق متعال عبادت کردیم. ذات را عبادت کردیم که برای ما این اعضای بدن داده و وقتی که این اعضای بدن برای ما داده، این خالق مهربان است که برای ما این اعضای بدن هر کدامش در حقیقت یک نعمت الهی است، یک امانت الهی است که خالق متعال این را برای ما داده که اگر درباره هر کدامش فکر بکنیم، باز ما میتونیم که من حیث یک انسان مسلمان واقعی ما و شما در جامعه باشیم. دوستان عزیز و گرانقدر بینندگان عزیز برنامه 1400 سال، یکی از عبادت‌های اسلامی عبادت فکری هست که انسان مسلمان درباره وجود خود فکر بکنه، درباره اعضای بدن خود فکر بکنه. اگر انگشتای ما قاط نمیشد، یعنی کامپیوتر حال برآمده، خالق متعال از آغاز خلقت انسان بر انسان 10 انگشت داده و من میتونم بالای کامپیوتر خود در لپتاپ خود با 10 انگشت خود آنچه که در سایم است کل از ما دبین زور چی کنم ثبت بکنم در کامپیوتر. پس خالق متعال هر قسمت وجود داره که شما فکر بکنین، حتی کف دست با پشت دست فرق میکنه. کف دست یک قسم پوست داره و پشت دست دیگه قسم پوست داره. اگر این پوست پشت دست در کف دست می بود، ما شما یک روز کار میکردیم، یا یک گلکار یا یک مزدورکار یا یک کار را میکردیم، دستت کلش میشد. لکن خالق متعال حتی کف دست انسان و پشت دست انسان پوستش نوعیتش تغییر داده تا که انسان نرمال کار کرده بتونه. مقاومت از کف دست و روی دست یا کس ببینید شما مقاومت از بیشتر است از پشت دست کردن. هر کدام از که انسان فکر میکنه کل از این نعمت های خالق متعال است و شکر از این نعمت ها وقت شکر از این نعمت ها ادا میشه که امی نعمت ها را ما در عبادت خالق متعال صرف بکنیم. یعنی دست چشم ما مطابق حکم الله در عبادت الله باشه، دست ما مطابق حکم الله در عبادت الله باشه، گوش ما مطابق حکم الله در عبادت الله باشه، زبان ما مطابق حکم الله در عبادت الله باشه، پای ما و قلب ما و هوش ما و فکر ما و کل از این خاطر ما در هر رکعت نماز به خالق متعال چی میکنیم؟ به خالق متعال میگیم که پروردگارا ایاک نعبد، خاص تو را عبادت میکنیم، و ایاک نستعین، و خاص از تو استعانت میخوایم. دوستای عزیز، عبادت آنچه هست که در قرآن عظیم الشان و در احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم ثابت باشه. پس آنچه که ما او را عبادت میگیم امی هست که در قرآن و در سنت ثابت باشه. پس وقتی که کلمه میخوانیم در کلمه خود 3 تعهد میکنیم. یک تعهد میکنیم که پروردگارا بغیر از تو کسی دیگر ما عبادت نمیکنم. دوم تعهد میکنیم که پروردگارا بغیر از ذات تو حکم هیچ کس دیگه را بالای خود تطبیق نمیکنم. و سوم تعهد ای است که پروردگارا ذات تو را و عبادت تو را و احکام تو را مطابق روش و طریقه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم تطبیق میکنیم. حالا فرصت میتیم بر شما اگر کدام یکی از دوستای ما سوال داشته باشن بفرمایید برادر. مایک بتین برش. به نام خالق یکتا، سوال اصلی در مورد مبنای عبادت در ذهن از ما گشته ای است که اصلا چرا عبادت باید بکنیم و چرا عبد باید بود؟ چرا بنده باشیم؟ چرا باید آزاد نباشیم؟ چه مشکلی داره اگر عبادت نکنیم؟ تشکر است. تشکر از شما. خب بعضی کسا فکر میکنه که اگر ما عبادت نکنم ما آزاد هستم. اما ما میخوایم براتون بگویم که اگر عبادت میکنی حکم الله را تطبیق نکنی، حکم کی را سر تطبیق میکنی؟ سوال از شما. اگر مثلا در عبادت حکم الله را تطبیق میکنی، اگر عبادت نکنی حکم الله را سر تطبیق نکنی، حتما باید حکم یک کس را چی کنی؟ تطبیق شود. او حکم کی خواد بود؟ خب بالفطره انسان قسم آفریده شده که بالاخره به یک جای به یک نقطه وصل باشه. مثلا خب ما به عقل خود اتکا میکردم، به طبیعت اتکا میکردم و خدای را مثلا نمیشناختم و مثلا فکر او را عبادت نمیکردم. من طبیعت عبادت میکردم. طبیعت عبادت میکردی؟ بله. عقل خود عبادت در اینجا باز هم آزاد نشدی، پس غلام طبیعت شدی. دوستای عزیز یک وقفه داریم، بعد از وقفه بازم در خدمت شما حاضر میشیم.
دوستان عزیز و گرانقدر علاقمندای عزیز برنامه 1400 سال، بازم خوشحال هستیم که در خدمت شما دوستان و عزیزان قرار داریم. موضوع امشب ما عبادت است. ببینید امو آیت قرآن میگه افرأیت من اتخذ الهه هوا، میگه آیا ندیدین کسی را که معبود خود خواسته های نفسی خود گرفت؟ چی معنی خواسته های نفسی خود گرفت؟ انال انسان، چون من انسان هستم و من مخلوق هستم، من به یک شکل از اشکال باید یک قانون بالای خود تطبیق بکنم. مثلا چشم ما باید چی قسم کار بکنم و من زندگی خود چی قسم عیار بسازم. انال وقتی که عبادت خالق متعال نکردیم و احکام خالق متعال سر خود تطبیق نکردیم، مجبور میشیم که یک حکم دیگی که شما گفتین یا طبیعت و بسیاری وقتا خواسته های نفسی است. از این خاطر من یک روز دیگه هم اینجا در یک برنامه یک شعر خواندم که میگه سلطان محمود که این طرفه حکایت است بنگر، روز ز قضا مگر سکندر، میرفت و هم از سپاه با او، آن حشمت و ملک و جا با او. باز بالاخره میره و در یک جای یک ریش سفید شیشته و بالاخره او ریش سفید برش میگه که تو چرا بر من احترام نکردی؟ آخر نه سکندر است نامم. باز برش میگه که دانی که منم به بخت پیروز، فرق همه عالم هستم امروز. دیگه توصیفای خودم میکنن. بالاخره میگه پیر از سر شغل بانگ برزد، گفت این همه نیم جو نیرزد، نه فرق و نروی عالمی تو، یک دانه ز کشت آدمی تو. باز او برشته که چه قسم یک درس میگه دو بنده من که حرص و آزن. متوجه هستین؟ شما ماشاءالله معلوم میشه که در ادبیات هم خوب هستین. میگه دو بنده من که حرص و آزن. حرص در مربوط نفس است، خواسته ها. آز امو خواسته ها و تقاضاهای نفس است. این مرد پیر چی میگه؟ میگه این حرص و آز که است، این هر دوش ما غلام خود ساختیم. دو بنده من که حرص و آزن، بر تو همه عمر سرفرازن. یعنی او دو تایی را که ما بنده ساختیم، تو بنده از او هستی. متوجه هستی؟ تو بنده از او شدی، تو آزاد نیستی. در حقیقت کسی که میگه من عبادت خالق نمیکنم آزاد هستم، آزاد نیست. او آزاد نیست، بلکه غلام چی است؟ غلام نفس خود است. برش میگه که دو بنده من که حرص و آزن، بر تو همه عمر سرفرازن. با من چی برابری کنی تو؟ چون بنده منی تو. متوجه شدین؟ اینال اگر یک کسی بندگی الله را نکنه، بنده میشه. او چی هست؟ نفس خودش بنده است، این بندگی نفس خدا میکنه، غلامی نفس خدا میکنه. پس ما وقت خالق متعال عبادت میکنیم، حکم الله را سر خود تطبیق میکنیم، بندگی الله را میکنیم. وقتی که بندگی الله را کردی، از بندگی مخلوق خلاص میشی، آزاد هستی. در بین انسان ها تو یک انسان آزاد هستی. اما اگر بندگی الله را نکردی، مجبور هستی بندگی یک مخلوق دیگر را بکنی. حتی همین کمونیست‌ها یک وقت میگفتن، در شوروی میگفتن ما خدا را قبول نداریم، ما عبادت خالق نمیکنیم. باز چی میگفتن؟ برای استالین میگفتن ای مرد گرجستانی، تو هستی که برای ما غذا میتی، تو هستی که ما را روزی میتی. پس خود بنده کی ساخته بودن؟ بنده استالین ساخته بودن. تشکر است. استاد عزیز اگر اجازه بدین یک سوال دیگر رو بکنم. اگر که نه وقت نیست که خداوند جل جلاله در قرآن میگه که لما خلقت الانس والجن و ما خلقت الانس والجن الا لیعبدون. ما خلق نکردیم انس و جن مگر برای عبادت، به خاطر عبادت. خب منظور از خود کلمه عبادت در اینجا چی است؟ آیا همان قیام و قعود نمازهای ما است فقط خلاصه میشه، یا نه منظور از عبادت کار و تلاش باشه، منظور از عبادت خیر و نیکی باشه، یا هر موضوع دیگه؟ تشکر. اینا لطر از خود در اسلام که است. در اسلام میگه یک عالم مسلمان یک کسی پرسان کرد، یک نصرانی بود، یک یهودی بود، یک عالم مسلمان بود. نصرانی رو پرسان کرد شما چه وقت عبادت میکنید؟ گفت ما روزای یک شنبه. یهود پرسان کرد شما چه وقت عبادت میکنید؟ گفت ما روزای شنبه. مسلمان پرسان کرد گفت شما چه وقت عبادت میکنید؟ گفت ما 24 ساعت عبادت میکنیم.
گفت 24 ساعت عبادت میکنیم، پس شما خو نمیکنین؟ گفت ما خو خودم به طریقه رسول الله صلی الله علیه و میکنیم، اما خو ما در عبادت ما حساب میشه. بنابراین در اسلام کار عبادت است، زحمت کشی عبادت است. تبسمک فی وجه اخیک صدقه، وقتی که امرای یک دوست با تبسم با پیشانی باز ملاقات میکنی، این هم عبادت است. وقتی که تو فکر میکنی، این عبادت است. درس میخوانی، تعلیم میکنی، ساینس میخوانی، ریاضی میخوانی، فیزیک میخوانی، دکتر میشی، انجینیر میشه، کل از در چیش حساب میشن؟ کلش در جمله عبادت است. از این خاطر ما مسلمان ها اگر قدم میمانیم، این در عبادت است. اینمی که ما و شما در این برنامه ششم احکام الله را میفهمیم، تعلیم و تربیه هست، اینمی هم عبادت است. پس تمام از اینا عبادت است. دوستان عزیز و گرانقدر، عبادت در اسلام محدود نیست، بلکه عبادت بسیار زیاد است. الایمان و بدون و سبعون شعبتن. رسول اکرم صلی الله علیه و میگه که ایمان 70 و چند بخش داره، یعنی عبادت های زیاد داره. هر حرکت انسان، هر عضوی که مثبت استفاده میکنی در عبادت خالق متعال است. حرکت های شما عبادت است، سجده تان عبادت است، اخلاق خوش در خانواده تان، با خانمتان، با اولادایتان، با تبسم و با زندگی خوش، با محبت، نفقه حلال برشان پیدا میکنین، کل از اینا عبادت است. دوستان عزیز، این بود برنامه امروزی 1400 سال. تا برنامه بعدی که باز هم در خدمت شما دوستان عزیز و گرانقدر قرار میگیریم، شما را به خالق متعال میسپاریم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان عزیز و گرانقدر، بیننده های عزیز برنامه 1400 سال، علاقمندان عزیز برنامه خاص و ویژه‌ای که درباره دو کتاب قرآن و بایبل. بحث امروز ما سر مقایسه هست بین قرآن عظیم شان و بایبل. شما دوستان عزیز خوش آمدید میگم و تشکر میکنم که برنامه خودتان با بسیار دقت منتظر هستین که چه وقت شروع میشه و من میفهم که کلتان منتظر از هستین که چه وقت برنامه شروع میشه و تا ای که از این برنامه استفاده بکنیم. دوستان عزیز و جوانان گرانقدری که در تالار قرار دارین، بین امشب بیاین که شب با مقایسه بین قرآن عظیم شان و این کتاب خدمت شما دوستا با گفتن بسم الله الرحمن الرحیم، الحمدلله و الصلاة و السلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم شروع بکنیم. دوستان عزیز، ما مسلمان ها ادبی که خالق متعال بر ما داده، ما کتابشان در نمیتیم، اما اونا کتاب ما را در میتن. ما چالش میتونم به او کشیشی که در امریکا شیشته برش میگم که اگر تو یک انسان متمدن هستی، if you have truly civilization, come to Afghanistan. بیا به افغانستان and translate your book. بیا برای ما ترجمه بکن کتابت و تشریح بکن. ساختاندن کتاب ای تمدن نیست. The born of book is not civilization. ساختاندن کتاب civilization و تمدن نیست. تمدنی است که دو انسان دانشمند، تو بیا ممثل نصرانیت شو، تو باید دینت برای ما تشریح بکنی و ما ممثل اسلام میشیم. بگی یک جرأت بکو برای ما یک ویزا و تکت بده، من میام در امریکا و به همراه تو در باره جرا بحث میکنم. امی کتاب خودت و سند کتاب خودت. اونا فکر میکنن ما مردم افغانستان از کتابایشان بیخبر هستیم، جوانای ما بیخبر هستن، از اعتقاداتشان بیخبر هستیم. درست است مردم افغانستان غریب هستن، درست است مردم افغانستان بیچاره هستن. میتونی بعضی مردم ها را از فقر و از بیچارگیش و از مهاجرتش استفاده کرده و الحلیب و تحت الصلیب بسازی، یعنی شیر در زیر صلیب بر مردم تقدیم بکنی. اما این تمدن نیست. ما از ضعف و بیچارگی و فقر کس استفاده نمی کنیم، بلکه اگر استفاده می کنیم از عقل و مغز و از کتاب خود استفاده می کنیم. از این خاطر ما در برنامه های 1400 سال این کتاب آوردیم تا مقایسه بکنیم. اول
وقتی من قرآن عظیم الشان میخوانم، در قرآن عظیم الشان خالق متعال بر ما خدا چه قسم معرفی میکنه. سبحان الله، ما و شما ببینیم که در قرآن عظیم الشان خالق متعال خدا به شکل معرفی میکنه که هو الله الذی، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، هو الله الذی لا اله الا هو. او خالق شأن ای است که او الله الذی ذاتی هست، یعنی خالق آسمان ها ذاتی هست که لا اله، نیست هیچ کسی که ذات از او عبادت شود و حکم از او تطبیق شود الا هو، مگر او. الملک، القدوس، السلام، المؤمن، المهيمن، العزيز، الجبار، المتكبر، سبحان الله عما یشرکون. الله با این صفات خود که صفات بسیار عالی داره، هو الله الخالق، او الله خلق کننده هست، البارئ، المصور، له الاسماء الحسنى، یسبح له ما فی السماوات والارض. معرفی میکنه که او خالق ذاتی است که آسمان ها و زمین و آنچه که در آسمان و زمین هستند بر از او تسبیح میگن، بر از او سجده میکنن. و هو العزیز، او خالق غالب است، الحکیم، با حکمت است. سبحان الله، این قرآن عظیم الشان است که خالق متعال بر ما معرفی میکنه. یک وقفه داریم، بعد از وقفه بازم خدمت شما دوستان عزیز حاضر میشیم و با ما باشین. دوستان عزیز و گرانقدر برنامه 1400 سال، بایبل چی میکنه؟ بایبل چی میکنه؟ بایبل برای ما معرفی میکنه که یکی از جوانان میشه بیاین اینجا، بیاین بفرمایین، بیاین بخوانین. در اینجا چند مطلب است. مایک برشان، مایک بگیرین. در اینجا برادر محترم در اینجا درباره خلقت و آفرینش آسمان و زمین اینجا بحث میکنه و در خلقت آسمان و زمین اینجا میگه که از اینجا شما بخوانین، مایک بلند بگیرین. پس خداوند خدا آدم را گرفت و او را در باغ عدن گذاشت تا کار آن را بکند و آن را محافظت نماید. و خداوند خدا آدم را امر فرمود، گفت از همه درختان باغ بی ممانعت بخور، اما از درخت معرفت نیک و بد زنهار نخوری، زیرا روزی که از آن خوردی هر آینه خواهی مرد. دو نقطه اینجا بحث میکنیم. در یک نقطهش میگه که برای آدم و حوا گفت که شما در این جنت باشین، از درخت معرفت نیک و بد زنهار نخوری. یعنی معنایش این است که خالق متعال نمیخواست که انسان معرفت داشته باشه. خواندن نه؟ بله بله. جاهل باید بانه. جاهل باید بانه. و اگر خوردی چی میشی؟ میمیری. در پسانتر ازی باز میگه که اینجا را بخونین که وقتی باز میخوره از این قسمت شروع کنه و گفت خب گناه آدم و حوا بخونین. عنوانی است تحت عنوان گناه آدم و حوا. و ما را از همه حیوانات صحرا و مار از همه حیوانات صحرا که خداوند خدا ساخته بود هوشیارتر بود. بله. و به زن گفت آیا خدا حقیقتاً گفته است که از همه درختان باغ نخورید؟
زن به مار گفت از میوه درختان باغ میخوریم، لیکن از میوه درختی که در وسط باغ است خدا گفت از آن مخورید و آن را لمس مکنید مبادا بمیرید. مار به زن گفت یک دقیقه صبر کنید. بیاین طرف. در اینجا شما متوجه هستین یک نقطه بسیار جالب چی است اینجا؟ یک نقطه جالبی که در اینجا هست و این است که میخواین در این قسمت ملامتی را که از جنت برآمدن ملامتی را سر زن پرتن و باز میگه ما حقوق زن بسیار زیاد داریم. حالا شما سوال کنین که مار میایه، منظورش البته می است که مار به شکل شیطان مار است یا چطور است، میگه این میایه پیش زن و زن میگه چی میگه؟ بخونین اینجا میگه که در خدا گفت مار به زن گفت هر آینه نخواهید مرد. میگه مار برازی گفت که نه نمیموری. وقتی که خداوند بر تو گفته که اگه این میوه را بخوری میموری، نه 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 این گپ چی است؟ درست نیست، تو نمیموری. خب بلکه خدا میداند در روزی که از آن بخورید چشمان شما باز شود و مانند خدا عارف و نیک و بد خواهید بود. اینه میگه خداوند میگه که اگر شما از این درخت بخورین در حقیقت شما چی پیدا میکنین؟ علم و معرفت پیدا میکنین. یعنی اینجا شیطان نسبت به خالق متعال بر انسانها برای چی معرفی میکنن؟ خوبتر معرفی میکنن. یعنی العیاذ بالله خالق متعال متهم به دروغ میکنه که العیاذ بالله خالق متعال دروغ گفت که اگر شما بخورین چی میشین؟ عارف نیک و بد. عارف نیک و بد میشین. خالق شما هم چشمی داره، شما خالق نمیخواد که شما حق بفهمین. خب بالاخره ادامش و چون زن دید که آن درخت برای خوراک نیکوست و به نظر خوشنما و درخت دلپذیر و دانش افزا، پس از میوهش گرفته بخورد و به شوهر خود نیز داد. اینجا ملامتی سر کی آمد؟ این خانم خود چی کرد؟ خانم خورد و بر شوهر خود از همین خاطر اونا عقیده دارن که زن لعنت شده. خوب بخواین این کتابه. وقتی که میگه که ما حقوق زن مراعات میکنیم، چه قسم حقوق زن مراعات میکنیم؟ قرآن عظیم الشان چی میگه؟ قرآن عظیم الشان درباره چی میگه که و اذ قال ربک للملائکه انی جاعل فی الارض خلیفه، ما میخوایم در زمین خلیفه. بالاخره وقتی که میگه که برای آدم علیه السلام و بی حوا گفت که در جنت سکونت بکنن و اینا رفتن در جنت سکونت کردن، پس اینا را الله میگه فازلهم الشیطان، اردوی از اینا را کی لغزان؟ شیطان. قرآن عظیم شان میگه که نه زن ملامت بود نه آدم، اردویشان کی لغزش داد؟ شیطان. در قرآن شیطان هم میگن و اینا چی گفتن؟ خودت خواندی؟ اینا خدا را میگه فریب، خدا اینا را فریب دادن در حقیقت. اول ورود فریب میگه که یا باید معرفت حق بد نباشه. باز وقتی که این مار آمد کی را گپ داد؟ اول زن گپ داد. زن چی کرد اینجا؟ بخونین. و چون زن دید که آن درخت برای خوراک نیکوست و به نظر خوشنما و درخت دلپذیر و دانش افزا، پس از میوهش گرفته بخورد و به شوهر خود نیز خوراند. خب کی ملامت شد اینجا؟ اینجا زن ملامت شد. قرآن چی میگه؟ فازلهم الشیطان، اردوی از اینا را کی فریب داد؟ کی لغزان داد؟ شیطان. ملامت شیطان است. اما در این چه در کتاب ازیان زن است و در پالوی از خالق متعال که نمیخواد که معرفت نیک حق و بد. دوستان عزیز یک وقفه کوتاه داریم، بعد از وقفه بازم در خدمت شما با مقایسه بین قرآن و بایبل ان شاء الله در خدمتتان قرار خواهد گرفتیم. با ما باشین. دوستان عزیز و گرانقدر برنامه 1400 سال، لحظات خوش است در ماه مبارک رمضان، روزی که ما به خاطر خالق متعال روزه گرفتیم و شب از کتاب خالق متعال دفاع میکنیم، کتابی که کتاب حق است و تحریف و تغییر در اون آمده و در مقابل ازو کتاب منسوخی که در او تحریفات زیادی هست که هم تهمت از بالای خالق متعال، هم تهمت از بالای پیغمبر الهی، هم تهمت از بالای زن و گپای ناسزایی که گفته میشه. خوب از برادر محترم ما کمی پیشتر برن و بخوان که چی میگن. ادامهش است از بند هفتم. آنگاه چشمان هر دویشان باز شد. یعنی خالق متعال نمیخواست که چشم انسان ها باز شود، نمیخواست. العیاذ بالله، العیاذ بالله. به این خاطر میگه وقتی که ایره خوردن از این میوه که الله گفته بود نخورین، چشمای زیاد چی شد؟ باز شد. یعنی سبحان الله، یعنی به این اندازه مشکلات. بفرمایید. آنگاه چشمای هر دویشان باز شد و فهمیدند که عریانند.
این آل ایواز معرفت برشان حاصل شد. صحیح است؟ خب بفرمایید. و فهمیدند که اوریانند، پس برگهای انجیر به هم دوخته سترها برای خیشتن ساختند. خب پیش برید نماتون. و آواز خداوند خدا را شنیدند که در هنگام وزیدن نسیم نهار در باغ می خرامید و آدم و زنش خیشتن را از حضور خداوند خدا در میان درختان باغ پنهان کردند. خب یا خدا پنهان کردند. پیش برید. و خداوند خدا آدم را ندا در داد و گفت کجا هستی؟ کدام قسمت است؟ خب آل سبحان الله، خالق متعال خالق از دو تا بنده داره در کتاب ازیا. در قرآن عظیم شان ما و شما چی میگن؟ حال میگه خداوند آمد و برازی گفت که کجا هستین، یعنی او خدا پت کرده دیده نمیتونه. در حالی که لقمان حکیم در سوره لقمان چی میگه؟ لقمان حکیم در سوره لقمان برای بچه خود لقمان چی میگه؟ از زبان لقمان الله متعال میگه که یا بنیه، لقمان برای بچه خود میگه که یا بنیه، ای پسرک ما، پسرک من، یا بنیه انها ان تک مثقال حبه من خردل، ای بچه من اگر یک چیزی به اندازه مثقال ذره، یک دانه خردل که به اندازه یک اسفند است، به او اندازه تو عمل داشته باشی، فتکن فی صخره، در یک سنگ بزرگ باشد، او فی السماوات، یا در آسمان ها باشد، او فی الارض، یا در زمین باشد، یأتی به الله، الله او را آشکار میکنه. یعنی خالق هست که ولو که یک مرچک سیاه در یک تخته سنگ سیاه در شب تاریک در یک جای باشه، الله او را میبینه. لکن اینجا اینا خالق متعال چه قسم معرفی میکنن؟ معرفی میکنن که آل با او بزرگی شما در بین برگا و درختها خدا پت کرده و خالق متعال نمیتونه. این کتابی است که او مردم شما را دعوت میکنن به طرف ازی. کدام انسان است که کمک زری معقولیت داشته باشه به تو کتاب رو بیارن، بغیر از این کسی که به خاطر پیسه، به خاطر ویزا، به خاطر چیز میگه، به خاطر چی؟ به خاطر از این گپا میرن به این کتاب تسلیم میشن. بخوانین. و خداوند خدا آدم را ندا در داد و گفت کجا هستی؟ گفت چون آوازت را در باغ شنیدم ترسان گشتم، زیرا که اوریانم، پس خود را پنهان کردم. گفت که تو را آگاه نید که اوریانی، آیا از آن درختی که تو را قدغن کردم که از آن نخوری خوردی؟ تابال نمیفهمم. از پیش پرسان میکنه آیا از درختی که تو را منع کرده بودم که نخوری خوردی؟ متوجه شدین؟ صحیح نه؟ این خالقی که عالم الغیب و شهاده هست، او خالق چه قسم معرفی میکنه؟ سبحان الله. آدم گفت این زنی که قرین من ساختی وی از میوه درخت به من داد که خوردم. پس خداوند خدا به زن گفت این چه کار است که کردی؟ زن گفت مار مرا اغوا نمود که خوردم. این حقوق زن، این حقوق زن که زن ات جاهل قرار میده که یک مارکی رو چی میکنه؟ بازی میده. میگه مار مرا بازی داد. خب پس دوستای عزیز به این شکل شما که هر قدر پیش برین، پس چیز بخورم این پیش سرشان بخورم که چی میگه؟ پس خداوند خدا به مار گفت چون که این کار کردی از جمیع بهایم و از همه حیوانات صحرا ملعون تر هستی، بر شکمت راهی خواهد رفت و تمام ایام عمرت خاک خواهی خورد. این سرمار بیچاره هم تومت کردن، سرمار بیچاره هم تومت کردن. خب به هر صورت از اینکه برادرای محترم، خواهرای عزیز، وقتی که پیش میریم، خب اینجا و به زن گفت، دیره بخوان که برای زنها چی پیام داره؟ بند ششم میگه و به زن گفت علم و حمل تو را بسیار افزون گردانم. نه یعنی درد تو را بسیار زیاد میکنم. با علم فرزندان خواهی زایید و اشتیاق تو به شوهرت خواهد بود و او بر تو حکمرانی خواهد کرد. نه پس زن نگفت که تو درد میبینی، یعنی زن بیچاره در حالی که در اسلام وقتی که یک زن با شخصیت بسیار عالی هست و در قرآن برای ما شخصیت زن نشان میده که ضرب الله مثلا للذین آمنوا امرأة فرعون. ای مردای مسلمان، ای زنای مسلمان، مثال شما و الگوی شما برای شما من حیث یک شخصیت عالی کی است؟ خانم فرعون است و یک دختر است که بیبی مریم است و مریم ابنت عمران التي احسنت فرجها.
قرآن برای ما دو زن هم من حیث الگو نشان میده و این میگه که این زن بیچاره چی کرد؟ میگه این زن گفتیم که به خاطر که مادرتان این جزا را این کار کرد شما کلتان در وادی ولادت اطفال چی شوین؟ خوب درد ببینین، خوب سختی را ببینین و به این شکل چی کردن و به این شکل اینی مشکلات. تشکر میکنم از برادر محترم که تا به این لحظه همراه ما بودن. تشکر از شما و اگر دوستای ما سوال داشته باشه برشان مایک بتین که سوالاتشان هم بگیریم ببینیم که دوستای ما چی نظر دارن. بفرمایید. به نام خدا سلام خدا خدمت شما تقدیم میکنم استاد بزرگوار و بعداً به بیننده چینل یک. و علیکم السلام. سوال ما است که آیا انجیل کلام خدا نیست؟ اگر است چرا منسوخ باشد؟ بله، انجیل کلام الله بود در زمانی که الله انجیل اصلی را بالای عیسی علیه السلام فرستاده بود و تورات اصلی را بالای موسی علیه السلام. چون وقتی از اینا پوره شد الله سبحانه و تعالی اینا را منسوخ کرد. مثل چی؟ مثلا شما اگر برین ببینین 50 سال پیش یا یک قرن پیش وقتی که 80 سال پیش پانتون کابل یا یک قرن پیش تأسیس شد 4-5 فاکولته و 4-5 دانشکده داشت. اینال قانونی که او وقت ساخته بود برای از امو وقت به مو عصر کفایت میکرد. اما حالا که وقتی که این دانشگاه کابل با این بزرگی خود مثلا آل فعلا چی میکنه پس 20 پانزه داره. آل پانتون کابل قوانین او قانون نمیتونه که جوابگوی امروزی از او باشه. دوستان عزیزی بود برنامه امشب 1400 سال. تا برنامه بعدی که باز هم در خدمت شما دوستان عزیز قرار میگیریم شما را به خالق متعال میسپاریم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان عزیز و گرانقدر بیننده های عزیز برنامه 1400 سال، علاقمندان عزیز برنامه خاص و ویژه‌ای که درباره دو کتاب قرآن و بایبل. بحث امروز ما سر مقایسه هست بین قرآن عظیم شان و بایبل. شما دوستان عزیز خوش آمدید میگم و تشکر میکنم که برنامه خودتان با بسیار دقت منتظر هستین که چه وقت شروع میشه و من میفهم که کلتان منتظر هستین که چه وقت برنامه شروع میشه و تا ای که از این برنامه استفاده بکنیم. دوستان عزیز و جوانان گران قدری که در تالار قرار دارین، بین امشب بیاین که شب با مقایسه بین قرآن عظیم شان و این کتاب خدمت شما دوستا با گفتن بسم الله الرحمن الرحیم الحمدلله و الصلاة و السلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم شروع بکنیم. دوستای عزیز، ما مسلمان ها ادبی که خالق متعال بر ما داده ما کتابشان در نمیتیم اما اونا کتاب ما را در میتن. من چالش میتونم به او کشیشی که در امریکا شیشته برش میگم که اگر تو یک انسان متمدن هستی if you have truly civilization come to Afghanistan بیا به افغانستان and translate your book بیا برای ما ترجمه بکن کتابت و تشریح بکن. سوختاندن کتاب ای تمدن نیست. The burn of book is not civilization. سوختاندن کتاب civilization و تمدن نیست. تمدنی است که دو انسان دانشمند تو بیا ممثل نصرانیت شو، تو باید دینت برای ما تشریح بکنی و ما ممثل اسلام میشیم. بگی یک جرأت بکو برای ما یک ویزا و تکت بده، من میام در امریکا و به همراه تو در باره جرا بحث میکنم. امی کتاب خودت و سند کتاب خودت. اونا فکر میکنن ما مردم افغانستان از کتابایشان بیخبر هستیم، جوانای ما بیخبر هستن، از اعتقاداتشان بیخبر هستیم. درست است مردم افغانستان غریب هستن، درست است مردم افغانستان بیچاره هستن. میتونی بعض مردم ها را از فقر و از بیچارگیش و از مهاجرتش استفاده کرده و الحلیب و تحت الصلیب بسازی، یعنی شیر در زیر صلیب بر مردم تقدیم بکنی. اما این تمدن نیست. ما از ضعف و بیچارگی و فقر کس استفاده نمی کنیم، بلکه اگر استفاده می کنیم از عقل و مغز و از کتاب خود استفاده می کنیم. از این خاطر ما در برنامه های 1400 سال این کتاب آوردیم تا مقایسه بکنیم. اول
وقتی من قرآن عظیم الشان میخوانم، در قرآن عظیم الشان خالق متعال بر ما خدا چه قسم معرفی میکنه. سبحان الله، ما و شما ببینیم که در قرآن عظیم الشان خالق متعال خدا به شکل معرفی میکنه که هو الله الذی، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، هو الله الذی لا اله الا هو. او خالق شأن ای است که او الله الذی ذات هست، یعنی خالق آسمان ها ذاتی است که لا اله، نیست هیچ کسی که ذات از او عبادت شود و حکم از او تطبیق شود الا هو، مگر او. الملک، القدوس، السلام، المؤمن، المهيمن، العزيز، الجبار، المتكبر، سبحان الله عما یشرکون. الله با این صفات خود که صفات بسیار عالی داره، هو الله الخالق، او الله خلق کننده هست، البارئ، المصور، له الاسماء الحسنى، یسبح له ما فی السماوات والارض. معرفی میکنه که او خالق ذاتی است که آسمان ها و زمین و آنچه که در آسمان و زمین هستند بر از او تسبیح میگن، بر از او سجده میکنن. و هو العزیز، او خالق غالب است، الحکیم، با حکمت است. سبحان الله، این قرآن عظیم الشان است که خالق متعال بر ما معرفی میکنه. یک وقفه داریم، بعد از وقفه بازم خدمت شما دوستان عزیز حاضر میشیم و با ما باشین. دوستان عزیز و گرانقدر برنامه 1400 سال، باز هم خوشحال هستیم که در خدمت شما دوستان عزیز قرار داریم و برنامه بسیار ویژه و جالبی که مقایسه هست بین دو کتاب. دوستان عزیز، این مقایسه بین از دو کتاب یعنی بسیار وقت کار داره و کاش ات یک تلویزیون می بود که برای ما فرصت میداد که ما مثلا در 10 برنامه 20 برنامه بسیار مسائل ازیر سرش جر بحث بکنیم. امیدوار هستیم همین جر بحث امروزی ما یک مقدمه باشه برای یک برنامه تلویزیونی بسیار خوبه که این کتاب از صفحه به صفحه و نقطه به نقطهش خوانده شود و برای دوستان معرفی شود تا اگر کسی مسلمان می باشه با فهم مسلمان باشه و اگر کافر و نصرانی و کریستیان میشه حداقل بفهمه. یعنی او تو نافهمیده تو نشه که بیچاره نافهمیده در دوزخ بره. اگر در دوزخ هم میره اول بفهمه که مرا چی چیز در دوزخ برد و اگر مسلمان میشه و میخواد که واقعا مسلمان باشه این دو کتاب حداقل مطالعه بکنه و بفهمن. خب دوستان عزیز، بازم فرصت میتیم برای دوستایی که در تالار هستن کس سوال دیگه داشته باشن بفرمایید برادر. سلام خدمت استاد محترم و حاضرین در تالار و بینندگان عزیز. تشکر. سوال ما این بود که با وجودی که کشور ما اسلامیست امروزه در تمام ولایات ها که خدا شما گفتن که یک کتابای از کتاب مقدس یا بابل از ولایت کندوز بر شما رسیده، اگر یک کتاب از کتاب‌های مقدس به دسترس ما قرار بگیره و ما به مطالب از این قناعت کنم چی مشکلی ایجاد میشه؟ خب به مطالب از اینکه قناعت بکنی، مثلا به چی قناعت میکنی؟ مثلا خودت عقیده داری که خالق متعال ذاتش، قرآن عظیم الشان میگه خالق متعال ذاتش که عالم الغیب است. وقتی که عالم الغیب است هر امر خدا که کرده حالش و آیندهش و 100 سال بعدش و چندین قرن بعدش کلش میفهمه. حالا در این کتاب شما ببینید که وقتی در این کتاب میخوانیم چی است؟ مشکلاتی است که اگر شما در این کتاب چیز را بخوانین چیزی نیست که به نفع شما باشه. شما اگر بیاین همین متن برشان بخوانین، مثلا این برادر می و این متن میخوانه و شما فکر کنین که همین متن شما خواندین، ببینیم که برادر ما این متن نخواند، از این متن برادر محترم ما چی برداشت میکنن و باز میشه همین سوال شما را در خواندن همین متن جوابش باشه. برادر محترم اگر از این قسمت همین را بخواین. بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام خدمت بینندگان عزیز. و خداوند دید که شرارت انسان در زمین بسیار است. این سفر پیدایش است، بخش 6 و شماره 5
اینال اگر شما کدام وقت دیدین در اینترنت این کتاب بر شما رسید و هست در اینترنت در اینجا و ایره خواندین، امی قسمت شما سرش خوب غور بکنین و کدام کریستیان دیدین از پیشش پرسان کنین بگین امی جمله چی معنا میده. و خداوند دید که شرارت انسان در زمین بسیار است و هر تصور از خیالهای دل و دائما محض شرارت است. بند ششم است. و خداوند پشیمان شد که انسان را بر زمین ساخته بود. بس این جملهش شما خودتان تفسیر کنین. خواهید و خداوند بخوانین خوب دقیق باز خودتان تفسیر کنین. خوی معنی رو که باز بخواین نظر میرم و خداوند پشیمان شد که انسان را بر زمین ساخته بود، در صورتی که چنین نیست و خداوند در قرآن میفرماید که ما انسان را اشرف مخلوقات آفریدیم و وقتی که خداوند انسان را آفرید به خودش تبریک گفت و در اونجا فرمود که و تبارک الله احسن الخالقین، چون اونجا کسی نبود که با خدا تبریک بگه، خودش به خودش تبریک گفت. یعنی خالق متعال با برکت است، انسانی که احسن الله سبحانه و تعالی انسان لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم و انسان کرامت داد و لقد کرمنا بنی آدم و خالق خود معرفی کرد که ذات عالم الغیب است. مثلا مسئله پشیمانی، پشیمان کی میشه؟ پشیمان کسی میشه مثلا شما جوان هستین رفتین در یک جای یک دختر دیدین که 16 قسم آرایش کرده و چشمای خود رنگارنگ زده و بسیار چیز کردن، شاید یک 50 ساله بوده باشه، خدا برای شما 20 ساله جور کرده، شما رفتین سر از عاشق شدین و کمرای از ازدواج کردین، روزی که بعد از این شب عروسی تان که شد که خانم خیست و چهره خودش شش، دیدن که تذکرش سعی کردن که 50 ساله هست. این حال شما چی شدین؟ والا من 20 ساله 50 ساله را گرفت و مرا خوب بازی داد. شما پشیمان میشین. یک خانم که همراه یک مرد ازدواج میکنه، مرد از دور خود بسیار آرایش داده و ریش خود شپه تراش کرده و مویا 16 قسم رنگ کرده و دندانای ساختگی بر خود ساخته، این خانم بیچاره که از دوری رسل میکنه اوه چی جوان است و عکسای جوانی خود برازی روان میکنن، همراه ازی از طریق اینترنت ازدواج میکنن. دیگر روز که با همراه ازی مرد که ملاقات میکنه، دختر بیچاره 20 ساله هست، مرد 50 ساله را گرفته که کی هستی تو؟ میگه من شوهرت هستم. امو عکس مقبول امو قواره میگه آسه من هستم. وی میبینه که شوهرش تو کپک روان است. این حالی دختر چی میشه؟ پشیمان میشه. پشیمان کی میشه؟ یعنی کسی که علم نداره، دانش نداره، فهم درست نداره، از آینده خود خبر نداره، از این خاطر این دختر این پسر پشیمان میشه. اما وقتی که خالق متعال که عالم الغیب و شهاده هست، خالق است که آسمان و زمین خلق کرده، او چطور پشیمان میشه؟ سبحان الله. سعی کنین در اینجا باز از این کتاب هم میگه، دیدیم سوال برادر محترم برادر ما سوال میکنه، میگه اگه کتاب هم بخونم قناعت حاصل میکنه. و خداوند پشیمان شد که انسان را بر زمین ساخته بود و در دل خود محزون گشت. ایشا بخوان و در دل اموجه و امی عبارت تکمیل کنیم. و خداوند بله و خداوند از میگه بخواین و خداوند پشیمان شد که انسان را بر زمین ساخته بود و در دل خود محزون گشت. اینه محزون یعنی جگرخون شد. یعنی خالق متعال که عالم الغیب است، ذات کبریا است، هو الله الذی لا اله الا هو عالم الغیب و شهاده. او ذات محزون میشه، پشیمان میشه. کجای از کتاب قناعت یک انسان حاصل میکنه؟ دوستان عزیز تشکر میگم از برادر محترم. دوستان عزیز یک وقفه کوتاه داریم، بعد از وقفه بازم در خدمت شما با مقایسه بین قرآن و بایبل ان شاء الله در خدمتتان قرار خواهد گرفتیم. با ما باشین. دوستان عزیز و گرانقدر علاقمندای عزیز برنامه 1400 سال، بازم خوشحال هستیم که در خدمت شما دوستان و عزیزان قرار داریم. و اگر دوستای ما سوال داشته باشه برشان مایک بتین که سوالاتشان هم بگیریم ببینیم که دوستای ما چی نظر دارن. بفرمایید. به نام خدا، سلام خدا خدمت شما تقدیم میکنم استاد بزرگوار و بعداً به بیننده چینل یک. و علیکم السلام. سوال ما است که آیا انجیل کلام خدا نیست؟ اگر است چرا منسوخ باشد؟ بله، انجیل کلام الله بود در زمانی که الله انجیل اصلی را بالای عیسی علیه السلام فرستاده بود و تورات اصلی را بالای موسی علیه السلام. چون وقتی از اینا پوره شد، الله سبحانه و تعالی
اینا را منسوخ کرد. مثل چی؟ مثلا شما اگر برین ببینید 50 سال پیش یا یک قرن پیش، وقتی که 80 سال پیش پانتون کابل یا یک قرن پیش تأسیس شد، 4-5 فاکولته و 4-5 دانشکده داشت. اینال قانونی که او وقت ساخته بود برای از امو وقت به مو عصر کفایت میکرد. اما حالا که وقتی که این دانشگاه کابل با این بزرگی خود مثلا آل فعلا چی میکنن، پس 20 پانزه داره. آل پانتون کابل قوانین او قانون نمیتونه که جوابگوی امروزی از او باشه، و خصوصا اگر این پانتون به شکل بین المللی باشه و از دیگر کشورها هم بیاین اینجا درس بخوان. تا وقتی که پیغمبر برای بنی اسرائیل فرستاده شده بود، امی انجیل برای بنی اسرائیل کفایت میکرد. وقتی که پیغمبر آخری آمد که باید برای کل بشریت پیام برسانه، برای اروپایی و امریکایی و آسیایی، از این خاطر قرآن عظیم الشان آمد، قانون جدید الهی آمد و او قانون سابقه چی شد؟ منسوخ شد. همیشه قانون نو که میه، قانون سابقه را چی میکنه؟ نسخ میکنه. تشکر از شما. دیگه سوال بفرمایید. برادر استاد عزیز، عرض سلام و خسته باشید داریم خدمت شما. و ما یک سوال ما در مورد ای بود که آیا بایبل میتونه مثل قرآن شفا دهنده باشه و همچنان هدایتگر باشه و همچنان چالش بیته که بگویه بیارین مثل از این آیه، اگر تمام تعاون کننده هایتان، کمک کننده هایتان جز خدا بخواین؟ ما میخوایم که جواب از این پیش خودت باشه، چون خودت بایبل پیشتر خواندی. آیا با این کلامی که بود بتن مایک برشان، آیا با این کلامی که شما پیشتر خواندید، شاید این سوال شما وقتی نشه کرده بودین که نخوانده بودین، حالا که شما اینجا آمدین خواندید، نظرتان رو خودتان خب بدید. جالب برای ما امی بود، خیلی مزخرفات گفته بود در اونجا و این خواندن خندیم میامد. و آیا میتونه این چیزی که برای شما خودتان کلمه مزخرف و گفتین خنده‌آور است، میتونه برای شما اینمی کتابی که بر نظر شما تو مزخرف و خنده‌آور است، یعنی این جملاتش میگم، این جملاتش برای شما بسیار چی بود یا ناپسند بود، آیا میتونه با این جملات خود این شفا دهنده و یا هدایتگر باشه؟ این خاصیت نداره. نداشت نه. شما این سوالتان قبل از اینکه کتابو بخونید، قبل از اینکه طرح کرده بودیم، مال جوابش خودم اولا دیدم. دوستان عزیز، این کتاب دقیق مطالعه بکنین. ما مسلمان ها عقیده داریم که تورات کتاب الله بود، بالای موسی علیه السلام نازل شده بود، و انجیل کتاب الله بود، بالای عیسی علیه السلام نازل شده بود، و زبور کتاب الله بود، بالای داوود علیه السلام نازل شده بود. این کتاب ها کلشان کتاب های حق بودن، لکن مشکلی که در این کتاب ها آل فعلا است، این کتاب ها تحریف شدن. و یکی از قصه های شکوه را خب برادر خواندن، امی آخری قصه را من میخوانم، برنامه را ختم میکنیم. در این قصه جالب چی هسته؟ در یک قصه هست که میگه یعقوب علیه السلام العیاذ بالله، پروردگار متعال مرا عفو بکنه که من این کتاب را میخوانم، لکن من به خاطر مجبوریت میخوانم، به خاطر که مردم ماضی با خبر شوند، جوانای ما با خبر شوند، کسایی که مسافر میشن و میرن کشورهای اروپایی با خبر باشن که در این کتاب چی هست. اگر نه من کسی را نمیخواندم، چون کلش بیادبی است به خالق متعال، بیادبی است بر پیغمبران. در اینجا چی میگه؟ در اینجا در این قسمت میگه که العیاذ بالله یعقوب علیه السلام که خالق متعال کشتی گرفت. این سر کنید من براتون بخوانم. و یعقوب تنها ماند و مرد، خوب فکرتان بگیرین، در سفر پیدایش شماره 32، یعنی بخش 32 از شماره 22، من ایره 24 ایره میخوانم. و یعقوب تنها ماند و مرد با وی تا طلوع فجر کشتی میگرفت. همراهش یک مرد کشتی میگرفت. حالا ببینید مرد کی است؟ کشتی میگرفت. و چون او دید که بر وی غلبه نمییابد، همین مرد دید که سر یعقوب غلبه کرده نمیتونه، یعقوب زور است، العیاذ بالله، یعقوب سر از او چی است؟ زور است. خب باید کف ران یعقوب را لمس، خب غلبه نمییابد، کف ران یعقوب را لمس کرد و کف ران یعقوب در کشتی گرفتن با او فشرده شد. پس گفت مرا رها کن. حال دیگه یعقوب سر از او زور شد و در رانش هم البته دندان گرفت یا چی گرفت، به هر صورت بازو گفت که مرا چی کن. خب اینجا برای چی میگه؟ سبحان الله، میگه پس گفت مرا رها کن زیرا که فجر می شکافت، یعنی صبح میشه. گفت تا مرا برکت ندهی، میگه یعقوب رضی گفت که تا مرا برکت ندهی تو را رها نکنم. با وی گفت نام تو چیست؟ گفت یعقوب. گفت نام تو چیست؟ گفت یعقوب. گفت از این پس نام تو یعقوب خوانده نشود، بعد از این نام تو یعقوب نباشد بلکه اسرائیل. اینجا نامش چی مان؟
اسرائیل مان نام یعقوبه. خب زیرا که با خدا و با انسان مجاهده کردی و نصرت یافتی. با کی مجاهده کردی؟ العیاذ بالله با خدا مجاهده کردی و تو کامیاب شدی. از این خاطر تو اسرائیل باش. و یعقوب از او سوال کرده گفت مرا از نام خود آگاه ساز. خیر نام تو چی است؟ گفت چرا اسم مرا میپرسی؟ و او را در آنجا برکت داد و یعقوب آن مکان را فینیل نامیده. گفت زیرا خدا را روبرو دیدم. متوجه هستین؟ میگه نام از این منطقه رو فنیل ماندیم چرا که خدا را روبرو دیدم و جانم رستگار شد. بایبل سفر پیدایش شماره 32 و فصل 32 و از شماره 24 تا 31 اینی بود که من خدمت شما دوستا خواندم. اینا سبحان الله او خالق با عظمت میخیزن به امرای یک مخلوق کوچک. شما اگر ذره عقل انسان داشته باشه دمی تلسکوپ یا دمی تصاویر شما سهل کنین وقتی که زمین نشان میده و دیگه سیارات عطارد و مریخ و آفتاب رو نشان میده زمین به اندازه یک سر سوزن معلوم میشه در مقابل دیگه سیارات در مقابل کهکشان ها. و باز وقتی که شما ببینین انسان یک نفر از بین میلیون ها میلیاردها مخلوق یک مخلوق میخیزه که خالق متعال العیاذ بالله کشتی میگیره. اینی کل دلایل کس خوانده باشه برش ثابت میشه که این کتاب تحریف شده. در اینجا صفات الله و عظمت خالق متعال اینجا فراموش شده و خالق من حیث یک موجود بسیار ضعیف با بنده خود العیاذ بالله چی میکنه؟ این هیچ وقت نه عقل قبول میکنه و نه کتاب است. و ما الحمدلله ما مسلمان ها عقیده داریم که خالق متعال ذات است که الله لا اله الا هو الحی القیوم. الله ذات است که او ذات زنده هست و ذات است که بالای ما بسیار قدرت داره و هر لحظه که ما خواسته باشیم او خالق آسمان است، خالق زمین است، خالق کهکشان هاست، خالق تمام کائنات است و او خالق رب العالمین است. الله سبحانه و تعالی بر ما توفیق بده که حقایق ما درک بکنیم و با درک حقایق خود هم از این دسایس نجات بدیم و دیگه مسلمان ها را هم از این دسایس نجات بدیم و برای کسایی که به این کتاب ها باور دارن بر از اونها بگوییم که شما یک مرتبه را خوانین قرآن عظیم الشان بخوانین. ان شاء الله تعالی امیدوار هستیم روزی که بیرق اسلام در سر قصر سفید هم بالا شود و در سر قصر کرملین هم بیرق لا اله الا الله محمد رسول الله بلند شود. دوستان عزیزی بود برنامه امشب 1400 سال. تا برنامه بعدی که باز هم در خدمت شما دوستان عزیز قرار میگیریم شما را به خالق متعال میسپاریم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان عزیز و گرانقدر بینندگان عزیز برنامه 1400 سال السلام علیکم و رحمت الله. بازم جای خوشی است که با شما دوستان عزیز قرار داریم و موضوع بدعت موضوع امشب برنامه ماست. دوستان عزیز بدعت چی را میگن؟ نوآوری در عقیده اسلامی، نوآوری در اخلاقیات اسلامی، نوآوری در عبادت های اسلامی. اگر کسی کدام عقیده جدید داره میره مثل از که فکر میکنه العیاذ بالله که ما میتونیم با کدام کاری را که مثلا اون دوها و بت پرستا و اینا میتونن بکنن ما هم بکنیم، این در حقیقت بدعت است. بدعت ها بسیار زیاد است. نوآوری ها چیزایی را که نو آوردن و در دین داخل کردن در حالی که در دین مقدس اسلام این چیزا وجود نداره. اگر مثلا ما شما تصور بکنیم که دین 500 جیبی بود بنابراین 500 جیبی دین کاملا تکمیل شده. حالا اگر کسی یک عبادت یا یک اخلاق یا یک عقیده جدید را در دین داخل میکنه مجبور است در مقابل هر بدعت یک سنت از بین میره. مثلا در افغانستان یکی از بدعت ها بدعت شب شش است. بسیاری وقتا وقتی که الله بر یک کس اولاد میده به عوض از اینکه سنت رسول الله صلی الله علیه و که عقیقه هست، رسول اکرم صلی الله علیه و وقتی که نواسایش پیدا شد، حسن رضی الله عنه پیدا شد، حسین رضی الله عنه پیدا شد، بر ازنا چی میکرد؟ گوسفند، یک گوسفند یا دو گوسفند ذبح میکرد. از این خاطر ذبح کردن یک گوسفند یا دو گوسفند، حتی اگه دخترکت پیدا میشه، ذبح کردن یک گوسفند شکر الله را میکنی و میگی پروردگار الحمدلله که بر من الله این دخترک داده، یا شکر میکنی که پروردگار الحمدلله که پروردگار بر من این بچه را داده. پس رسول اکرم صلی الله علیه و سلم سر نواسای خود و وقتی که برش الله فرزند میداد چی را بر ما سنت گذاشته؟ سنت عقیقه. لکن سنت عقیقه را چی از بین برده؟ بدعت
شب 6. پس مردم رفتن کیک و 2 منزله و 3 منزله این رواج ها را از نصرانی ها گرفتن آوردن. آل وقتی که طفل پیدا شود به عوضی که عقیقه بکنن، حتی شاید بسیاری فامیلا کلمه عقیقه را هیچ نشنیدن. به این خاطر وقتی که اولادشان پیدا میشه شب 6 میکنن و اونمو رواج های پوچ و نادرست و اختلاط و رقص و ساتیری و گپا، در حالی که اولاد یک نعمت الله هست و شکر از این نعمت با چیز شکرش ادا میشه که انسان عقیقه بکنه. بعضی بدعت هاست که بسیار در جامعه ما و شما نهادینه شده. این بدعت ها مثلا در بین مردم رواج پیدا شده، یا از یهود آمده، یا از نصرانی ها آمده، یا از اندوها آمده. بنابراین بدعت هایی که از دیگه ادیان داخل اسلام شده، این در حقیقت به نفع مسلمانان نیست، به نفع مسلمانان نیست و کوشش بکنیم که ما و شما خود از این بدعت ها. چرا بدعت چی است؟ بدعت دلالت است. رسول اکرم صلی الله علیه و آله در مورد بدعت چی میگن؟ و کل بدعت دلاله. هر نوآوری در عقیده اسلامی، هر نوآوری در عبادت اسلامی و هر نوآوری در اخلاق اسلامی، آنچه که مخالف قرآن و سنت است، این دلالت است. دلالت چی را میگن؟ گمراهی را میگن. و کسی که بدعت میکنه در این گمراهیات داخل میشه و ما و شما در هر رکعت نماز میگیم که غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. پروردگار ما را در جمله کسایی که غضب شدن و کسایی که گمراه هستند داخل نکنی. پس کل بدعت دلاله. پیغمبر میگه که هر کس که بدعتکار است او در چی داخل میشه؟ در اینمی دلالت داخل میشه. بازم فرصت هم میتیم برای شما اگر کسی سوال داشته باشه در مورد بدعت بفرمایید برادر. سلام تقدیم شما حاضرین در تالار. سوال ما از استاد محترم از شما این بود که در کل بدعت در دین حرام است یا حلال؟ تشکر. بدعت در دین حرام است. وقتی که پیغمبر صلی الله علیه و آله میگه که کل بدعت ضلاله، یکی بدعت لغوی است برادر محترم. بدعت لغوی که است در هر چیز نوآوری میکنی او را بدعت میگن. بدعت لغوی را ما سرش بحث نمیکنیم. نوآوری میکنیم، مثلا یک نفر در لباس خود نوآوری میکنه، در خانه خود نوآوری میکنه، این بدعت حسنه هست. او بدعت حسنه بدعت لغوی هست. اما بدعت اصطلاحی که در عقیده کسی چیز را نو میکنه، یا در عبادت کسی چیز را نو میکنه، یا در اخلاق کسی چیز نو را داخل میکنه در اسلام نیست، این را چی میگن؟ این را دلالت میگن. دلالت گمراهی است. وقتی که گمراهی است، گمراهی حرام است بدون شک. تشکر. دوستان عزیز، باقی مانده برنامه را ان شاء الله بعد از یک وقفه خدمتتون تقدیم میکنیم. کسی دیگه دست خدا بالا شما بدین بفرمایید. بار سلام و خسته نباشید خدمت شما بیننده‌های عزیز حاضرین در تالار. استاد محترم میخوام سوالی داشتم، نظر دین در مورد اسقاط چیست؟ میخوایم بفهمم استاد. در قسمت اسقاط دوستای عزیز، اسقاط امروز که در بین مسلمان ها رواج پیدا کرده، اکثرا این اسقاط از دو طرف. در زمان پیغمبر هم چیزی به نام اسقاط وجود نداشت. در زمان صحابه، در زمان فقهای بزرگ امام ابو حنیفه رحمت الله علیه، امام شافعی، امام مالک، وقتی که نظریات از اونها را بخوانید در بین ازیا چیزی به نام اسقاط وجود نداشت که قرآن شریف بگیرن و چند نفر بشینن. در زمان عمر ابوبکر صدیق و عمر رضی الله تعالی عنه در اون وقت قرآن شریف در پوست ها بود، در سر تخته های سنگ نوشته شده بود. کی میگه که مردم این تخته های سنگ و این پوست ها را میگرفتن در بین خود دور میدادن؟ این گپا وجود نداشت. پس آن در بین بعضی از علما، یعنی در بین دیگه علمای شافعی و مالکی و حنبلی که در کشورها شما برین، چیز اسقاط و گپا نیستن. تنها در نزد علمای احناف بعضی از علما اجتهاد کردند و مسئله اسقاط او را هم با صدها شرط، بسیار شرط ها داره. اول مثلا امروز در افغانستان وقتی که از اسقاط، ما خودم که عملا رفتیم در بسیاری جای سال کردیم، مثلا یک نفر فوت میکنه، از این 3 لک افغانی مانده، 3 لک افغانی داره، 3-4 تا تفلکای 2 ساله، 4 ساله، 5 ساله، 7 ساله داره و این نفر هیچ وصیت نکرده. حتی علمایی که اجتهاد هم کردن که گفتن اگر اسقاط کس میته، دیگه علما خب با این اختلاف دارن، میگن که هیچ اسقاطی گپا نیست. یک نفر هیچ نماز خدا نخوانده، حالا که تو نماز نخواندی ولی که 10 میلیون هم بتی، اگر تو از
از عذاب از او خلاص شوی. عالی میگه که نیست خیلی قسم باشه که مثلا هر کس پیسه بده و در مقابل پیسه چی شوه؟ در مقابل پیسه باز از نمازهای خود عفو شوه. خیلی مردم های پیسه داره هیچ نماز نخوانن دیگه، عوضش پیسه داده برن و بگن که این بازی ساقط میشه، والا این روزیش به این ساقط شد، نمازش به این قدر ساقط شد. بازو صاحب چی میکنن؟ 30 نفر که شیشت باز 5000 پر میمان، بازو 5000 پر چی میکنن؟ باز بروز یک دفعه میته، باز برای 30 نفر که دور داد باز پس از پیششان میگیرن، باز میگه 30 ضرب 5000 بازی این چند باز دو دور میتن، 3 دفعه 4 دفعه، خب خلاصه ای که از 5000 یا 5 لک روپیه جور میکنن. این کل از این چی میگن؟ این حیله میگن و اینمی خود حیله و حیله سازی رو به این شکل بسیاری از علما رد میکنن و میگن که درست نیست، در زمان پیغمبر صلی نبود، در زمان صحابه نبود و بعضی از علمایی که اجتهاد میکنن میگه به شرطی که اون نفر خودش وصیت کرده باشه. اعمال در افغانستان یک رواج شده. ما بسیاری کسا رو دیدیم که تفلکای یتیمش 30,000 روپیه یا 40,000 روپیه داشت، پیسه از رو گرفتن در اسقاط دادن، دیگر روز خانه مزید در روز چلش به گدایی برآمد. یا مثلا بسیاری وقتا نفر میگه چی کردی؟ والا صاحب پدرم فوت کرد، مال ازیر چی کردن؟ مال ازیر گرفتن برای کی دادن؟ برای مردم اسقاط دادن. آل اینمی خوردن مال یتیم امی حلال است یا حرام؟ ان الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما، کسانی که مال یتیمان را به ظلم میخورن، انما یاکلون فی بطونهم نارا، در قلب در بطنای از اینا آتش در میگیره در روز قیامت. که او یک 3 لک روپیه دارن، 3 لک روپیه از رو میگیرن میبرن صاحب 2 لک روپیه از رو اسقاط میتن. برای چی؟ به خاطر از اینکه صاحب رواج ماست، به خاطر از اینکه پیش مردم کم نبیم. و باز کسی که می اسقاط میگیره، این خو مثلا یک کسی که عالم است، ولو که اگر هم اسقاط اگر کسی اجتهادم کرده باشه، یک عالمی که در مسند رسول الله صلی الله علیه و آله شیشته، او خو بسیار شخصیت عالی است، او در مسند رسول الله صلی الله علیه و آله شیشته. در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم حتی حسن رضی الله تعالی عنه یک چیزک داشته. حسن رضی الله تعالی عنه یک روز یک دونه خرما را در دان خود میکنه، فورا رسول الله صلی انگشت خود در دانش چیر میکنه و این خرما را از دانش میکشه. میگه چی کس؟ میگه این نشه که خرمای صدقه باشه و این به آل بیت ما ای چی هستن؟ این ناپاک است، آل بیت ما پاک هستن. چطور این خرمای صدقه زکات کسی خو مثل یک چیز ناپاک وارد که یک کس میخوره که او بسیار مجبور است، از مجبوریت میخوره، اما آل بیت ما این نخوره. به این خاطر این بسیاری مردم مال چی میکنن؟ مال یتیما را به نام اسقاط میخورن، مال یتیم به نام روز 2 میخورن، مال یتیم به نام روز 3 میخورن، به نام شوجمگی و به 40 میخورن و بالاخره تا که 40 خلاص میشن، زمین یتیم از بین میره، خانهش از بین میره و تفلکای یتیم بالاخره در روی بازار گدایی میکنن. دوستان عزیز یک وقفه داریم، بعد از وقفه بازم در خدمتتان حاضر میشیم. دوستان عزیز و گرانقدر، موضوع امروز ما موضوع بدعت است. بدعت چی را میگن؟ بدعت چیزی را میگن که در دین نوآوری شده. نوآوری در دین چی هست؟ که ما به نام دین کارهایی را بکنیم که او در دین وجود نداره. مثلا شما تصور بکنین یک کافر، یک اروپایی یا یک امریکایی، یک کافر است می به خانه شما و یا در تلویزیون خود یک مجلس مسلمانان را میبینن. یک کسی هست پدرش فوت کرده، این کافر میبینه که پدر فلانی مسلمان فوت کرده، تو باش ببینیم که مراسم از یاش چطور است که ما هم ببینیم اگر اسلام دین خوب باشه شاید مسلمان شوند. ولی وقتی که کافر در تلویزیون سوال میکنه که یک نفر پدرش فوت کرده، هیچ کسی که همکاری نمیکنه، خودش میره صاحب پول وسایلی که برای امو متوفا ضرورت است خودش میخره، باز بعد از صاحب میره قبر گپارا خودش پیسه میده، برای کل از این پیسه میده و در پیش از این پیسه است فقط مصرف کرده میره و در پالوی از که مردم دست قرار استاد هستن، هیچ کس در فکر از این نیست که پیسه داره یا ندارن. بالاخره میبینه که همین نفر مجبور میشه میره از مردم قرض میکنه. بازی مردم صاحب 10 بجه که جنازه دفن شد، ساعت 11 بجه ختم میشه، ساعت 12 بجه سعی کنین در بین خانه از 300-400 نفر است. حتی این خارجی سوال میکنه که آیا این دین شما هم تو میگه؟ دینتان امیر میگه که باید وقتی که از کسر یک کسش فوت کرد شما بگیرین مثلا 300-400 نفر برین سر از این نان بخورین، باز روز دوم باز کلگی میان در خانه از این نان میخورن، باز روز سوم باز کل مردم 300-400 نفر میان نان میخورن، باز شب جمعه از این صاحب باز ببینید 40-50 نفر آمدن صاحب هجوم میکنن. در حالی که پیغمبر اسلام صلی الله علیه و سلم وقتی که جعفر رضی الله عنه
شهید میشه، رسول اکرم صلی الله علیه و آله توصیه میکنه. چی میگه؟ میگه اصنعوا لآل جعفر طعاما، شما برین به خانواده جعفر شما غذا بسازین. شما به خانواده جعفر غذا بسازین که اونا در غم هستن. شما برین در خانهتون یک چیز پخته کنین بیارین به خانواده جعفر که اینا غمدار هستن. اما آل ما و شما حدیث پیغمبر صلی الله علیه و آله چه قسم تغییر دادیم؟ میگیم که هجوم کنین در خانه جعفر، چور کنین چیزی که در خانه جعفر است، برین کلتان صاحب شکمایتان از سیر کنین در خانه جعفر است. اینمی حالته که ما و شما ببینین. اگر یک کافر هم ما را ببینه میگه والله صاحب اگر دینتانی را میگم من این دین قبول ندارم. در دین اسلام که از چی است؟ تعزیت است. تعزیت چی را میگن؟ تعزیتی را میگن که یک انسان مسلمان وقتی که یک کس فوت میکنه باید به همراه از او غم شریکی بکنن. مثلا جوانا یک 4-5 نفر بره بر از او قبر بکنن، یک 5 نفر دیگه بیاین در مراسم تکفین از این مثلا در ششتن و ترای سهم بگیرن، با فامیل از اونا غذا ببرن که خانواده متوفا در غم خود باشه، هیچ مشکل نبینن. اما امروز در افغانستان اگر یک کس فوت کرد تو در فکر از این نیستی که مرده ما مرده، خودت هم کتش مردی تا که تباید نکنن، تا که مثلا کل از یا نبیان 16 قسم غذا سرت نخورن، تا روز 40 پوستت نکنن اجازه نمیتونن. بنابراین اینی روز 2 بدعت است، روز 3 بدعت است، شب جمعگی بدعت است، روز 40 گرفتن ای بدعت است، سالگیره بدعت است. چرا که پیغمبر نکردن، آل بیت پیغمبر نکردن، صحابه پیغمبر نکردن. در قرآن و سنت اتو نیست که یک کسش فوت کرد تو در خانه از او بری نان بخوری، یا بری مال از او رو بگیری در جیبت پرتی، یا بری روز 2 سر از اون نان بخوری، یا روز 3 سر از اون بری نان بخوری. در حقیقت اینی سنت چی هست که شما بر از اونها غذا برین، و بدعت ای است که شما برین در خانه از اون نان بخورین و اونا را تباه بکنین. از این خاطر اینی بدعت ها که نه تنها یا ثواب ندارن بلکه جانب مقابل گناهگار میشه. به خاطر چی؟ به خاطر کاری کرده که پیغمبر نکرده. ایناله مشکل بدعتکار چی است؟ بدعتکار در روز قیامت اول دشمن رسول الله صلی الله علیه و آله می باشه. این خطر بدعت است که بدعتکار در روز قیامت در جمله دشمنای رسول الله صلی الله علیه و آله حشر میشه. چرا در جمله دشمنای رسول الله صلی الله علیه و آله حشر میشه؟ به خاطر ازی که بدعتکار او تو وانمود میکنه که من از پیغمبر که در رتبه بلندتر است. پیغمبر این کار نکرد، تو پیغمبر دین درست تبلیغ نکردی، من هستم که دین درست تبلیغ میکنم. پس اولی دشمنی بدعتکار با خود شخص رسول الله صلی الله علیه و آله است. دومی مشکل بدعتکاری است که با آیت قرآن در روز قیامت در جمله کافرای از او آیت حساب میشه. چرا؟ در حالی که الله گفته که الیوم اکملت لکم دینکم، اما بدعتکار میگه نه صاحب دین تکمیل نشده، دین در عصر پیغمبر تکمیل نشده، دین در عصر صحابه تکمیل نشده، اونا دین به شکل کامل تطبیق نکردن. من بدعتکار هستم که دین تکمیل میکنم، در حالی که آیت قرآن است که الیوم اکملت لکم دینکم. بدعتکار چی میکنه؟ دشمنیش با سنت رسول الله صلی الله علیه و آله. چرا؟ با هر بدعت یک سنت از بین میره، با هر بدعت یک طریقه از طریقه های رسول الله صلی الله علیه و آله از بین میره. باز ما کدام برادر دیگه سوال داشته باشه در مورد بدعت. به نام خدا، من هم سلام خدا بنابرای برای شما تقدیم میکنم. و شما گفتین که کسی که بمیره و همسایش به سرز خود تاب کنه نان بخوره خونشان نه، بعد اگر همسایشان پیسه انداز کنه شب خانه قرآن خوانی به خانه نان بخوره، یا حرام است یا حلال است؟ اصلا چرا دمی خانه اینمی که مثلا یک نفر غمدار است، یک نفر غم داره. شما تصور بکنین از من یک برادرم فوت کرده و من دمو شو بسیار جگرخون هستم. شما برین از یک کسی که فوت کرده وضعیت از دور چیز کنین. من برادرم فوت کرده و ما میخوایم که یک 10 دقیقه که از این خواهر خود کت مادر خود کت از یا بشینم امو گریه خدا بکنم، امو درد دل خدا بکنم. شما پیسه جمع میکنین میایین در خانه ما صاحب کباب و نان پخته میکنین میخورین. این میده از رسول الله صلی الله علیه و آله نبود. برو نانک تا میخوری در خانهت بخو. اگر کدام جوان است 1-5 خوراکک بر ما میاری که ایواز گریه هم فکر ما دمی کباب مصروف شوه خانه تا باد. اگه نه که نمیاری چی میکنی؟ پیسه شما جمع میکنی میاد در خانه ما. امی که می کسایی که جمع میکنه اینمی هم یک کار نادرست است. در عصر رسول الله صلی الله علیه و آله کار نکرد. ایناله آیا ما و شما از پیغمبر و از آل بیت پیغمبر و از صحابه پیغمبر که دین خوبتر میفهمیم
که ما مثلا میخیزیم یک طریقی. بسیاری وقتا همین کارم بعضی کسا میکنن، میگه والا سم کل ما بیایم پیسه پرتیم، یک نفر میگه سه والا من جوالی هستم خودم نان شب خدا ندارم، او را میگن ای فلانی جای مرده شده باید 500 پرتیم تو هم پرتو. آلو میگه برادر من چی کنم؟ خداوند مرده دار چیز کنه. این حال او دین ایره میگه که باید کس را مجبور نسازن. بگذارین امو مرده دار بیچاره در اون وقتی که یک عضو فامیلش فوت کرده، امو بیچاره خودش که از فامیل خود راحت باشه. اگر کسی امکانات داره، پیسه داره است، او خودش یگان دیگ پخته کنه بیاره بر از اینا خوب. اگر نداشت برو قرار نان تو در خانهت بخون، نه پیسه جمع کن، نه دیگ پخته کن، نه بر ما بیار، مرا از خیر تو بیزار شر مرسان. حالا فعلا بسیاری کسا میگن که من از خیر تیر نه بولانی بیار، یگانه که ببین یک 4 تا بولانی میای باز 20 نفر میمان کتش میای، 4 تا بولانی رو خودش میخوره، یک 20 تا بولانی دیگر رو مجبور بر ازی بیار بخوری. مراز خیر تو بیزار شر مرسان. برو قرار دم خانگاکت باش، مرا کت از می غمم در بین خانم بان. از این خاطر اینمی هست طریقه خوب اسلامی که اگر کس میتونه خود از این مسائل دور بکنه و بگذارن که مردم در راحت زندگی بکنن. دوستان عزیز و ارجمند و گرانقدر، ما و شما گفتیم بدعت چی است؟ دلالت است. پیغمبر صلی الله علیه و میگه، او را من نمیگم، پیغمبر صلی الله علیه و میگه که کل بدعت دلاله، هر نوآوری در دین گمراهی هست. وقتی که نوآوری در دین گمراهی هست، پس هر کسی که یک بدعت را به نام اسلام یا تبلیغ میکنه یا نشر میکنه یا عمل میکنه و خود بهتر از پیغمبر و از اصحاب پیغمبر و از علمای بزرگ میدانه، در حقیقت ای در جمله دالین حساب میشه. و ما و شما در هر رکعت نماز میگیم که غیر المغضوب علیهم ولا الضالین آمین. دوستان عزیز، این بود برنامه بدعت 1400 سال. امیدوار هستیم این برنامه خوشتان آمده باشه و به الله سبحانه و تعالی دعا کنیم، بگیم پروردگارا بر ما اوت یک قلب نصیب بکن، پروردگارا بر ما قلب نصیب بکو که اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. پروردگارا من از جمله کسای حساب بگو که وقت گپ حق میشنوه، سخنا را میشنوه، بهترین از او را و آنچه که حق است او را میپذیره و سر خود تطبیق میکنه و اگر کدام اشتباهی کرده باشه او را باز چی میکنه؟ توبه میکنه و دوباره به او رجوع نمیکنه، رواج میگذاره. چون رواج که است غلامی نفس است، غلامی نفس است، عبادت نیست. پس وقتی که بسیاری کسا میکنن که نه صاحب من روز 2 میکنم، روز 3 میکنم، شب جمعگی میکنم، من میخوایم که کمر عبدالزادای ما بشکنانم، من میخوایم که دندانهای رقیبای ما بشکنانم، از این خاطر من 20 قسم غذا برشان پخته میکنم. الله متعال بر ما و شما توفیق نصیب بکنه که از این رقابت های ناسالم و از این حرکت هایی که نه فایده دنیا ده است و نه فایده آخرت است، الله ما را از این نگاه بکنه و در ماه مبارک رمضان تقوا را نصیب ما بکنه تا ما بتونیم من حیث یک مسلمان واقعی در روز قیامت با پیغمبر اسلام صلی الله علیه و سلم ملاقات بکنیم و تمام وجود ما از این بدعت ها پاک باشه. دوستان عزیز، تا برنامه بعدی شما را به خالق متعال میسپاریم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و صلاة و سلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم. حمد و ثنا و صفت خالق راست که انسانها را یکسان خلق کرد، کسی را مذکر و کسی را هم مؤنث خلق کرد. خالقی که رحمان و رحیم است و بالای همه مهربان است و همه بنده های خود یکسان دوست داره و نعمت های خود به تمام از اونا تقدیم کرده است. دوستان عزیز، علاقمندان عزیز برنامه 1400 سال، بازم خوشحال هستیم که در خدمت شما دوستان عزیز و گرانقدر قرار داریم. دوستان عزیز، موضوع امشب برنامه ما موضوع زن در آینه قرآن است. زن در آینه قرآن. هنگامی که قرآن عظیم الشان نازل شد، زن من حیث یک موجود با شخصیت و با عزت برای جامعه بشری معرفی شد. زن در قرآن عظیم الشان بسیار با ارزش معرفی شده است. سوره های در قرآن داریم که مشخصاً زن من حیث یک موجود بسیار عالی معرفی میکنه. سوره داریم به نام سوره النساء.
یعنی سوره خانم ها. سوره دیگی داریم که سوره تحریم است. در این سوره هم احکام خالق متعال بیان شده. در اینجا هم میبینیم که احکام خالق متعال در مورد خانم ها و دخترها بیان شده. اگر زنای مسلمان شخصیت خود در قرآن عظیم الشان مطالعه بکنن و ببینن که در قرآن عظیم الشان برای یک زن چقدر شخصیت و عزت داده شده است، من فکر میکنم هیچ زن در جهان باقی نمانه که او به دین مقدس اسلام مشرف نشه. در عصر رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی زنا شخصیت خود از نگاه قرآن و سنت ارزیابی میکردن، دیدن که بزرگترین ارزش برای زنها قرآن عظیم الشان و احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم داده و از این خاطر در عصر نبوت بسیار زنای قهرمانی بودند که قصه هر کدام از آنها یک درس بسیار بزرگ است برای ما مسلمان ها. یکی از آیاتی که یک روز ما به همراه یک خانمی که اصلا از آلمان بود و در جنوب افریقا زندگی میکرد، این خانم یک روز همراه ما بحث کرد در قسمت حقوق زن در اسلام. ما وقتی این خانم مرا گفت که من میخوایم که درباره حقوق زن در اسلام گپ بزنم، ما همراه خود در خانه قرآن شریف با ترجمه انگلیسی داشتم. ما همین ترجمه انگلیسی قرآن شریف آوردم و همراه خود بردمک و همراه از خانم وقتی که شیشتیم ای از ما سوالا را مطرح کرد و گفت که مثلا قرآن عظیم الشان بر زن چی شخصیت داده. من فورا همین آیت قرآن را برش باز کردم که همین قرآن شریف آیتش باز کردم که در او آیت قرآن نوشته شده که ضرب الله مثلا للذین آمنوا امرأة فرعون. در اونجا گفته که الله نمونه مثال بیان کرد بر زنها و بر مردها، الگو بیان میکنه. کی را؟ خانم فرعون. خانم فرعون چرا الگو بیان میکنه؟ و باز پسان میگه و مریم ابنت عمران، یعنی یک دختره و یک زن در قرآن عظیم الشان بر مردها و زنای مسلمان چی میکنه؟ این الگو و نمونه مثال بیان میکنه. چرا نمونه مثال بیان میکنه؟ خانم فرعون چی کمال داشت و بیبی مریم چی کمال داشت؟ خانم فرعون شخصیتش دهی بلند بود که فرعون شوهر از این مثل یک امپراتور برای خانم خود میگفت که او خانم من، تو میفهمی که من فرعون هستم. دیگه شوهرها اگر برای یک خانم خود 100 گرم طلا بیاره، این خانمش دیگه براش چقدر چی میکنه؟ از پیش از این خوشحال میشه. من فرعون هستم، بسته طلا فروشی رو برات میارم، بسته طلا فروشی رو برات میارم، به این خاطر تو تسلیم مشو. باز برش میگفت که اگر هر قسم لباس میخوایی، دیگه مردا بسیار زور بزنن دعید یک پیران برای خانم خود 4 متر تکو برن. من فرعون هستم، بسته اونمو سیتی سنتر برات میارم، کلش کار هر قسم استایل که خواسته باشی بپوش، قار مکنی، ناز مکنی، گردویت دراز مکنی، هر چی میکنی بگو. به خاطر چی؟ به خاطر از اینکه من فرعون هستم، برای تو میتونم هر قسم لباس بیارم. باز برش میگه که اگر تو میخوای کدام میمانی بکنی، این دیگه مردای بیچاره اگر بخوام میمانی بکنن بسیار که زور بزنه، شاید این مرده که بیچاره 10 نفر 20 نفر هم میمانی بکنن. اما من فرعون هستم، اگر خواسته باشی اوت میمانی برات بکنم که 1000 2000 نفر هم میمان بکن، برای کلش غذاهای فرست کلاس برشان میتم. لکن خانم فرعون زن مسلمان بود، این شوهرش کافر بود. ببینن این زن آنقدر با شخصیت بود که نه تحت تاثیر قصر فرعون. میخوای برات یک قصر لوکس جور میکنم که از او قصر کرده که هیچ قصر لوکس بلندتر نباشه. لکن میفهمین خانم فرعون چی میگفت؟ خانم فرعون باز برش میگفت که دست روی خدا به طرف قبله میکرد و دعا میکرد، میگفت که رب ای پروردگار من، ابن لی بیتا عندک فی الجنه، پروردگارم بر من یک خانه در جنت آباد کن و نجنی من فرعون و عمله، پروردگارم مرا از فرعون نجات بده و از اعمال زشت فرعون نجات بده. یعنی این خانم مسلمان تسلیم خواسته های کفری فرعون نشد. فرعون چی میخواست؟ فرعون میگفت تو بیدین شو، لباس درست نپوش، حجاب درست نپوش، نماز نخوان، تقوا نکن، هر چی که میخوای من برای تو میتم. آل بسیاری مردا که هستن در مقابل اینمی که اگر یک کس برشان وعده کنه که من برات یک خانه میتم، برای یک مرد وعده کنه که بگی من برات اینمو تو مثلا $100,000 میتم، اگر برای یک مرد وعده کنه که من برات تو مثلا یک چند جور لباس میسازم، اگر برای یک مرد وعده کنه اینمی مرد صاحب به خاطر $500 $1,000
$1 حتی دین خودم میفروشه، عقیده خودم میفروشه. ما و شما بسیاری وقتا در بعض از تلویزیون‌ها میبینیم که بسیاری کسا هستن که به نام مسلمان ضد دین، ضد پیغمبر، ضد قرآن استاد میشن. چرا؟ به خاطر که یک دشمن اسلام بر از او یک چند روپه میته. اما خانم فرعون آنقدر با شخصیت بود که از قصر و از عایدات و از دارایی و از پول و از مال فرعون هیچ متاثر نشد. یعنی یک زن طلا صفت. فرق بین طلا و آهن چی است؟ طلا تو عادت داره که اگر شما 100 گرم طلا داشته باشین، یک ماه در یک کثافت او را گور کنین، یک ماه بعد بکشین، طلا خاصیت خود از دست نمیتن. اما تو با شخصیت است. اما آهن که اگر یک روز بین لگن او بان صبری او را زنگ زدن، او یک زن مثل طلا صفت بود که نه به مال، نه به قصر فرعون، نه به فکر فرعون هیچ وقت متاثر نمیشد. دوستای عزیز، یک وقفه داریم. بعد از وقفه بازم در خدمت شما قرار خواهد گرفتیم. با ما باشین. دوستان عزیز و گرانقدر، زن یک موجود با ارزش در اسلام، زن در آینه قرآن. بیبی مریم چی کمال داشت؟ کمال بیبی مریم این بود که یک دختر پاک و با عفت در یک جامعه که در اونجا یهودیا بودن، ملاهای یهود بودن، مردمایی بودن متعصب و متکبر، بالای ازی تهمت میکردن، ایره اذیت میکردن. حتی از امو کوچکی که ایره مادرش در بیت المقدس در اموج ایره خدمتگار گذاشته بود، در اموج از امو طفولیت ایره اذیت میکردن و گاهی ایره لط میکردن، گاهی دستش مشکستاندن، گاهی به شکل از اشکال ایره عذاب میدادن. لکن بیبی مریم با اونمو شخصیت عالی خود که داشت، لقمه دهان خود برای فقرا و مساکین میداد. آنقدر با عفت و با عزت بود. آل بسیاری دخترها را که اگر ببینین، اگر یک دانه پتلونک کوبای بیاید که در اونجا هیچ پایش جای نمیشه، صبح 1 ساعت زور میزنه، مقصد و پتلون میخره، پای خود او چخ میکنه. به خاطر چی؟ به خاطر ازی که نمیتونه عفت خود نگاه کنه. اما بیبی مریم در بین اونمو جامعه که بسیار فساد بود و دشمنا بودن، در اونمو هم چی میکنه؟ عفت و عزت خود نگاه میکنه. تا بالاخره که برازی میوه زمستان در بهار میوه بهار در زمستان میه. به این شکل است که الله سبحانه و تعالی بر ما و شما میگه که ضرب الله مثلا للذین آمنوا امرأة فرعون. نمونه مثال و الگو بیان شده برای مردهای مؤمن که نمونه و الگوی شما کی باشه؟ خانم فرعون باشه. شخصیتتان از خانم فرعون بگیرین. اما تو ایمانی که خانم فرعون داشت، او یک زن بود، اونم تو باید ایمان داشته باشی. زن با ایمان و از مرد بی ایمان که پیش الله بسیار ارزش داره. از این خاطر الله در تاریخ وقتی که اما تو یک زن نشان میته، باز بر ما میگه که این تو الگویتان این تو یک زن بگیرین، مثل از او اما تو یک شخصیت عالی داشته باشین، مثل بیبی مریم با عفت باشین. این شخصیت برای زن هم است و برای مرد هم است. وقتی که من اینمی موضوع را بر از این زن آلمانی گفتم، باور بکنین این زن آلمانی قرآن از پیش ما گرفت و من گفت این قرآن بر من بتین که من ایره بخوانم تا بال من ات یک شخصیتی که در قرآن عظیم شان برای زن بیان شده با این شکلی که شما بیان کردین، من در زندگیم برای من این قسم کسی برای یک زن شخصیت نداده بود و گفت که من تصمیم میگیرم و کوشش میکنم که قرآن بخوانم و ان شاء الله الله مرا هدایت بکنه، من هدایت شم. دوستان عزیز و گرانقدر، علاقمندان عزیز برنامه 1400 سال، تشکر میکنم از شما که تا بالا به همراه ما هستین و برنامه خاص خودتان تعقیب میکنین. دوستان عزیز، امیدوار هستیم خالق متعال طاعات و عبادت همه شما را قبول بکنه و برای ما شما توفیق بیشتر بده که در ماه مبارک رمضان عبادت بیشتر بکنیم و تقوای بیشتر حاصل بکنیم. موضوع امشب برنامه ما شخصیت زن در قرآن عظیم الشان می باشه. هرگاه قرآن عظیم الشان بخوانیم، واقعا زن در قرآن عظیم الشان من حیث یک موجود بسیار با ارزش معرفی شده است. ولی وقتی شما بایبل بخوانید، در کتاب یهود و نصارا در کتاب نوشته کردن که آدم و حوا وقتی به جنت رفتن، مار زن فریب داد، زن رفت از میوه ممنوعه خورد و بر شوهر خود هم داد. از این خاطر بالای از اینا لعنت گرفتار شد. به اساس گفته از اونا گناه را یا اشتباه را در جنت زن کرده و میخواد که ملامتی را در بالای زنها پرته. اما قرآن عظیم الشان باز هم از زنها دفاع کرده و در آیات قرآن میخوانیم که الله سبحانه و تعالی میگه که فازلهم الشیطان، هر دویشان شیطان لغزان. بالاخره زن ملامت نبود، بلکه هر دویشان به اساس ملامتی و ظلم شیطان هر دویشان فریب خوردن. به هر صورت دوستای عزیز،
آیات زیاد قرآن است که شخصیت زن در قرآن عظیم شان بر ما بیان میکنه و به می خاطر برنامه امروزی ما شخصیت و مقام زن در قرآن عظیم شان است. میریم به حاضرین محترم، اگر سوالای داشته باشند در این راستا من در خدمتشان هستم. بفرمایید برادر محترم، مایک برشان بدین. سلام عرض ادب برای شما، برای دوستان عزیز و کامرامنای عزیز. سوال من همینجا بود که زن یزید که بسیار آدم با تقوا بود، نه؟ زن کی؟ زن فرعون. شما یلسن گفتین پادشاه روسیه را. خیر است، یگان وقت روزه تاثیر میکنه، گوشای آدم یگان وقت بیروزگی هم تاثیر میکنه. خیر است. خب زن فرعون که بسیار از پول فرعون بسیار تیر بود، ولی چرا از خود فرعون تیر نبود؟ خود فرعون کار داشت. مثلا چرا طلاق نمیگرفت ازش؟ همین سوال دارم، اگه از هر پرسان بکنین من سوال دارم درست مفهوم میشه گرفتن نتونستم. همین زن فرعون که بسیار آدم خوب بود، نه؟ با تقوا بود. با تقوا بود. چرا از خود فرعون چرا طلاق نمیگرفت مثلا؟ خب تشکر. اصلا اونطور است که اونا در زمان که شما میفهمید زمان فرعون که بود کل قدرت و توانایی پیشکی بود، پیش فرعون بود. فرعون یک طاغوت بود. فرعون یک طاغوت خطرناک بود و شما میبینید که حتی تفلک‌های خرد بچه‌ها را میکشت و دخترها را نگاه میکرد و این کل قدرت سیاسی به دست ازی بود. انال ایزن مظلوم در بین خانه فرعون، خانم فرعون بود. اتو مرجع دیگه نبود که او خانم بره مراجعه بکنه و از پیش ازی خود جدا بکنه و از پیش ازی کافر. بالاخره مجبور بود که اونجا باشه، لکن با وجود از اینکه در خانه شان بود تحت تاثیر امو خواسته ها و خواهشات ازی قرار نگرفت. هر چیزی که او از پیشش میخواست ایمان خدا حفظ کرد، تقوای خدا حفظ کرد و عقیده خدا حفظ کرد. از این خاطر انسان بعضی اوقات در شرایط قرار میگیره که در رأس حکومت یا در رأس نظام آدمای ظالم میباشه که اونا مخالف امو عقل و انسانیت و اخلاق عمل میکنن، ولی اگه انسان مسلمان کوشش میکنه که امو ایمانداری و دینداری خدا حفظ بکنه مثل خانم فرعون. تشکر برادر محترم. دوستای عزیز یک وقفه داریم، بعد از وقفه بازم در خدمت شما قرار خواهد گرفتیم. با ما باشین. دوستان عزیز، علاقمندان عزیز برنامه 1400 سال، بازم خوشحال هستیم که در خدمت شما دوستان عزیز و گرانقدر قرار داریم. دوستان عزیز، موضوع امشب برنامه ما موضوع زن در آینه قرآن است. سوال دیگه است؟ بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت استاد و حاضرین در تالار و بینندگان تلویزیون یک سوال داشتم استاد به خاطر همه حقوق زن. استاد خداوند هم مرد خلق کرد هم زن، چرا برای زن گفت نسبی از مرد حق داره؟ یک سوال. و سوال دومی که زن فرعون اما یک مؤمن بود، خودش یک کافر باقی گفته شما. او مسلمان ها میگه که یک بچه مسلمان میتونه قد یک بچه‌ای که یک دختر اهل کتاب ازدواج کنه که اهل کتاب باشه، و یا یک دختر یا یک بچه میتونه قد اهل کتاب باشه، قد غیر از اهل کتاب نمیتونه ازدواج کنه. اما او فرعون که اهل کتاب نبود. تشکر. اول خب مسئله ای است که شما گفتین نصف حقوق است. اصلا در اسلام نصف حقوق بر زنها نیست. زن در مسائل حق خود، مثلا یک زن از پدر خود میراث میبره، پس وقتی که از پدر خود میراث میبره میراث خود پیش خود میگیره، مهر داره پیش خود میگیره. یک زن مثلا معاش خود داره کار میکنه بر خودش است، یک زن مثلا زمین داره خانه داره، این حقوقش کامل برش داده میشه. اما در قسمت میراثی که از پدر میگیره کت برادر خود بر برادرش 2 چند داده میشه، بر خواهر 1 چند داده میشه. مثلا شما ازدواج میکنین، درست است نه؟ از پدرتان برتان 3 لک پیمانده 2 لک شما میگیرین، 1 لک برای خواهرتان میتین. اینال شما وقتی که اونمو خالقی که برای شما 2 لک داده و برای خواهرتان 1 لک داده، امو خالق سر شما مهر گذاشته برای خانمتان. پس اینال خواهرتان هم ازدواج کرد، شما هم ازدواج کردین، شما 1 لکتان برای خانمتان میتین، خانمتان خواهرتان از شوهر خود چی میگیره؟ 1 لک دیگه مهر میگیره. از او 2 لک میشه، از شما چقدر میشه؟
از شما 1 لک میمانه. شما مصارف عروسی میکنین، او مصارف نمیکنه. بنابراین اینجا چون مسئولیت برادر زیاد است، مسئولیت‌هاش زیاد است، از او خاطر بر از او حق بیشتر داده شده است که در یکی از برنامه‌ها ما سر از او مفصلا بحث کردیم. اما در قسمت ازی که دختر مسلمان نمیتونه که غیر مسلمان ازدواج بکنه، تنها مرد مسلمان میتونه که اهل کتاب ازدواج بکنه، که دختر یهودی یا نصرانی. یعنی شما میتونید که یک دختر یهودی یا نصرانی ازدواج بکنین، اما دختر مسلمان نمیتونه که غیر مسلمان ازدواج بکنه. چرا؟ الاسلام یعلو ولا یعلى علیه. اینال دختر مسلمان شخصیت بسیار عالی داره، نمیتونه که این خانم یا همسر یک انسان غیر مسلمان یا بیدین باشه تا او که چون همیشه شوهر در خانه حاکمیت یا قدرت زیاد می داشته باشه، نشه که دختر مسلمان هم مجبور بسازه به بیدینی. از این خاطر بر دختر مسلمان اجازه نیست، نه به اهل کتاب، نه به یهود، نه به نصارا، نه به بیدین، نه به هیچ کس. اما در قسمت از اینکه چرا خانم فرعون در خانه فرعون بود، او وقت شریعت تغییر میکرد. او وقت هنوز موسی علیه السلام نامده بود، او وقت هنوز پیغمبر اموجه حکم پیغمبر و نظام شریعت نبود، تا ای که اینمی خانم فرعون بود که باز موسی علیه السلام کلان کرد. پیش از او همون یک قانون بود که در او قوانین او وقته زن مسلمان میتونست با یک مرد کافر هم ازدواج بکنه. از او خاطر در او وقت این مسئله بوده است. تشکر از شما. دیگه برادر ما سوال داشته؟ با سلام خدمت بینندگان محترم برنامه 1400 استاد محترم، حاضرین در مجلس، کمرمینایی که خسته شدن و تصویر ما رو میگیرن. با تشکر هموطنان عزیز که این برنامه را بسیار با جذابیت دنبال میکنن. سوال من از استاد محترمی است که بحث از زنای خوب و زنایی که در قرآن از اونا یاد شده شد، مثل حضرت مریم، حضرت آسیه و دیگر زنهایی را که در قرآن از اونا یاد شده. سوال من این هست که سوال من یک کلمه است که سوال میکنیم از استاد، سرور زنان بهشت چه نام داره؟ سوال اولم. سوال دوم این هست که فردی که مثلا یک زنی را گوشش برش میکنه یا دماغش برش میکنه، او چه حکمی داره در اسلام؟ تشکر برادر محترم. در قسمت ازی که امو سیدای اهل جنت کی هستند، در احادیث روایت آمده است که سیدای شباب اهل جنت، یعنی از جوانای اهل جنت، حسن و حسین امو سردارهای جوانای اهل جنت هستند. در احادیث حسن و حسین گفته شدند از پسران، و از مردها ابوبکر و عمر گفته شدند، و از زنها امی آسیه خانم فرعون و بالاخره بیبی مریم، و همچنان بعضی از روایت ها بیبی خدیجه الکبری و فاطمه الزهرا. اینا را هم کلشان میگن که یا در جمله امو سرورای زنای اهل جنت هستند. اما در قسمت از اینکه بعضی از خانم ها، بعضی از مردها متاسفانه در بعضی از جایها گوش یک خانم قطع میکنه یا بینیش قطع میکنه، اینی عملی که اینی مردها میکنن عمل از اینا مسله گفته میشه. در دین مقدس اسلام مسله کردن حتی از مرده اجازه نیست. یعنی حتی اگر یک کافر شما پیدا میکنید که در معرکه کشته گرفته شده، از این خاطر مسله کردن از این در اسلام اجازه نیست که بینی از یا گوش از او بریده شود. این مردهایی که این جنایت میکنن یا در حقیقت هیچ رابطه با اسلام ندارن. اسلام بر اینا جزای بسیار سخت را تعیین کرده و او قصاص است که اگر درگیر محکمه اسلامی بیاید باید گوش و بینی خودشان در مقابل از اینا چی شود؟ قصاص شود. چون عمل کرده از اینا عمل بسیار زشت است و عمل غیر انسانی است و عمل غیر اسلامی است و متاسفانه در بعضی مناطق بعضی مردمای جاهل میکنن و این بعضی از دشمنان اسلام به نام مسلمان ها، اسلام و مسلمان ها از اونها بیزار و بری هستند و این یک کاری که اینا میکنن یک کار زشت و غیر انسانی و غیر اخلاقی است و جزایشان این است که اگر دستگیر میشن باید خودشان قصاص شوند و مو شکلی که با مو خانم کدام کار کردن به همراه خودشان امی کار از طرف محکمه اسلامی میشن تا دیگه این جنایت نکنن. دوستان عزیزی بود برنامه امروزی 1400 سال. تا برنامه بعدی که باز هم در خدمت شما دوستان عزیز قرار میگیریم، شما را به خالق متعال میسپاریم. تشکر از حوصله‌مندیتان تا با همراه ما بودین. تشکر از شما خواهران عزیز و برادران محترم و تشکر از تمام دوستان عزیز. تشکر از کارکنای تکنیکی، همکارای تکنیکی ما، پرودوسر، دایرکتور و تمام برادرها و دوستایی که با وجود از اینکه روزه‌دار بودن این برنامه را به همراه ما ثبت کردن. از تمامشان تشکر میکنیم و امیدوار هستیم در اجر و ثواب اینا همهشان شریک شوند. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.
دوستان عزیز و گرانقدر، بینندگان عزیز برنامه 1400 سال، روزه‌داران محترم، خواهران گرانقدر، برادران عزیز، مهمانان عزیزی که در تالار تشریف دارین، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بازم خوشحال هستیم که در برنامه دیگه از برنامه‌های 1400 سال در خدمت شما دوستا قرار داریم. دوستان عزیز، موضوع امروز ما قرآن و تکنولوژی معاصر است. تکنولوژی از کجا میآید؟ تکنولوژی از طریق علم است، از طریق خواندن است. اولین آیت قرآن وقتی که نازل شده بر رسول اکرم صلی الله علیه و سلم کدام کلمه بود؟ اقرأ، بخوان. اقرأ بسم ربک الذی خلق، بخوان به نام پروردگارت که تو را خلق کرده. خلق الانسان من علق، انسان خلق کرده از علقه. علقه را امروز اولین آیت قرآن که نازل شده سر کلمه علقه بحث کرده و در آیات دیگه قرآن سر کلمه علقه، مدغه، علقه سر از یا هست. وقتی یاره هر کدامشان شما برین پیش دانشمندایی که در ساینس و تکنولوژی بسیار دسترسی دارن، اینا وقتی که تصاویر امو کروموزوم های جنسی انسان ها را بعد از اینکه کروموزوم های جنسی مرد و زن با هم یک جای میشن XX و XY، بعد از این وقتی که اینا را مطالعه کردن، وقتی که در رحم مادر این نطفه بالاخره مراحل رشد خود در هفته اول، هفته دوم، هفته سوم، ماه اول، ماه دوم، ماه سوم اینا را بحث میکنن، وقتی که اینا را آمدن سنجیدن که مطلقاً کلماتی که در قرآن عظیم الشان نازل شده اونمو کلمات تصاویری از او را گرفتن آمده در کامپیوترها و بالاخره امو کسی که امی کار کرده به عظمت قرآن تسلیم میشه و کلمه میخوانه که لا اله الا الله محمد رسول الله. چرا؟ به خاطر ازی که او غربی که در قرآن مطالعه میکنه و قرآن با تکنولوژی امروز مقایسه میکنه، این غربی در این فکر است که این قرآن نوشته یک انسان است و او انسان کی است؟ محمد صلی الله علیه و سلم است. لکن وقتی که بالاخره سر از این تحقیق میکنه میبینه که محمد صلی الله علیه و سلم در یک جامعه زندگی میکرد که او جامعه بسیار ضعیف بود. او وقت نه ساینس بود، نه تکنولوژی بود، نه کامپیوتر بود. پس چطور پیغمبر اسلام صلی الله علیه و سلم میتونه که او تو حقیقت ها را بیان بکنه؟ پس این کمال از اون است، بلکه کمال کس دیگه است که بر از اون میگه که ای محمد صلی الله علیه و سلم قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. یکی از قصه های جالب دوستان عزیز که این بسیار جالب است بر من، وقتی من این قصه را شنیدم بسیار تعجب کردم. یکی از دانشمندای امریکایی است، در لندن زندگی میکرد. گفت که من یک روز از روزها سالگری ما بود. گفتم این سالگری که نمیفهم سالگری عروسیش بوده یا تولدش بوده، هر چی بوده، او غربی ها برای خود سالگری‌های مختلف دارن. گفت در یکی از مجالسی که سالگری ما بود، دوستا بر من سالگری ما برای من چی آورده بودن؟ تحفه‌های مختلف آورده بودن. گفت در جمله کسایی که بر من تحفه آورده بودن، یک کسی که تحفه برام آورده بود او یک مسلمان بود. گفت در ختم محفل وقتی که من تحفه ها را باز کردم دیدم که یکی از تحفه های جالب قرآن عظیم الشان است. خوب دقت کنید. گفت یکی از تحفه های جالبی که برام آورده بودن یک کتاب بود. گفت من خب تحفه های دیگه خب وسایل دیگه هست، مادی است، اما این شخص برای من یک کتاب در بین یک کاغذ تاو داده و برای من تحفه داده. من این کتاب میگه باز کردم و من مسلمان نیستم و من به این کتاب مسلمان ها هم عقیده ندارم. میگه وقتی کتاب باز کردم که در یکی از صفحات قرآن عظیم الشان نوشته شده است که اقتربت الساعة و انشق القمر. اقتربت الساعه، قیامت نزدیک است، و انشق القمر و مهتاب دو حصه شد. میگه من وقتی که این آیت خواندم در مغز من درست نشیش. من گفتم عجب گپ است، این مهتابی که این سرش بحث میکنه که این شق شده، کجا از این شق شده؟ کجا این دو حصه شده؟ کدام تکنولوژی ای را بیان کرده؟ پس میگه من قرآن عظیم الشان بسته کردم و در الماری کتابای خود او را گذاشتم. این است یک توفیق یکی از دوستان. اما باور ندارم. میگه یک روزی در مقابل تلویزیون BBC شیشته بودم که یکی از نطاقای BBC 3 دانشمند
فضانورد میمان کرده و امروز اونا بحث میکنن. گفت که دوستای عزیز، ما 3 نفر دانشمندای فضا را دعوت کردیم و اینا از پیش از اینا سوال میکنیم و یکی از سوالایی که ما میخوایم از پیش از اینا پرسان بکنم که امروز که بشریت به بسیار مشکلات مواجه هستند و تکالیف زیاد دارن، این خوب نبود که این پولی که چندین میلیارد دلار مصرف میشه تا که انسان ها به فضا برن و این فضانوردها این مصرف میکنن، خوب نبود که به عوض رفتن به مریخ و به عوض رفتن به مهتاب همین مصرف میشه سر زندگی خوب انسان ها. میگه این فضانوردها گفتن که درست است، این گپ خوب است که این مصارف باید سر خدمات انسانی شود، ولی خود رفتن به فضا و کشف بسیاری از مسائل از طریق فضا این هم به نفع بشریت است. بسیاری از معادن، بسیاری از چیزهای مهمی که او را انسان ها میتونن از طریق کشف بکنن و بسیاری از مسائل تکنولوژی که انسان ها ضرورت دارن که او را میتونن از طریق هوا و از طریق فضا پخش بکنن، این هم یکی از خدمات بزرگی است که برای بشریت بسیار منفعت داره. ولی ما گفت یکی از این فضانوردها گفت که من یک گپ دیگه بر شما میگم که یک چیزی که ما جالب کشف کردیم این هم بسیار برای ما جالب است. چی رو کشف کردین؟ گفت وقتی این فضانورد گفت که اگر گفت یک وقتی رفتیم در مهتاب، وقتی که بیرون فضای مهتاب گفت ما تصویر گرفتیم، دیدیم که در روی مهتاب یک خط است. این موسی داود بیتکوک میگه که من نزدیک بود که تلویزیون بغل بکنم که فضانورد چی میگه. گفت که در روی مهتاب یک خط است. وقتی که ما تحقیق کردیم که بالاخره این خط برای ما ثابت کرد که مهتاب یک وقت 2 شق شده و دوباره با هم یک جای شده. وقتی که 2 حصه شده با هم یک جای شدن، مثل که سابق امی ظرفای چینی را پتره میکردن، وقتی که مشکست این با هم وصل میکردن، لکن در اون ظرف معلوم میشد که این شکسته است. گفت بالاخره ما کشف کردیم که یک وقت مهتاب شکسته بوده و این قمر. موسی داود بیتکوک میگه که ما وقتی که این گپ از قرآن شنیدم، عاجل دویده رفتم در الماری و قرآن عظیم الشان گرفتم. قرآن شریفه که گرفتم، باز همی آیت قرآن خواندم که اقتربت الساعة و انشق القمر، قیامت نزدیک است و مهتاب چی شده؟ 2 حصه شده است. بالاخره میگه وقتی که من این از طریق اینترنت سرچ کردم، از طریق کامپیوتر و دوستایی که داشتم سرچ کردم، برای من گفتن مسلمان ها که بله در عصر رسول اکرم صلی الله علیه و سلم یکی از معجزات اسلام امی بود که وقتی که مشرکین از پیغمبر هم گفتن که اگه تو پیغمبر هستی مهتاب 2 حصه بکو، پیغمبر هم به امر الله تقاضا کرد و مهتاب 2 حصه شد و این آیت قرآن نازل شد که اقتربت الساعة و انشق القمر. به اینجا هست که موسی داود بیتکوک چی میگه؟ موسی داود بیتکوک میگه که اینمی آیت قرآن که اقتربت الساعة و انشق القمر سبب شد که ما بگوییم که لا اله الا الله محمد رسول الله و سبب مسلمانی ما شد. دوستان عزیز، بعد از یک وقفه باز هم در خدمت شما دوستان قرار خواهد گرفتیم، با ما باشید. دوستان عزیز، روزه‌داران محترم، خواهرها، مادرها، دخترها، همسرها، پدران عزیز، برادران، جوانان عزیز، اطفال گرانقدر، تشکر از همه شما که مثل سال گذشته برنامه امروز ما را با دقت تا آخر میشینین و گوش میگیرین. تشکر از همه شما. دوستان عزیز، میم سر موضوع قرآن و تکنولوژی معاصر. اگر سر مسئله قرآن و تکنولوژی معاصر بین، بسیار مردم هستند که به اساس تکنولوژی قرآن مسلمان شدن. یک کس مسلمان شده بود، پرسان کردن، گفتن تو مسلمان شدی؟ گفت بله. گفت چرا مسلمان شدیم؟ گفت من وقتی که صفحه اول قرآن خواندم، امی پوش قرآن، گفت من مسلمان شدم. عجب، پوش قرآن تو را مسلمان ساخت؟ گفت بله. در پوش قرآن چی کمال است؟ گفت من یک عالم هستم، یک متخصص هستم، یک دانشمند هستم. پوش قرآن من را به خاطر از این مسلمان ساخت که من هر کتابی را که می خواندم، در او کتاب در پوشش نام یک مؤلف انسانی نوشته شده بود.
اما وقتی که قرآن دیدم که در پشت از این نام هیچ انسان نیست، من به این عقیده شدم که هر انسانی که یک کتاب نوشته میکنه او انسان به خاطر شخصیت خود نام خود در پشت کتاب خود حتما نوشته میکنه. پس این کتابی که در پشت از این نام انسان نوشته نیست، دیدم که نوشته است در پایینش که تنزیل من رب العالمین. باور کردم که این کلام الله هست. دکتر دیگه مسلمان میشن، پرسان میکنن چرا مسلمان میشی؟ میگه من قرآن مسلمان ساخت. خب قرآن آل تو را مسلمان ساخت؟ میگه بله. به اساس چی مسلمان ساخت تو را؟ میگه به اساس تکنولوژی قرآن مرا مسلمان ساخت. تکنولوژی قرآن تو را مسلمان ساخت؟ بله. چی بود؟ قصه بکن. میگه ما دکترای طب در قرن 20 کشف کردیم که وقتی که درد در جلد باشه، وقتی که سر سوزن از جلد داخل بره، احساس درد در جلد است، نه در داخل از اون، در پوست است. میگه وقتی که به قرآن عظیم شان بر ما چی میگه؟ میگه کل ما نضج جلودهم. درباره دوزخی ها چی میگه؟ هر وقتی که دوزخی ها پوستاشون سوخته شود، کل ما نضج جلودهم بدلناهم، ما جلدهای از اینا را پوستاشون را تبدیل میکنیم. چرا؟ آیت قرآن میگه لیذوقوا العذاب، تا که اینا خوب عذاب بچشن. من فهمیدم که این قرآن با تکنولوژی سازگاری داره، پس من مسلمان شدم. دانشمند دیگه میگه خب تو چرا مسلمان شدی؟ میگه من هم به خاطر تکنولوژی قرآن مسلمان شدم. به خاطر تکنولوژی قرآن مسلمان شدی؟ میگه بله. میگه چرا؟ میگه به خاطر ازی که من اصوات تمام صداها را میگه من چک کردم، خرابترین صدایی که قابل کنترل نیست صدای مرکب است. آمدم در قرآن که در قرآن عظیم شان میگه ان انکر الاصوات لصوت الحمیر، بدترین صدا صدای مرکب هاست. قرآن این از کجا میگه؟ به خاطر که خالق متعال میگه. عالم دیگه که متخصص زمین شناسی است، او رو میگن تو چطور عقیده پیدا کردی که خالق ذات یگانه هست و این قرآن کلام الله هست؟ میگه من به خاطر ازی پیدا کردم که خالق متعال در قرآن عظیم شان گفته که والجبال اوتاد، ما کوهها را مثل میخها در زمین چی کردیم؟ جای به جای کردیم. اما وقتی که من متخصص تکنولوژی در اصل امروزی وقتی که کوهها را تصاویرش برداشتم، دیدم که کوهها به مو اندازه‌ای که بیرون از بالا در زمین هستن، به مو اندازه مثل میخ در زمین چی شدن؟ جای به جای شدن. تصاویرش گرفتیم و اونجا من فهمیدم که این کسی که این کلمات گفته این ذات خالق متعال است که 14 قرن قبل عالم الغیب بود. از این خاطر خالق متعال چی میگه؟ سنوریهم آیاتنا فی الآفاق، ما دلایل قدرت خود برای اینمی مردمای متخصص و مسلکی، برای اینمی ساینسدانا، برای اینمی کسایی که دست بلند دارن در تکنولوژی، سنوریهم آیاتنا فی الآفاق، در افقها، در محتاب، در آفتاب، در کهکشانها، در اینجا و فی انفسهم، و در نفسهای خودشان. ما آیات و دلایل خدا بر از اینا نشان میدیم حتی یتبین لهم انه الحق. خب میشه بازم دوستای عزیز نوبت بر شما شد و شما در این راستا سوال داشته باشین. سلام بر شما. اگر نوبت می خواهر است اگر ما که برشان بدید خیر است، باز بر شما پسند. سلام به شما و بنده های عزیز. آیا برای یک چینایی، فرانسوی، اروپایی، امریکایی ترجمه های قرآن داریم؟ در قسمت سوال خواهر ما که آیا ترجمه های قرآن به زبان های دیگه هست؟ بله. خواهر عزیز یک سایت است، من او را باز کردم به نام sultan.org sultan.org و در اونجا و همچنان المصحف almusah نقطه دی دو سایت شما ترجمه های قرآن به زبان های مختلف پیدا میکنین، چینایی، ایتالوی، انگلیسی، به هر زبانی که از زبان های افریقایی، اروپایی، امریکایی و کل از ان شاء الله پیدا میشه. دوستان عزیز یک وقفه کوتاه داریم، بعد از وقفه بازم در خدمت شما حاضر میشیم، با ما باشین. دوستان عزیز، روزداران محترم، با امید ازی که ماه مبارک رمضان را به خوشی سپری بکنین، با امیدی که تاجرای محترمی که دینشان باید ایمانشان در رمضان بلند شود ولی متاسفانه پایین شده میره، با امید ازی که دکاندارای روزدار به خاطر رمضان نرخ‌ها را پایین بیارن، نرخ‌ها را بالا میبرن، به این وجه که با تقوا شوند، تقوا کم میشه و متاسفانه دلالت میکنه که رمضان سر از اونها تاثیر نکرده. با امید از که کسانی که از ماه رمضان استفاده منفی میکنن
و به عوضی که در ماه مبارک رمضان نرخ‌ها را پایین بیارن بالا میکنن، تکی خود به عوضی که نرخش پایین بیارن به احترام رمضان نرخش بالا میبرن و از رمضان استفاده منفی میکنن. امیدوار هستیم که این دوستای ما در ماه مبارک رمضان هدایت شود و ما از خالق متعال برشان هدایت میخواهیم. پروردگارا همگی را هدایت بکو، اول ما را هدایت بکو و پس آن کسایی که با وجود که روزه دارن ظلم میکنن، پروردگارا کسایی را هدایت بکو که اون مامورین و اون مسئولین که در ماه مبارک رمضان رشوت میخورن، با پول حرام از پیسه رشوت خرما میخرن و او خرما افطار میکنن، روزش قبول نمیشن. پروردگار اونا را هدایت بکنه که اونا به عوض ظلم و به عوض تعدی و به عوضی که روزه‌دارای دیگر اذیت بکنن، ماه مبارک رمضان را با تقوا بسازن و در خدمت واقعی مردم باشن. دوستان عزیز، قرآن و تکنولوژی معاصر، مثال های بسیار زیاد داریم که بسیاری از دانشمندا به اساس تکنولوژی قرآنی به دین مقدس اسلام مشرف شدن. امروز بسیاری از ساینسدانا هستند که به دین مقدس اسلام مشرف میشن. چی اینا را مسلمان میسازه؟ ساینس. یک قصه یک جالبه براتون میگم. یکی از دانشمندا کلیپش در اینترنت هست و اگر کس خواسته باشه در می کامپیوتر من امیال شخصی در پیش من هست کلیپش. این دانشمند چی میگن؟ این دانشمند از جمهوری چک است. قبلا چک و سلواکیا بود، حال چک جدا شده و سلواک علیحده شده. این از جمهوری چک است. این خودش قسم میکنه، میگه من چندین سال در یک کشور تولد شدم که اونجا هیچ مسئله دین و دیانت نبود. بالاخره میگم من تقریبا مدت 35 سال کاملا انبلیور بودم، یعنی من هیچ ایمان نداشتم. لکن میگم میفهمین مرا چی مسلمان ساخت؟ میگه اینمی ساینس مرا مسلمان ساخت و مرا به وجود خالق متعال باورمند ساخت. چی؟ میگه ساختمان بسیار عالی و کامل این کائنات سبب میشه که من به وجود خالق متعال باور پیدا بکنم و عقیده داشته باشم که خالق وجود داره. هیچ چیز تصادف نیست، هیچ چیز تصادف نیست. و بالاخره میگه باز دیدم که بین وجود من و بین آفتاب یک نوع تناسب وجود داره. من از آفتاب انرژی خودم میگیرم اما آفتاب مرا از بین نمیبره. پس معلوم میشه که خالق آفتاب و خالق من یکی هستن. وقتی من میوه سیب میخورم، اگه خالق سیب کس دیگه می بود، خالق معده من کس دیگه می بود، او خالق سیب او تو یک سیب پیدا میکرد که با معده من هیچ سازش نداشت. ولی وقتی که من سیب میخورم کاملا با معده من سازش داره. از این طریق میگه من فهمیدم یک ساینسدان است. میگه وقتی که من ساینس من خوب بیشترتر شد و در مخلوقات فکر کردم، بالاخره میگه این تناسبی که بین مخلوقات بود سبب شد که من عقیده پیدا بکنم که خالق من و خالق آفتاب و خالق زمین و خالق زن و خالق مرد خالق همه ذات یگانه هست. به این شکل میگه بالاخره چی شد؟ بالاخره میگه گپ سر از این شد که من با وجود خالق متعال و به وحدانیتش از طریق ساینس ایمان آوردم. و وقتی که باز میگه من قرآن عظیم الشان خواندم و فهمیدم که او خالقی که لا اله الا الله هست، او رسولی را فرستاده که محمد رسول الله است و کتاب است که قرآن عظیم الشان، و از طریق تکنولوژی ای به دین مقدس اسلام مشرف میشه. امروز اسلام در تمام احکام خود دلیل داره. اسلام در هر بخش خود دلیل داره، اما اونا دلیل نداره، عقل دور. از این خاطر در کلیسا و در اینجا که است روز به روز مسلمان ها در جهان غرب در رشد است، روز به روز اینا مردم مسلمان شده میرن، از این خاطر زیاد توطئه بر ضد مسلمان ها میکنن. اسلام در هر چیز خود دلیل داره. قرآن وقتی هر غربی که با عدم تعصب قرآن خوانده و هدایت شده مسلمان شدن، به این خاطر کشیشا میبینن که این قرآن است که امروز نزدیک است که اروپا و امریکا را به دین مقدس اسلام مشرف بسازن. بناهن دلیل ندارن که بخیزه بیاین مثل از این برنامه وره که ما یک برنامه بگیره. کاش که یک کشیش همیشه آماده شود. در کتاب شما اکثر شباز ما شما در یکی از برنامه ها براتون خدمتتان تقدیم خواهد کردم که خود کتاب بایبل براتون میارم و میخوام قسمت های از رو ببینید که چی مشکلاتی دارن. به این خاطر امروز در غرب مردم مسلمان میشن و اونا زورشان به این نمیرسن که بیان که علمای اسلام جر و بحث بکنن، بیان قرآن با دلایل که ما جر و بحث بکنن. چی میکنن؟ در یک فیسبوک یا در یک جای یک قرآن در میتن. این منطق نیست، این تکنولوژی نیست، این سیویلایزیشن نیست، تمدن نیست. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه ما در افغانستان هستیم. در افغانستان بسیار هندوها هست، اهل هنود هستند، مراکزشان است،
همون منظرهایشان است. تا حال ما کتاب از اینا را در ندادیم و هیچ وقت عالم ما و هیچ وقت برای هیچ کس ما توصیه نکردیم کتاب کسی را در بدیم. به خاطر چی؟ در دادن کتاب کسی ای در حقیقت دلیلی است به نداشتن دلیل و دلیلی است به خاطر از اینکه انسان بسیار انسان ضعیف است، زورش نمیرسه، از این استفاده میکنه. دوستان عزیز و علاقمندان گرانقدر، برنامه 1400 سالی بود برنامه امروزی ما که خدمت شما دوستان تقدیم کردیم. امیدوار هستیم که خوشتان آمده باشه. تا برنامه بعدی شما را به خالق متعال میسپاریم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.